در کوچه های خاکالود شهر. نویسنده نادر هژبری. انتشارات آوای بوف. سال انتشار 1404. راوی نسیم. مدیر تولید قاسم قرداغی. کاری از گروه فرهنگی آوای بوف. آوای بوف یک گروه مردم نهاد است که توسط عده‌ای علاقه‌مند به کتاب با دغدغه ارتقای فرهنگ کتاب و کتابخوانی و استحکام بستر خرد اجتماعی تشکیل شده و تاکنون تولید هزاران کتاب ممنوعه را در کارنامه خود دارد. با توجه به اینکه این گروه وابسته به هیچ سازمان و ارگانی نیست و تمامی فعالیت‌ها به صورت رایگان انجام می‌شود، لطفاً اگر در این رابطه احساس مسئولیت دارید، در معرفی ما به دیگران سهیم باشید. avayaboof.com زهرا دختری که هرگز کباب نخورده بود. زهرا دختر 8 ساله، خواهر علی و دختر امیر و فاطمه است. دختری است مثل تمام دخترهای کوچک دیگر. پدرش امیر که کارگر ساختمانی بود، 2 سال پیش در یک حادثه ساختمانی از بالای نردبان سقوط کرد و چند ماه بعد در اثر جراحات و صدمات ناشی از سقوط از دنیا رفت. امیر موقع مرگ فقط 30 سال عمر داشت. اگر چند نفر از خیرین محل نبودند، مرده‌اش روی زمین می‌ماند. فاطمه، مادرش که 29 سال دارد، تنها سرپرست خانواده است. امیر یک برادر از خود کوچکتر به نام حسین داشت و یک خواهر از خود کوچکتر به نام کوکب. حسین کارگر نانوایی است با زن و فرزند. هرچند گاهی به خانواده برادرش کمکی می کند، اما خود به زحمت توان اداره زندگی خود و خانواده خود را دارد. فاطمه از طریق تمیزکاری و پخت و پز برای خانواده‌های مرفه محل به زحمت سرش را بالای آب نگاه داشته است. در این 2 سال اکثر اوقات وقتی تنهاست در خلوت گریه می کند. دلش برای امیر تنگ می شود. خانواده فاطمه از دهات اطراف شهر هستند و توجه چندانی به اوضاع او ندارند. شاید هم برای اینکه خود از اوضاع چندان مناسبی برخوردار نیستند. خدا خود می داند که در دل آدم‌ها چه می گذرد. آنها خود این را می گویند که توان کمک ندارند. علی کلاس 4 ابتدایی است. علی 11 سال دارد. دانش آموز خوب و با استعدادی است. از لحاظ بدنی تفاوتی با بچه‌های همسن خود ندارد. زهرا کلاس 2 دبستان است. دختر کوچک اندامی است که برای سن خود کمی کوچک به نظر می آید. مادرش می گوید که از بچگی همینطور بوده است، ولی به احتمال زیاد به خاطر سوء تغذیه و کمبود مواد غذایی است. خانه این که خانواده زهرا در آن زندگی می کنند، خانه کوچک 2 اتاقی است با کل مساحتی حدود 50 متر مربع که چند سال پیش امیر با زحمت زیاد از صاحب خانه ای که از او آن را اجاره کرده بود خریده بود. پدر امیر که سالها کشاورز بود، قطعه زمین کوچکی داشت که بعد از مرگش به بچه‌هایش رسیده بود و امیر با سهمش از آن زمین و کمی هم قرض این خانه را برای فاطمه و بچه‌هایش خرید. خانه در یکی از محله‌های قدیمی و کم درآمد در شمال اصفهان قرار دارد. تا همین چند سال پیش اکثر اهالی محله بیشتر به کار کشاورزی یا مغازه‌داری مشغول بودند. خانه محله آنها یک استوار شهربانی بود و چند استوار ارتشی که بعد از سالها خدمت در ارتش در نقاط مختلف ایران بازنشسته شده بودند.
و حالا به زادگاه خود برگشته بودند تا سالهای آخر عمر خود را به قول یکی از بچه‌های محل در انتظار خدا باشند تا دعوت حق را لبیک گفته و به اجداد خود در واقع رضوان بپیوندند. سر محله که چند کوچه به آن منتهی می شود، چند مغازه که سالها پیش ساخته شده بود قرار دارد. یکی از آنها متعلق به حاج رمضان کبابی است. کنار مغازه حاج رمضان، مغازه حاج قدیر آشپز قرار دارد که در زمستان حلیم و عدس می‌پزد و در تابستان بریانی. مغازه نانوایی حاج شکرالله، قصابی حاج عیسی و همچنین خاربار فروشی حسین در همان ردیف قرار دارد. چه در زمستان و یا در تابستان، پاییز و یا بهار، مخصوصاً بین ساعت 11 صبح تا 2 بعد از ظهر، بو و دود خوش کباب حاج رمضان حال آدم را موقع رد شدن از سر محله منقلب می کند و انگار اشتهای آدم را 100 برابر تیز و تند می کند. حاج رمضان فقط کباب کوبیده درست می کند. در بیرون مغازه و همچنین در داخل چند دست میز و صندلی قرار دارد که کبابخورها آنجا کباب خود را صرف می کنند. سینی نان و کباب همیشه با سبزی خوردن که شامل ترخان، ریحان، نعنا، پیازچه و تربچه و پیاز است تزیین شده است. برای اینکه نان بیشتر طعم کباب بگیرد، حاج رمضان و شاگردش اصغر موقعی که سیخ گوشت کباب نیم پز شده است، بخشی از چربی کباب را با قرار دادن سیخ کباب بین دو نان و وارد کردن کمی فشار بر آن میگیرد. طعم این نان حتی بدون کباب هم 10 برابر طعم نان معمولی است. موقعی که امیر هنوز در قید حیات بود و علی زیر 7 سال، خودش معمولاً از مغازه حاج شکرالله نان می خرید. ولی بعداً این مهم به عهده علی واگذار شده بود. گاهی که علی مدرسه بود و امیر سر کار، فاطمه خرید را انجام می داد. از زمان مرگ امیر همه این کارها را علی به عهده دارد. گاهی هم علی زهرا را برای خرید نان با خود می برد. زهرا هر زمانی که همراه علی است، قبل از آنکه نان خریداری شده را به خانه ببرند به علی میگوید که چقدر از بوی کباب خوشش می آید و چقدر کباب دوست دارد. آنها کمی جلوی مغازه حاج رمضان توقف می کنند تا سینه های خود را از بوی کباب پر کنند. گاهی هم کمی از کناری نانی را پاره می کنند و در حالی که از بوی خوش کباب لذت می برند، نان را می خورند و فکر می کنند که اگر نان خالی با بوی کباب اینقدر خوش طعم است، وای به این که لای نان خالیشان سیخی از کباب باشد. روزی زهرا به علی گفت که فکر نمی کند هیچ وقت کباب گیرشان بیاید و بعد قطره اشکی در کوچه چشمش حلقه زد. زهرا و علی با اینکه تا کنون لبشان به بریان هم نرسیده بود، ولی هوسی که برای کباب داشتند را برای بریان نداشتند. هرچند که هر دو خیلی مشتاق بودند که روزی شکمی سیر بریان بخورند. موقعی که امیر زنده بود، روزی برای آنها بریان خریده بود. البته شش و دنبه بود که قیمتش تقریباً نصف قیمت بریان بود. برای آنهایی که از بریان اطلاع چندانی ندارند، باید توضیح دهم که بریان از گوشت پهلوی گوسفند درست می شود که به آن گوشت قلوه گاو هم می گویند. گوشت را نیمه پز می کنند و بعد آن را چندین بار چرخ می کنند تا کاملا نرم شود. بعد آن را در درون کفگیرهای مخصوص که به آن لقلوی می گویند پهن می کنند و روی آتش نسبتاً سرخ می کنند تا کاملا پخته شود. معمولاً کمی آب چربی را روی نان می ریزند تا طعم نان افزایش یابد. این بریانی را بعد از پخت لای نان قرار می دهند تا با سبزی خوردن صرف شود. تفاوت شش و دنبه با بریان این است که به جای گوشت از شش گوسفند و کمی هم دنبه گوسفند استفاده می کنند. به همین جهت هم قیمت آن در مقایسه با بریان کمتر از نیم است. شش و دنبه معمولاً بریانی فقراست. زهرا با آنکه آن موقع کمتر از 6 سال بیشتر نداشت، ولی طعم آن را هنوز به خاطر دارد.
شاید هم به همین جهت است که کباب برای او جایگاه ویژه‌ای دارد، چرا که تاکنون آن را نچشیده است. چند روز پیش به مناسبت یکی از این اعیاد بنابر دلایلی کاملا نامعلوم، موقعی که علی مدرسه بود، به بچه‌های مدرسه اعلام شده بود که آن روز از طرف یکی از مراکز خیریه بنا شده که به شاگردهای مدرسه نان و کباب برای نهار بدهند. این اولین باری بود که اصولاً اسم نهار در مدرسه برده شده بود. بچه‌ها نهار خود را در خانه‌هایشان میبایست بخورند و مدرسه جای نهار دادن و نهار خوردن نبوده و نخواهد بود. به هر حال آن روز ولوله‌ای بین بچه‌ها افتاده بود. علی سر از پا نمی‌شناخت. می‌دانست که تا 1 ساعت دیگر یکی از آرزوهایش در این دنیا برآورده می‌شود. دیگر قادر نبود به معلمش گوش کند. همه آن 1 ساعت را در عالم دیگری سیر می‌کرد. با خود فکر می‌کرد که آیا لقمه‌هایش را تند تند بخورد و یا اینکه آن را آهسته بجود تا لذت کباب طولانی تر شود. راستی آیا طعم آن به خوبی طعم بوی کباب‌های حاج رمضان هست یا نه؟ آه، اگر این را دیروز می‌دانست، 1 نان اضافی از خانه توی کیفش می‌گذاشت تا نان بیشتری را با کباب بخورد. راستی چند تا سیخ کباب بهش می‌دهند؟ 1، 2 تا، بیشتر؟ بعد با خود فکر کرد حتما از 1 بیشتر خواهد بود. ساعت 11:30 بود که ناظم مدرسه کلاس‌ها را تعطیل کرد و دانش آموزها با صف از کلاس خارج شدند. وقتی وارد حیاط مدرسه شدند، بقیه شاگردهای کلاس‌های دیگر آنجا صف کشیده بودند. 3 میز کنار هم قرار داشت و چند نفری کنار هر میزی ایستاده بودند و مشغول پخش نان و کباب بودند. علی دیگر طاقتش تمام شده بود. در جایش قرار نداشت، اما ترسش این بود که اگر دست از پا خطا کند ممکن است که نان و کبابش را ندهند. لذا بی‌صبرانه ایستاده بود. هرچه به میز نزدیکتر میشد التهابش بیشتر میشد. 5 نفر بیشتر جلوی او نبودند. حالا دیگر بوی کباب را با تمام وجودش حس می‌کرد. آه، چقدر خوشمزه بود. انگار از کبابی حاج رمضان آورده بودند. نوبت علی شد. 1 بشقاب سفید از نوع 1 بار مصرف، 1 نان، 1 سیخ کباب و 1 گوجه فرنگی در کنارش با کمی سبزی خوردن به دستش دادند و یکی از آقایانی که آنجا بود گفت نظر حضرت فاطمه زهراست. علی دستش می لرزید. بشقاب را گرفت و گفت دست شما درد نکند. با عجله بشقاب را به گوشه حیاط برد و کمی به کباب خیره شد. انگار همه دنیا در آن 1 سیخ کباب جمع شده بود. نمیدانست چه کار کند. تکه‌ای از نان را کند و با تکه کوچکی از کباب به دهن گذاشت. قلبش تون تون میزد. آه، خدای بزرگ، چقدر عالی است. وای، چقدر خوشمزه است. دیگر طاقت نداشت. با سرعت شروع به خوردن کرد. ناگهان چیزی گلوگش را گرفت. نمیتوانست دیگر لقمه اش را قورت دهد. انگار راه گلوگش بسته شده بود. یاد زهرا خواهرش افتاد. در تمام روز اصلا به زهرا فکر نکرده بود. اما حالا زهرا جلویش ایستاده بود و به او نگاه میکرد. دید که زهرا به او میگوید که شاید هرگز در تمام زندگیش طعم کباب را نخواهد چشید. آرام نصف نان را با نصف کباب جدا کرد و آن را در جیبش گذاشت و به خوردن نیمه دیگر ادامه داد. حالا زهرا هم طعم کباب را خواهد چشید. خاطرات کودکی. هنوز آن بوی نمناک دالان‌های طولانی و خاکی و خنک را در تابستان‌ها به یاد می‌آورم و دوست دارم. سالهاست که آن را در خاطرم نگه داشتم. محله قدیمیم هرگز در ذهن من نخواهد مرد. چنار بلندی داشت و انگار که آن بالاها آسمان را سوراخ کرده بود. نهر خوبی از میان محله و از پای چنار می‌گذشت و همیشه آن را سیراب می‌کرد. شاید راز سرزندگیش همان نهر آب بود. خانه‌های محله همه از خشت و گل بود. تمدن هنوز در آنها رخنه نکرده بود.
نه بزرگها و نه بچه‌ها هنوز فاسد و خودخواه و دروغ نشده بودند. خانه‌ها همه حیاتی خاکی داشت و همیشه 10 مرغ و خروس در آنها در خاک غوطه می‌خوردند. عصرها آنهایی که زراعت داشتند با خرها و اسب‌هایشان از صحرا برمیگشتند و در بهار و تابستان همیشه کومه‌ای از یونجه تازه پشت حیواناتشان بار کرده بودند. در خانه‌هایی که گاو داشتند، غروب‌ها وقتی که هوا گرگومیش بود، زنها اکثراً گاوها را می‌دوشیدند و بقیه اول شب را یا ماست درست می‌کردند و یا شیر می‌فروختند. محله ما روی پلی نسبتاً پهن بود که خیابان خاکی و باریکی از آن می‌گذشت. 3 کوچه هم به آن پل و وسط محله ختم می‌شد. یکی از این کوچه ها در 2 طرف نهر بود و خانه های اطرافش روستایی ترین خانه ها بودند. به فاصله کمتر از ربع کیلومتر 2 پل دیگر قرار داشت و ما آن را مرز محله من با محله های همسایه می دانستیم. 2 خانه مانده به آخرین خانه کنار نهر در بخش جنوب غربی محله خانه ای بود متعلق به ازانگوی محل. مسجد محله کنار پل بود. شکرالله ازانگو همیشه ساعت 4 صبح روی بام مسجد بود تا مردم را با اذانش به نماز صبح دعوت کند. خیلی از مردم اهل نماز نبودند و یا ترجیح می‌دادند که در خانه نماز بخوانند. اکثرا هم به پیش نماز محل چندان اعتمادی نداشتند. آقا تقی پیش نماز محل آخوند باریک چهره‌ای بود که تمام چاقیش را زیر عبایش پنهان می‌کرد و همیشه در جنگی سرد با حاج آقا رضا پیش نماز دیگری که در مسجدی دیگر نماز می‌خواند بود. او همیشه وقتی از کوچه رد می‌شد ما را به رفتن به مسجد دعوت می‌کرد و می‌گفت که در آتش جهنم خواهیم سوخت اگر چنان نکنیم. ما هم همیشه قول می‌دادیم که همان روز یا شب به مسجد خواهیم رفت. خیلی اوقات از سر راهش دور می‌شدیم تا از آتش جهنم وعده داده شده دور بمانیم. وقتی در یکی از روزخوانی‌ها از ما خواست که آماده نماز شویم و ما جواب دادیم که ما نمازمان را قبلا خوانده ایم، سرمان فریاد زد که پدر سوخته ها هنوز نیم ساعت به وقت شروع نماز مانده است. ما هم در مقابل همگی از محل روزه فرار کردیم و تا ساعتها می‌خندیدیم. خانه فتح علی اولین خانه بعد از پل بود. خانه ای بود که درش همیشه باز بود. اردک‌هایشان هر روز صبح آزادانه از خانه خارج می‌شدند و در نهر محل با اردک‌های همسایه‌ها کیلومترها شنا می‌کردند و دم غروب به خانه باز می‌گشتند. او با برادرش و زنهایشان در یک خانه به طور مشترک زندگی می‌کردند. فتح علی پاسبان بازنشسته ای بود. علی برادرش زراعت می‌کرد و گاو و گوسفند داشت. هیچ کس ثروت چندانی نداشت و هیچ کس هم فقر را درک نمی‌کرد. فاصله ها زیاد نبود. در کنار حمام محله قاسم کارگر یک کارخانه نساجی کوچک با خانواده‌اش زندگی می‌کرد. خانه‌شان یک اتاق بود. با پسر بزرگش حسن هم کلاس بودم و او بهترین دوستم در دبستان بود. یک روز صبح در سرمای زمستان در راه مدرسه شروع به گریه کردن کرد. گفت که شب پیش برادر کوچکش در زیر کرسی پایش را به کتری آب جوش زده و آن را روی بدنش ریخته و مرده است. وقتی از او پرسیدم که آب جوش در زیر کرسی چه کار می کرده است، پاسخ داد که خاکه زغال برای کرسی نداشتند و مادرش از چراغ غذاپزی در کرسی استفاده کرده بود و کتری را روی چراغ گذاشته بود تا برای سحری آب جوش داشته باشند. ماه رمضان بود. در تابستان در گرمای سوزان بعد از ظهر وقتی همه بزرگها خواب بودند، خیلی از بچه‌ها سر محل جمع می شدند. در زیر سایه چنار محله که از همه جای دیگر خنک‌تر بود، پیرمردهایی که خواب بعد از ظهر نداشتند معمولاً به تفسیر سیاست روز و نقش آمریکا و انگلیس و شوروی‌ها در امور جهانی می‌پرداختند و تمام مسائل جهان را در کمتر از 2 ساعت حل می‌کردند.
تا دوباره فردا در همان ساعت همان مسائل و مشکلات جهانی را دوباره از سر بگیرند. فرامرز یکی از آن نخبه ها و سیاسیون محل بود که همیشه می گفت و این از اعتقاداتش بود که اگر 2 موش در سوراخی درگیر شوند، آدم باید به دنبال رد پای انگلیسی ها بگردد. او همه درگیری های جهانی را به حساب انگلیس می گذاشت و بر این عقیده بود که سیاستمداران آمریکایی همه بازیچه انگلیسی ها هستند و سیاست انگلیس را به پیش می برند. گاهی بچه ها هم کمی دورتر از پیرمردها می نشستند و به حرفهای آنها گوش می دادند. بعضی از بچه ها برای خودشان گاری ساخته بودند. این گاری شامل جعبه‌ای تخته‌ای بود که در قسمت عقبش 2 بلبورینگ قرار داشت و در قسمت جلوی آن فرمان آن قرار گرفته بود که از تکه تخته‌ای ساخته شده بود و بلبورینگ دیگری به آن وصل شده بود. تخت فرمان توسط 2 حلقه، یکی متصل به فرمان و دیگری متصل به بدنه جلوی جعبه و میخی که از آنها رد میشد به هم وصل میشدند. موتور گاری یکی از بچه‌های دیگر بود که توان ساخت گاری را نداشت و به خاطر 5 دقیقه استفاده از گاری حاضر به هل دادن آن برای 1 ساعت در گرمای طاقت فرسای تابستان بود. به خاطر سر و صدای گاری‌ها روی آسفالت محل، معمولاً بچه‌ها نفرین اکثر اهالی محل را همراه داشتند. چیزی که برای بچه‌ها از کمترین اولویت‌ها برخوردار بود. گاهی یکی از آنهایی که خوابش را به خاطر سر و صدا از دست داده بود از خانه‌اش بیرون می آمد و بچه‌ها را دنبال می کرد و سعی می کرد که گاری آنها را بگیرد و با خود ببرد و یا خرد و خمیر کند و یا آنها را از نزدیکی خانه‌اش دور کند. گاهی هم سعی می کردند با شیرین زبانی سر بچه‌ها کلاه بگذارند و آنها را از راندن گاری‌هایشان در بعد از ظهر منصرف کنند. این تاکتیک بازده بیشتری داشت و بچه‌ها معمولاً به آن پاسخ مثبت می‌دادند. بزرگترین ترس بچه‌ها افراد محل نبودند، پاسبان‌ها بودند. هرگاه سر و کله پاسبانی از دور یا پیاده و یا با 2 چرخه پیدا می‌شد، همگی گاری‌ها را روی دوش می‌گذاشتند و هر یکی به سوی فرار می‌کردند. در چند مورد چند تا از بچه‌ها گاری‌هایشان را از دست دادند و پاسبانی که خانه‌اش در محله کناری بود آنها را با خود برد. او ادعا می‌کرد که آنها را به کلانتری محل می‌برد تا سرکلانتر در مورد آنها تصمیم بگیرد که البته منظورش این بود که آن را خرد کنند. یکی از بچه‌ها قسم می‌خورد که گاریش را در محله کناری دیده است و یکی از پسرهای آن پاسبان در اطراف خانگشان با آن بازی می کرده است. فخری یکی از افراد محل حاج آقا بیدگلی بود. او از افراد مؤمن و مذهبی محل به حساب می آمد و نماز صبح، مغرب و عشاءش را همیشه در مسجد محل می خواند. با اینکه خانواده این مذهبی داشت، لکن این موضوع 2 دخترش را از دید پسرهای محله دور نمی کرد. دختر بزرگش که 15 ساله و خیلی هم خوش‌بوش بود، بین پسرها خاطرخواه زیاد داشت و خودش هم به این موضوع خوب واقف بود و از آن نه تنها لذت می برد بلکه برای دلربایی از آن به بهترین نحو استفاده می کرد. او هر وقت از کوچه و سر محل رد می شد به عمد چند بار روسریش را یا از سر بر می داشت و یا با تظاهر به اینکه آن را مرتب می کند جابجا می کرد تا هرچه بیشتر از پسرها دل ببرد. همه ما به درجات مختلف خاطرخواه او بودیم، اما او به هیچ کدام از ما ظاهراً توجهی نداشت. او 2 دوست دختر داشت که از او بی‌پرواتر بودند. هر 3 آنها همیشه وقتی از کنار ما رد می شدند، اول صدایشان را بلند می کردند تا ما بخشی از صحبت‌هایشان را بشنویم و وقتی خاطرشان جمع می شد که ما گوش می کنیم، پچ پچ می کردند تا ما را بیشتر کنجکاو کنند. ما این موضوع را به خوبی می دانستیم که از گوشه چشم ما را زیر نظر دارند. خواهر کوچکترش که تازه سینه‌هایش رشد کرده بود و از خواهر بزرگترش هم خیلی قشنگتر هم بود، ظاهر متین‌تری داشت و سربزیرتر بود. یکی از پسرهای محل که 17 سال داشت و 4 سال از ما بزرگتر بود، خاطرخواه فخری شده بود و همیشه او را دنبال می‌کرد
و سعی در تور کردن او داشت. این واژه‌ای بود که بین بچه‌ها رایج بود. یک روز نزدیک غروب بود و فخری دختر بزرگ حاج آقا بیدگلی از سر پیچ محله با 2 دختر دیگر رد می شدند. همه ما گوشهایمان را تیز کرده بودیم که از محتوای صحبت‌هایشان تا حد مقدور سر درآوریم. فخری در حالی که می خندید و روسریش را به روال همیشگی جابجا می کرد گفت: به کله عمر قسم. و برای ما دیگر همه آن دنیای تخیلی در یک لحظه فرو ریخت. برای ما قابل تصور هم نبود که دختر زیبا و دلربایی مثل فخری از چنین کلماتی استفاده کند. ما مات به هم نگاه می کردیم و انگار که دنیا به پایان رسیده بود. فخری و کله عمر، پس او هم دختری است مثل بقیه و کاملا معمولی. در آن لحظه تمام علاقه و عشق ما به فخری مثل الکل پرید. بعد از آن هم دیگر نه هرگز جلوی راهش کمین کردیم که تماشایش کنیم و نه اینکه خواستیم صدایش را بشنویم. هرکول بازی. در میان همه قهرمانان دنیا هرکول جای ویژه‌ای داشت. هر وقت سینمامایاک آسیا و یا ایران یکی از فیلم‌های هرکول را نشان می‌داد، همه بچه‌ها بیتاب می‌شدند. از میان بچه‌ها فقط 2 نفر بیشتر نبودند که با پدر یا برادر بزرگشان به سینما می‌رفتند. هر بار که یکی از آنها فیلمی را در سینما می‌دید، تا چند روز بعد در روی سکوی سقاخانه محل به تعریف صحنه‌های مختلف فیلم می‌پرداخت و بقیه محو در صحبت‌های راوی می‌شدند. یکی از این بچه‌ها علی بود که پدرش پلیس راهنمایی بود و چون طبق معمول از پرداخت پول بلیت سینما معاف بود، علی را به سینما می‌برد. علی تمام صحنه‌های فیلم را چنان به خاطر می‌آورد که انگار همه ماها با او در سینما بودیم. چند روز بعد از دیدن و شنیدن فیلم و اینکه همه ما تمام زوایای فیلم را از بر داشتیم، به برپا کردن صحنه‌های فیلم می‌پرداختیم. یکی هرکول میشد، یکی همراه هرکول و هر کسی نقشی به عهده می‌گرفت. تنها چیزی که کم بود زن و یا معشوقه هرکول بود که نه کسی آن نقش را به عهده می‌گرفت و نه آن قسمت داستان برای کسی اهمیتی داشت. شمشیرهامان چوب‌هایی بود که از درخت‌های محله بریده شده بود. جنگ تن به تن و یا مغلوبه از بهترین قسمت‌های داستان بود و ساعت‌ها سرمان را گرم می‌کرد. یک بار در یکی از آن فیلم‌ها شمشیر هرکول محکم بر سر یکی از بچه‌ها به نام رحیم فرود آمد و پوست سرش مثل خیار ورم کرد. بعد از اینکه جنگ تمام شد و هر کسی به خانه اش رفت، مادر رحیم که متوجه سر پسرش شده بود با داد و بیداد به خانه ما آمد که چرا سر پسرش را شکسته ایم. جواب این بود: ما سرش را نشکستیم، هرکول شکست. بهمن و آقای حشمتی. سال اول دبستان برای ما که آن موقع 6 ساله بودیم هم هیجان آور بود و هم ترسناک. از اینکه بعد از این اجازه داشتیم که چند نفری صبحها ساعت 7:30 صبح سر محل جمع شویم و با هم به مدرسه برویم، غرق در غرور و هیجان بودیم. آقای صادقی هر روز روی صفحه‌ای از دفترچه هامان سرمشق می نوشت و ما روی تمام سطرهای باقی مانده می بایست آن را تکرار کنیم تا روز بعد آن را خط بزند. سال اول به خوبی گذشت و تابستان آن بیشتر به بازی و دویدن در کوچه ها و سر محل طی شد. اول مهر ماه که به مدرسه برگشتیم فکر می کردیم که آقای صادقی معلممان خواهد بود. وقتی آقای رضوانی کلاس هامان را سر خط با صدای بلند تعیین کرد و به همه دستور داد که با نظم به کلاس های تعیین شده برویم، همه خوشحال بودیم که بهترین معلم مدرسه یعنی آقای صادقی سر کلاس حاضر خواهد بود تا سال خوب دیگری را پشت سر بگذاریم. آقای صادقی هیچ وقت بچه ای را تنبیه نمی کرد و ما در تمام طول سال اول هرگز او را عصبانی ندیدیم. هر بار که یکی از بچه‌ها یا شیطنت می‌کرد و یا درس و مشقش را درست انجام نمی‌داد، به جای چوب زدن از روش نامه نوشتن به پدر و یا تکرار تکلیف خانه استفاده می‌کرد.
10 دقیقه بعد از اینکه همه مشتاقانه منتظر آقای صادقی شدیم، ناگهان معلم دیگری در حالی که ترکه‌ای در دست داشت وارد کلاس شد. همه ما که 7 ساله و یا 8 ساله بودیم از نیمکت‌هایمان بلند شدیم و ساکت به او نگاه کردیم. بعد زیرچشمی به هم نگاه کردیم که پس آقای صادقی کجاست؟ ولی از ترس حتی لبهامان هم تکان نمیخورد. از همان ثانیه اول برای ما ثابت شده بود که دوران خوش سال اول تمام شده است. معلم جدید با ترکه روی میزش زد و دستور داد که سر جایمان بنشینیم. بعد تکه گچی را از داخل کشوی میزش درآورد و روی تخت سیاه با کلماتی درشت نوشت: آقای حشمتی. بعد از چند روز از شروع کلاس ها آقای حشمتی که از سخت ترین معلم ها بود چنان زهر چشمی از ما گرفته بود که اسمش بعد از ساعات مدرسه هنوز رعشه به جان می انداخت. اولین قربانی او بهمن حاج حسینی بود. بهمن بچه توپلی بود که علیرغم قیافه شیطنت آمیزش همیشه درسش را می خواند و سال پیش هم با معدل 19.5 قبول شده بود. روز 4 مدرسه بود که آقای حشمتی بهمن را که یواشکی با یکی از بچه‌های پشت سری حرف می‌زد دید. بدون آنکه حرفی بزند ترکه‌اش را برداشت و به طرف آخر کلاس حرکت کرد و وقتی از کنار بهمن بیخبر از همه جا می‌گذشت ناگهان برگشت و با ترکیه محکم به روی دست‌های بهمن که روی میز بود زد. بهمن از شدت درد فریاد زد و دست‌هایش را بین پاهایش پنهان کرد. آقای حشمتی که از فریاد بهمن عصبانی تر شده بود با ترکه به جان او افتاد. در کمتر از چند ثانیه کله و صورت بهمن مادر مرده مثل بادمجان کبود و ورم کرد. بعد از اینکه بهمن نیمه جان شده بود به سراغ نفر دوم رفت و همان بلا را سر او هم آورد. ما همگی از ترس می‌لرزیدیم. این داستان بارها و بارها برای همگی ما اتفاق افتاد. و هیچ کدام از ما چه درسخوان یا تنبل از غضب و کشتار او در امان نماندیم. بعد از آن ماجرا به دلیلی که برای مقابل فهم نبود، آقای حشمتی هر روز به بهانه‌های مختلف به جان بهمن می افتاد و او را کتک می زد و هر روز به حجم جریمه‌های درسیش اضافه می کرد. تا جایی که بیچاره بهمن نه تنها قادر نبود که جریمه‌هایش را تمام کند، بلکه از انجام تکالیف روزانه اش هم عقب می افتاد. در نیمه سال بهمن به کلی قادر به انجام هیچ کاری نبود و در آخر سال هم مردود شد. در مورد بهمن باید بگویم که سال بعد در همان کلاس دوم زیر نظر آقای مطلق که روش درسیش و رفتارش با آقای حشمتی از زمین تا آسمان تفاوت داشت شاگرد ممتاز گشت و تا آخر سالهای دبیرستان همیشه در زمره بهترین شاگردان بود و بعداً هم در رشته مهندسی مواد در دانشگاه آریامهر پذیرفته شد. در کوچه های خاکالود شهر. حجت. avogaboo.com آنچه را که برای شما می‌خواهم بگویم شاید کمی عجیب و غریب باشد. ولی این سلسله حوادثی است که برای من اتفاق افتاده است. اول اینکه باید بگویم که من مدتی است که مرده‌ام و به زعم خودم در واقع به دست بچه‌های خودم کشته شدم. شاید این برایتان عجیب باشد که مگر ممکن است که بچه‌های ما که آن همه خون دل به پایشان ریخته ایم و برایشان زحمت کشیده ایم دست به چنین کار ناشایستی بزنند و خون پدر خودشان را بریزند. من میگویم که این خیلی هم ممکن است و تاریخ پر از این حوادث است. فقط فرق کشته شدن من به دست بچه‌هایم با آنچه در تاریخ اتفاق افتاده در یک موضوع کوچک است و آن هم این که من شاه و پادشاه نبودم و ثروت هنگفتی هم نداشتم که بگویم که قتل من توسط بچه‌هایم به خاطر تخت سلطنت و یا ثروت هنگفت من بوده است. امروز روز هفته من بوده است
و به اطلاعتان میرسانم که در مدت این 1 هفته خیلی آزار دیدم. البته نه به خاطر شب اول قبر یا این چیزها. تا این لحظه نه از ملائک شب اول قبر خبری بوده است و نه از حساب و کتاب پس دادنی. معمولاً آدم که میمیرد در همان لحظه مرگش دیگر همه چیز تمام می شود. این را من از روی تجربه می گویم. اما این در مورد من زیاد صدق نمی کند و آن هم به این دلیل بوده است که آنقدر از دست این بچه‌های نمک نشناسم موقع مرگ عصبانی بوده ام که همین باعث شده که هنوز قادر به این ارتباط با شما مخاطبینم باشم. میدانم که با فروکش کردن این عصبانیت یواش یواش محو خواهم شد و بعد از آن جز نامی چیزی دیگر از من باقی نخواهد ماند. لذا وقت شما را نمیگیرم و سعی میکنم تا قبل از محو شدنم آنچه را که میدانم برایتان بگویم. وقت زیادی باقی نمانده است. شاید هم با این همه عصبانیتی که من دارم بتوانم چند سالی به این شکل از حیات ادامه دهم. خدا میداند. داستان زندگی من اینگونه بوده است که از همان لحظه تولد انگار من مورد غضب پدرم واقع شدم. تا آنجایی که به خاطر دارم هیچ وقت از او محبتی ندیدم. البته اگر کلاهم را قاضی کنم خود من هم در این مورد تا حدی تقصیرکار بودم. من نه زیاد اهل درس بودم مثل برادر دیگرم و نه اهل رفتار مناسب. در ضمن بگویم که بچه بدی نبودم. نه اهل دعوا کردن بودم و نه در بچگی اهل مشروب و یا کارهای بد دیگر، ولی تا دلتان بخواهد اهل شکار و قمار بودم. اگر از 24 ساعت شبانه روز 24 ساعت آن را در شکار بودم و یا قمار باز هم سیر نمی شدم. در تمام 12 سال دوره دبیرستان که به زحمت تمام کردم 1 بار هم نشد و تا پایان آن این آرزو به دلم ماند که 1 سال بدون تجدیدی مثل بچه آدم قبول شوم تا تابستان را راحت طی کنم. در اینجا این نکته را متذکر شوم که علیرغم همه اینها قمار و شکار کردن در طول تابستان هرگز منتفی نبود. اگر صدها بار هم تجدیدی می شدم خشی به میل من به شکار نمی آورد. پدرم با این کارهای من شدیداً مخالف بود و مرا ناباب حساب می کرد. ولی فکر نکنم رابطه سردش با من تماماً ناشی از این موضوع بود. او اصولاً از آشنا و افراد خانواده خودش خوشش نمی آمد. آدمی بود آشناگز و غریب نواز. همه اهل خانواده بر این امر متفق القول بودند که رفتار او در مجموع شامل همه بچه‌هایش میشد. فقط شدت و ضعف آن فرق میکرد. تنها یکی از خواهرانم را خیلی دوست داشت. بقیه ما انگار بچه سر راهی بودیم. بعد از دبیرستان، بهترین تابستان تا قبل از دوره نظام وظیفه که در آن زمان سپاه دانش بود، بهترین دوران عمرم به حساب می آید. روزها تا ساعت 2 بعد از ظهر می خوابیدم و بعداً تمام شب بیدار بودم. خیلی از آن شبها را با بچه‌های محله به قمار کردن می گذراندم. البته شکار سر جایش بود. بعد از دوره 4 ماهه اول خدمت که دوره عمومی بود، مرا به سپاه دانش منتقل کردند. خودم هم تعجب کرده بودم که چطور مرا به سپاه دانش بردند. آخر اگر آدم کمی هم انصاف داشته باشد باید قبول کند که کجای من اهل علم و دانش بود که بخواهم آن را به دیگران منتقل کنم. با این همه بقیه آن 2 سال به راحتی و خیر و خوشی گذشت. بعد از آن دوره مدتی بیکار بودم و همین باعث استکاک من با پدرم بود. خیلی اوقات فریاد میزد که چرا هنوز سر سفره من نشسته ای؟ چرا کار نمی کنی؟ و چرندیاتی از این قبیل. من به این حرفا عادت داشتم و هرچند که گاهی کمی ناراحتم می کرد ولی پشت گوش می انداختم و به او توجهی نمی کردم. اما در مجموع از او خوشم نمی آمد و حتی وقتهای بسیاری بود که مرگ او را آرزو می کردم. می گفتم اگر به درک واصل شود به حقوق او دسترسی خواهم یافت. زیرا مادرم زنی نبود که بخواهد در مقابلم بایستد. اما این آرزو برآورده نمی شد.
1 سالی گذشت تا اینکه در اداره آموزش و پرورش به عنوان معلم دبستان‌های ابتدایی استخدام شدم. چند سالی بد نبود. برای خودم تفنگ خریدم و بعد هم با دختر یکی از اقوام ازدواج کردم که بیشتر به خاطر این بود که پدرش شکارچی بود. ولی از همان روز اول دلم با آن دختر نبود. هرچه بیشتر به او نگاه می کردم او را زشتر می یافتم. همین باعث شد که سر ناسازگاری را با او بگذارم و بعد هم با داشتن یک بچه از او جدا شوم. 2-3 سالی گذشت تا با زن دلخواه خودم آشنا شدم و با او ازدواج کردم. زن دومم از هر لحاظ خوب بود و همچنین بسیار زیبا. بعضی اوقات به خودم می گفتم که این زن از سر من هم زیاد است. زندگی خوبی با هم داشتیم. دیگر زیاد اهل قمار نبودم مگر در شب‌های ماه رمضان که شب زنده‌داری ها شروع می شد و بنابر رسم قبیله‌ای من به یک جمع 20 نفری می پیوستم و تا لنگ صبح قمار می کردیم. تنها چیزی که از سرم نمی افتاد شکار بود. از زن دومم بعد از چندی صاحب 2 دختر شدم. از زن اولم یک پسر داشتم که قلباً او را فرزند خودم نمی دانستم و هنوز هم ندارم. مردن من تأثیری در این دید من نداشته و نخواهد داشت. البته نه به این دلیل که شکی به مادرش دارم که او میتواند فرزند من نباشد. البته که نه. مادرش زن پاک دامنی بود. منظور من این است که به خاطر بی‌علاقگی به مادرش خود به خود پسرش هم در نظرم سیاه بود. همان رابطه‌ای که پدرم با من داشت با یک تشدید 100 برابری من در حق پسرم ایفا کردم. حداقل پدرم لقمه نان برای ما سر سفره می‌گذاشت. من چنین کاری هم نکردم و اصلاً هم از این موضوع پشیمان نیستم. از دید من اون نتیجه یک هوس شبانه بود و دور از هر علاقه و عاطفه و من حق کامل داشتم و دارم که نسبت به او بی احساس باشم. بازگردیم سر صحبت اصلی. همانطور که داشتم میگفتم خدمت همه شماها با داشتن 2 دختر خوب و خوشگل احساس خوبی همیشه در من بود. یکی از اخلاقیات من این بود که خیلی دوست داشتم خیلی دیر وقت در نیمه شب دستبردی به یخچال بزنم و شکمی از عزا درآورم. شاید در جوانی این مسئله جدی نبود، ولی با پا به سن گذاشتن و با عادت سیگار کشیدنم این کم کم برای سلامتیم مشکلی شده بود. چند سالی بود که برای خودم شکمی به هم زده بودم. من حالا که مرده‌ام به این نتیجه رسیدم که آدمی که شکم پیدا می کند با دست خودش قبر خود را می کند. هرچند که این تا حدی در مورد من یکی صادق است، زیرا همانطور که در همان آغاز گفتم من اطمینان دارم که با دست بچه‌هایم به قتل رسیدم. و تا حالا که این سطور را برایتان می نویسم هیچ شکی به این موضوع نداشته و فکر کنم در آینده هم این تفکر به قوت خود باقی بماند. به هر حال با پیدا شدن شکم و هر روز بزرگتر شدن آن که ناشی از جمع شدن چربی بیش از حد در روی پوست شکم و اطراف کمر بود و همچنین با بالا رفتن چربی خون و کلسترول من دچار ناراحتی قلبی گردیدم که منجر به سکته قلبی شد و واقعاً مرا ترساند. فکر می کردم که خواهم مرد. تمام آن لحظه های شکار و قمار یا صورت دخترهایم در مقابل چشمهایم رژه رفت. با خود می گفتم که دخترهایم بی پدر خواهند شد و زنم هم حتما بعد از مدتی شوهر دیگری خواهد گرفت و من کاملا از خاطره ها خواهم رفت و دخترهایم هم بعد از مدتی آن مرد را بابای خود خواهند دانست و به این ترتیب همه آنچه که به خاطر آن کار کردم باد هوا خواهد شد. با در نظر گرفتن همه این شرایط تصمیم گرفتم که سایه مرگ را از سرم دور کنم. لذا تصمیم گرفتم که با پرهیز از بعضی غذاها، استراحت و کم کردن سیگار اوضاع بدنیم را بهبود بخشم. هرچند که انجام آن بسیار مشکل بود، ولی با مراقبت‌های زنم و کمی هم اراده از خودم موفق به کم کردن وزن شدم. تا حدی دایره شکم کم شد و حال عمومی و سلامتی هم بهبود یافت.
از آنجایی که الان حدود 1 هفته از خاکسپاریم می‌گذرد و تا حالا با همه شما راست و پوزکنده گفتگو کرده ام، لذا در همین راستا به بقیه مسائل و خصوصیات زندگیم هم اشاره خواهم کرد. باید خدمت همه سروران عزیزم گفته باشم که من از همان بچگی علاقه خاصی به پولدار شدن داشتم. حالا که به گذشته فکر می کنم، شاید ریشه این علاقه به ثروت فقری بود که در بچگی دامنگیرمان بود. با آنکه در محله ما نسبتاً از وضع بهتری نسبت به خیلی ها برخوردار بودیم و ما را خان و خانزاده به حساب می آوردند، اما مثال آدمی یک چشمی در شهر گورها پادشاه است در مورد ما مصداق خوبی داشت. در راستای پول جمع کردن اگر امکانش بود هیچ ابایی نداشتم که اگر بتوانم سر کسی کلاه بگذارم. شاید هم این را از چند تا از دایی‌هایم به ارث برده بودم که در خیلی موارد با کلاهبرداری ثروتی به هم زده بودند. من همیشه می گفتم که دایی‌هایم آدم‌های زرنگی هستند. کاملا برخلاف پدرم که نه تنها این کار نبود بلکه اگر مالی هم داشت کلاش‌ها و کلاهبردارها به راحتی از چنگش خارج می‌کردند. برای خود خانه خوبی دست و پا کرده بودم، ماشینی هم خریدم و خلاصه زندگی خوبی داشتم تا اینکه شنیدم که کشیدن چند پوکی تریاک برای سلامتی آدم خوب است. از قدیم گفته‌اند که تریاک دوایی است که دوای همه درد هاست. و بعداً فهمیدم که خودش دوایی ندارد. کم کم شروع به کشیدن تریاک کردم. پیدا کردن تریاک از پیدا کردن آب خوردن راحت تر بود و در این مورد از حمایت خاص یکی از پسردایی هایم برخوردار بودم که بعداً شنیدم که گفته بود که اگر من این فلان فلان شده را معتاد نکنم این شلوار را از پا خواهم کند و به جایش شلیته تنم خواهم کرد. ایشان ظاهراً دشمنی خاصی با من پیدا کرده بود و در پی انتقام بود. من به این مسائل در آغاز توجهی نداشتم، مخصوصاً که تریاکی که او برایم تهیه می کرد یا پولش را نمی گرفت و یا به قیمت نازلی حساب می کرد. با اینکه دیگر بیماری قلبی مزمنی نداشتم و همه چیز عادی شده بود، اما میل به تریاک هر روز در من قوی تر می شد. خدمت سروران خود اعتراف کنم که دیگر برای خاطر خود من هم ناراحتی ایجاد می کرد و بارها با خودم بعد از کشیدن تریاک می گفتم که این آخرین باری است که می کشم. ولی بعداً که دوباره خمار می شدم همه آن قول و قرارها از یادم می رفت و برای خود 1000 جور توجیه پیدا می کردم که تریاک چندان مضر نیست و خیلی ها می کشند و هیچ اتفاقی هم برایشان نمی افتد. البته حالا که مرده ام و بدنم شروع به پوسیدن کرده است و دارم به داخل بدن خودم از این فاصله نزدیک نگاه می کنم، می بینم که همه آن توجیهات جفنگ محض بوده است و در واقع سر خودم شیره می مالیدم. با بالا گرفتن مصرف تریاک کم کم شروع به راه انداختن منقل و وافوری برای خودم کردم. و مثل پدر خدا نیامرزم که او هم در 20 سال آخر عمرش به همین مصیبت دچار شده بود و باعث آزار همه افراد خانواده‌اش گردیده بود، روزی 2 بار منقل و وافورم داغ و گرم می شد. یک تفاوت کوچکی بین خانواده پدریم و خانواده من بود و آن هم این بود که مادرم و ما بچه‌ها آن را قبول کرده بودیم ولی خانواده من نمی‌خواستند که این واقعیت را قبول کنند و این باعث تنش شده بود. در این مورد راه حل خوبی پیدا کردم که هم از شر وافور و منقل راحت می شدیم و به طبع آن از تنش کم می کرد و همین که صادقانه برایتان بگویم که دود کردن تریاک دیگر چندان اثری نداشت. یا می بایست روزی چند بار و هر بار مقدار زیادی تریاک دود کنم تا خماریم برطرف شود و یا اینکه راه حل دیگری پیدا کنم. تریاک زیاد دود کردن 2 مشکل اساسی داشت. اول اینکه وافور و منقل دایما میبایست برپا باشد که خود باعث دعوا و تنش بود و دوم اینکه آن پسردایی نابکارم که آن همه لطف به من داشت دیگر سراغم نمی آمد و به طبع نه از تریاک مفتی خبری بود و نه از تریاک خوب با قیمت نازل. مدتها بود که از جیب مبارک خودم قیمت بالای تریاک را می پرداختم.
از آنجایی که درآمد ما محدود بود، این باعث شده بود که مثل پدرم از چیزهای غیر اساسی مثل برطرف کردن مایحتاج اولیه خانواده بزنم تا پول کم نیاورم. این باعث دعوا شده بود. در یک سوی این دعوا من قرار داشتم و در سوی دیگر زنم و دخترانم. آنها نمیخواستند که من تریاک مصرف کنم. عجب آدمهای خودپرستی. میخواستند که من از تریاک لذت نبرم. راه حلی که پیدا کردم، البته اذعان کنم که خود راه حل کاملا از خود من نبود و پسرداییم در این راه کمک کرد. روزی از محله کناری رد می شدم که پسرداییم را دیدم. بعد از سلام و احوال پرسی از تریاک کشی پرسید و من هم تمام داستان را برایش نقل کردم. بلافاصله راه حلی ارائه داد که مورد قبولم واقع شد و برایتان توضیح خواهم داد که چرا از راه حل پیشنهادش خوشم آمد. گفت چرا به جای دود کردن که مصرف تریاک را 10 برابر می کند مستقیما از خود تریاک استفاده نمی کنیم؟ گفتم چطور؟ جواب داد خیلی راحت. کمی تریاک را زیر زبانت بگذار و خواهی دید که اثر آن واقعاً محشر به پا می کند. البته تریاک تلخ است ولی در مدت کوتاهی به آن عادت می کنیم. با این روش دیگر به وافور و منقل احتیاجی نخواهی داشت و از دست دعواهای خانوادگی هم نجات پیدا می کنیم. برای نشان دادن عملکرد راه حلش از جیبش کمی تریاک لوله شده خارج کرد و با نوک چاقو کمی از آن را شکاند و زیر زبانم گذاشت و برای اینکه نشان دهد که کار ساده است کمی هم زیر زبان خود گذاشت. با دیدن اثر معجزه‌گر تریاک زیر زبان گل از گلم شکفت و بعد از قدردانی کردن از او به راهم ادامه دادم. این راه حل 2 مزیت عمده داشت. اول اینکه وافور و منقلی دیگر در میان نبود و دوم اینکه مخارج تریاک افت شدیدی داشت که هر دو به نفع من بود. چند ماهی بعد از بیکارگیری این راه حل نگذشته بود که دیگر خورد تریاک چندان اثری نداشت و میبایست مقدار آن را زیاد میکردم که این زیاد باب طبعم نبود. نکته ای را که بگویم این است که دود کردن تریاک تأثیرش را از دست داده بود و تنها خوردن آن خماریم را برطرف میکرد. حالا دیگر کم کم داشت مقدارش زیاد میشد. بار دیگر وقتی پسرداییم را ملاقات کردم و ماجرا را با او در میان گذاشتم، گفت که اگر مقداری تریاک را روی آتش در داخل قاشقی آب کنی و مصرف نمایی، قول می دهم که خماریت را کاملا برطرف کند. این ایده مؤثر بود و خماریم را برطرف می کرد. اما بعد از چند مدت باز هم مصرف تریاک افزایش پیدا کرد. و حالا دیگر باید حداقل روزی 2 بار این کار را می کردم. با خوردن مستقیم تریاک وضع جسمیم رو به وخامت گذاشت. زن و دخترانم به موضوع پی برده بودند و دعواها با شدت بیشتری دوباره شروع شد. راه حل دیگری نداشتم. چند بار خواستم که هروئین مصرف کنم ولی از هروئین ترس داشتم. مدتها بود که به خانواده هم چندان توجهی نمی کردم. آنها خیر مرا نمی خواستند و با آن دعواها و غر زدنهاشان که چرا این بدبختی را سر خود و آنها آورده ام به من ثابت کرده بودند که همه آن دعواها به خاطر خودشان است و اینکه چرا می خواهم مال خودم را صرف خودم کنم. اطمینان پیدا کرده بودم که همه آن مسائل برای این است که می ترسند چیزی برایشان به ارث نگذارم. روزی خوابیده بودم که ناگهان چند نفر غریبه را بالای سرم پیدا کردم. همه آنها یونیفرم ماموران شهربانی به تن داشتند. خواب آلوده و خمار از جا بلند شدم. به مجرد برپا خاستن قبل از آنکه بتوانم تریاک را بخورم، دستهایم را از پشت پیچاندند و دستبند زنان با همان زیر شلواری به داخل ماشینی انداختند. آنچه که بیشتر باعث تعجبم شده بود اینکه زنم و دخترانم بدون اینکه واکنشی نشان دهند ماموران پلیس را تماشا می‌کردند. نه اعتراضی و نه مقاومتی، نه گریه‌ای و نه شیونی. انگار که اصلا خوشحال هم بودند که ماموران کلانتری مرا با آن وضع در خانه خودم دستگیر کردند و با آن خواری با خود میبرند.
هرچه از مأموران میپرسیدم که موضوع چیست و چرا مرا با خود میبرند جواب نمیدادند، تا اینکه یکی از آنها با عصبانیت جواب داد که در کلانتری جوابت را خواهی گرفت. همانطور دستبند به دست داخل کلانتری شدیم. مرا به داخل اتاقی بردند و در حالی که مأموری کنارم ایستاده بود روی نیمکتی نشاندند و هشدار دادند که از جایم تکان نخورم تا رئیس کلانتری پرونده‌ام را بررسی کند. نیم ساعتی آنجا نشسته بودم و از شدت عصبانیت خونم به جوش آمده بود. خماری دیوانه‌ام کرده بود. میخواستم هرچه زودتر رهایم کنند تا تریاکم را بخورم و از خماری نجات پیدا کنم. بعد از 1 ساعت مرا وارد دفتر رئیس کلانتری کردند. رئیس کلانتری افسر میان سالی بود با درجه سرهنگی. کمی مرا برانداز نمود و گفت بنشین. بعد بدون مقدمه گفت آیا میدانی که چرا دستگیر شده ای و به کلانتری آورده شده ای؟ گفتم جناب سرهنگ، روحم هم از این موضوع بی خبر است. من خلافی نکردم که مرا دستگیر کردند. مرا از خواب بیدار کردند و به این شکل اینجا آوردند. حتی فرصت اینکه لباس عوض کنم را هم ندادند. جناب سرهنگ دوباره نگاهی به قیافه‌ام کرد و در حالی که به چشمهایم خیره شده بود گفت شاکی داری؟ گفتم شکایت چیست و شاکی من کیست؟ پاسخ داد که شاکیت خانواده‌ات هستند و اتهام تو هم مصرف و خوردن تریاک می باشد که از لحاظ قانونی جرم است. انگار دنیا را روی سرم خراب کردند. تازه متوجه قضیه گردیدم که همه این آتش‌ها از گور زن و دخترانم بلند گردیده است. پس آنها هستند که می‌خواهند من در خانه خودم نباشم و به این طریق قصد نابودی مرا کرده اند. می‌خواهند اموالم را بالا بکشند و برای خودشان زندگی راحت و بی دردسری را فراهم کنند. پس آن همه ابراز علاقه از همان اول کلک بوده است. هرچه زمان می‌گذشت آتش عصبانیت من تیزتر می‌شد. به رئیس کلانتری گفتم که جناب سرهنگ، اینها همه دروغ است و این زن و 2 دختر قصد جان مرا کردند و می‌خواهند مال و منالم را بالا بکشند و از دست آنها شکایت دارم. سرهنگ گفت ببین، نه من بچه‌ام و نه تو. خوب می‌دانی که شدیداً معتادی و خماری و درجه اعتیادت از فرسنگ‌ها عیان است. این مزخرفات را کنار بگذار. تو از دست کسی نمی‌توانی شاکی باشی. خانواده‌ات شکایت کردند چون می‌دانند که تو با دست خود دست از اعتیاد بر نمی‌داری. تو را به زندان نمی‌فرستیم، اما تو را در محلی خارج از شهر که برای معتادان در نظر گرفته شده نگه خواهیم داشت تا ترک اعتیاد کنی. شکایت آنها به خاطر علاقه آنها به تو میباشد. میخواهی آن را قبول کن و میخواهی نکن. نظر تو در این مورد ملاک نیست و از لحاظ ما فاقد وجاهت قانونی است. تو ناسلامتی معلم هستی و بچه‌های این مملکت را تعلیم می‌دهی. این چه زندگی است که برای خودت و خانواده‌ات به وجود آورده ای؟ مگر مغز خر خورده ای که این بلا را سر خودت درآورده ای؟ فکر نمی‌کنم کاری که خانواده‌ات انجام داده اند کار راحتی بوده است. ببین آنها را چقدر زجر داده ای که دیگر نتوانستند بلایی را که بر سر خودت آورده ای تحمل کنند. آنها را در بین دوستان و آشنایان خودت سرشکسته کرده ای. فکر نمی کنی دخترانت چه زجری کشیدند وقتی می بینند که پدری که باید باعث فخر آنها باشد و حامی و تکیهگاهشان باشد خود را به این روز انداخته است. تو که بچه و جوان نیستی که بگویم جوان است و نادان. تو 50 ساله هستی. باید خجالت بکشی. انگار قله دماوند را بر سرم زده اند. دنیا دور سرم چرخید. نمی توانستم باور کنم که زن و فرزندم می خواهند از دست من خلاص شوند. زن و دخترانم به من خیانت کردند. این اگر از پسرم سر زده بود می گفتم که امکان دارد، ولی زن و دخترانم. اما آری، حقیقت داشت. زن و دخترانم به من از پشت خنجر زده بودند و این واقعیت داشت. من دیگر نه زنی داشتم و نه دخترانی. این مزخرفاتی که این سرهنگ احمق تحویلم میداد یک پاپاسی هم ارزش نداشت. برای من محرز شده بود که دسیسه‌ای در کار است و زن و دخترانم بانی نابودی من شده‌اند.
میخواهند که شر مرا از سر خود کم کنند تا هر کاری و هر غلطی که خواستند در غیاب من انجام دهند. پیش از آن که متوجه شوم که چه بر سرم آورده اند در دادسرا بودم و کمی بعد به خارج شهر برده شده بودم. زندان نبود ولی دست کمی هم از زندان نداشت. منطقه محصوری بود در 100 کیلومتری شهر با محافظانی که اجازه هیچ کاری را نمی دادند. هرچه بیشتر به موضوع فکر می کردم بیشتر خونم به جوش می آمد. 1 هفته ای از دستگیری و محصور شدنم نگذشته بود که زنم به دیدنم آمد. اول نمی خواستم که او را ببینم ولی بعداً تصمیمم عوض شد. باید او را می دیدم و به او می گفتم که فکر نکند من احمق هستم و می دانم که چه کرده اند و نیت پلیدشان چیست. وقتی زنم را دیدم داشت گریه می کرد. بارها سوگند خورد که از سر ناچاری مرا تحویل داده اند تا شاید سر عقل بیایم و در این مکان فرصت داشته باشم تا به گذشته‌ام کمی فکر کنم و با ترک این اعتیاد لعنتی دوباره مثل چند سال پیش برای او شوهر و برای دخترانمان پدر باشم. ولی اینها همه اش جفنگیات بود. هم من میدانستم که نیت پلیدشان چیست و هم او میدانست. اینها اشک تمساح بود که میریخت. میخواست مرا خام کند تا همه فکر کنند که این کار را از روی علاقه و محبت انجام داده‌اند. اطمینان داشتم که او بوده که دخترانم را خام کرده تا شریک جرمش باشند تا نشان دهد که این کار را به خاطر من انجام داده‌اند. واقعاً که اینها چه فکر میکنند؟ مرا خر گیر آورده‌اند؟ اشکال کارشان این بود که من دست آنها را خوانده بودم. هرچه بیشتر گریه می کرد بیشتر متقاعد می شدم که دروغ می گوید. دیگر 100% اطمینان داشتم که قصد نابودی مرا کرده اند. در حالی که از شدت عصبانیت داد می زدم به او گفتم که گورش را گم کند و نمی خواهم که به دیدنم بیاید. هم او و هم دخترانش از چشمم افتاده اند. من دیگر نه زنی دارم و نه بچه‌ای. زنم اشکریزان مرا ترک کرد. هنوز 10 دقیقه ای از رفتنش نگذشته بود که سردرد شدیدی در سمت چپ سرم و بالای شقیقه چپم دست داد. یک لحظه دیدم که دارم به زمین میخورم. میخواستم خودم را سر پا نگه دارم ولی نشد. تمام قد روی زمین افتادم. انگار مثل بخار از بدنم جدا شدم. دیدم که روی زمین افتادم و چند نفر از محافظان دورم حلقه زده بودند. ولی من تکان نمیخوردم. شنیدم که یکی از آنها داد زد که مرده است. مثل اینکه سکته کرده است. دیدم که قطره خونی از گوشه چشم چپم روی گونه‌ام جاری شده است. آری، سروران من. این خلاصه داستان زندگی من و اتفاقات عجیبی است که برایم رخ داده است. امیدوارم که شما هم مثل من قانع شده باشید که مرگ من مرگی طبیعی نیست و من به دست زن و دخترانم به قتل رسیدم. از قتل من نباید به این سادگی ها گذشت. من خواستار عدالت کامل در این مورد هستم و از این دنیا نخواهم رفت مگر عدالت رعایت شود. من هنوز هم به همان اندازه هفته پیش که به قتل رسیدم عصبانی هستم. امیدوارم که مرا همراهی کنید و عصبانیت و ادعای مرا که فکر کنم با دلایل غیرقابل انکار برایتان ثابت کردم قبول کرده باشید و خواست مرا در مورد اعمال عدالت تایید نمایید. من به دست زن و فرزندانم به قتل رسیدم. در کوچه های خاکالود شهر کاظم و ربابه. Avagaboo.com زمانی که ربابه و کاظم به شیراز آمدند، هر دو جوان بودند و کمتر از 1 سال از ازدواج آنها گذشته بود. هر دو از گلگون، یکی از دهات اطراف شیراز بودند. از مناطق سنتی که نسبت به مناطق کناری آن سنتی تر به حساب می آمد.
کاظم از یک خانواده نسبتاً فقیر کشاورز بود. پدرش علی پیرمرد پشت خمیده ای بود که نماز و روزه اش در تمام عمر 65 ساله اش هرگز قطع نشده بود و همیشه می گفت که ارزش یک لقمه نان حلال از هزاران گونی طلای حرام بیشتر است و آدمی که با دست پینه بسته خود نان حلال به دست می آورد پیش خدا ارج و قرب دارد. مادرش زینب پیرزن 60 ساله ای بود که در زندگی دنیا با او سازگاری چندانی نداشت. او هم مثل شوهرش علی همیشه نمازش را سر موقع می‌خواند و صبحها قبل از آنکه اذان صبح گفته شود همیشه در مسجد دهشان حضور داشت تا هم نماز جماعت صبح را پشت سر میرزا تقی آخوند و پیش نماز ده خوانده باشد و هم در آخر نماز به مسئله گویی میرزا تقی گوش دهد. زینب 4 بچه داشت، 2 پسر و 2 دختر. کاظم بچه سوم و پسر دوم او بود. 3 از بچه های او در همان دوران کودکی مرده بودند و هم او و هم علی آن را مشیت الهی قلمداد می کردند. همه بچه های علی از جمله کاظم نمازخوان و مؤمن بودند. پدر ربابه عباس دکان بقالی کوچکی در همان ده داشت. او همانند علی در همان ده زاده شده بود و تا کلاس 6 ابتدایی درس خوانده بود و بعد پیش پدر خدا بیامرزش آسید جواد بقال ماندگار شده بود و به همان پیشه ادامه داده بود. عباس مثل بقیه اهالی ده نمازخوان بود و اهل روزه. مادر ربابه صغرا هم از ده گلگون بود. زمانی که مشهدی جواد پدر صغرا او را به عباس داد بر این عقیده بود که عباس با شغل خوب بقالی برای او شوهری خوب خواهد بود و حدس او درست بود. عباس و صغرا زندگی خوبی با هم داشتند. عباس برخلاف علی هرچند که اهل مذهب بود اما آدم سختگیری نبود و به بچه هایش در امور مذهبی سختگیری نمی کرد. به همین خاطر ربابه با اینکه نمازخوان بود و روزه هایش را هم می گرفت ولی بعد از سن بلوغ کمی سر و گوشش می جنبید و به پسرهای ده زیر چشمی نگاه می کرد و روسری و چادرش را جابجا می کرد که از دید پسرهای ده او را خواستنی و مدروزی به حساب می آورد. ربابه دختر دوم عباس و صغرا بود. وقتی با کاظم ازدواج کرد حدود 17 سال بیشتر نداشت. کاظم تازه خدمت سربازیش را در 21 سالگی تمام کرده بود و روی زمین پدرش کشاورزی می کرد. کاظم و ربابه چندان از زندگی در ده راضی نبودند. اوضاع کشاورزی چندان رونقی نداشت و آنها به شدت از آینده خود و خانواده‌ای که می‌خواستند داشته باشند نگران بودند. کم آبی و قیمت‌های نازل فروش محصولات کشاورزی در مقابل محصولات وارداتی دولت و سایر مراکز تجاری درآمد کافی برایشان به بار نمی آورد. سال پیش نیمی از محصولات گندم و سیب زمینی آنها بر اثر کم آبی و آفت از بین رفته بود و به زحمت توانسته بودند که زندگیشان را اداره کنند. به همین خاطر هم بود که کاظم قصد رفتن به شهر در سرش رخنه کرده بود و ربابه با اینکه دوست داشت نزدیک خانواده‌اش بماند با کاظم همراه شده بود. چند ماه بعد از اینکه تصمیم به شهر رفتن را گرفتند، اسباب و اساسیه خود را جمع کردند و به شیراز رفتند. وقتی وارد شیراز شدند، چند روزی را پیش یکی از اقوام کاظم در حاشیه شیراز گذراندند. در این مدت کاظم از صبح تا شب دنبال کار بود. چند روزی نگذشته بود که یک کار عملگی پیدا کرد و پیش استاد حسین بنا به عملگی پرداخت. کارش آجر بردن بود. پولش چندان زیاد نبود ولی با آن توانستند اتاق کوچکی در محله لب آب که یکی از محلات فقیرنشین شیراز است پیدا کنند. از همان ابتدا هر دو از این کار ناراحت بودند. یکی این که برای یک کشاورز واژه و عنوان عملگی چندان خوشایند نبود و در دید همدهی‌های خود کسر شأنشان می‌شد. و دوم این که درآمد این کار مناسب نبود.
و بعد از پرداخت اجاره اتاق چیزی برایشان باقی نمی ماند. ولی در آن شرایط کار دیگری از دست کاظم ساخته نبود. ربابه هم دنبال کار بود اما کاری پیدا نمی کرد. نزدیک به 3 ماهی بود که در شهر بودند که روزی کاظم از نزدیک یک انبار چوببری رد می شد که یک آگهی کوچک به دیوار بیرونی انبار توجهش را جلب کرد. صاحب انبار دنبال یک سرایدار و نگهبان برای انبار می گردد. نوشته شده بود که مکان خواب نیز تأمین می شود. این بهترین چیزی بود که در این مدت چند ماه در شیراز دیده بود. با عجله داخل انبار شد و به اتاق نسبتاً بزرگی که دفتر انبار بود داخل شد. مرد میانسالی پشت میزی نشسته بود و مشغول نوشتن چیزی در دفتری بود. کاظم آهسته به در زد و وقتی آن مرد سرش را بالا کرد با لهجه دهاتی گونه اش سلام کرد و وارد شد. مرد که نامش حاج خسرو بود و صاحب انبار از کاظم جویای آمدنش به دفتر شد. وقتی شنید که کاظم برای کار سراییداری آمده است، با توجه بیشتری به کاظم نگاه کرد و بعد از او خواست که روی صندلی طرف مقابلش بنشیند. حاج خسرو بعد از کمی تأمل و برانداز کردن سر و پای کاظم گفت: اسمت چیه؟ کاظم. اهل کجایی؟ اهل گلگون. چند سالته؟ نزدیک به 22 سال. مشمول که نیستی؟ خیر، خدمت سربازیم را انجام دادم. سواد خوندن و نوشتن داری؟ بله، تا کلاس 6 خوندم. هم خوندن و نوشتن میدونم و هم حساب و کتاب میتونم انجام بدم. هنوز توی ده زندگی میکنی یا تو شهر؟ نه، تو شهر هستیم. متأهلی؟ بله، کمتر 1 سال میشه که ازدواج کرده ایم. زنت هم با تو شهره یا هنوز توی دهه؟ خیر، اونم با من توی شهره. کجا زندگی میکنی؟ منظورم آدرسته. توی محله لب آب یک اتاق کوچیک اجاره کرده ایم. کار فعلیت چیه؟ عملگی میکنم. قبلا چی کار میکردی؟ کشاورزی روی زمین بابام تو همون گلگون. پس چرا ول کردی؟ کار کشاورزی که بهتر از عملگیه. قربان، درآمد کافی نبود. وضع کشاورزی خوب نیست. محصول خوب نیست و محصولاتمون رو به قیمت خوب نمیخرند. برای همین هم آواره شهر شدیم. گفتیم شاید زندگی بهتری تو شهر داشته باشیم. بچه داری؟ نه خیر قربان، بچه نداریم چون توانشو نداریم. ولی شاید وقتی اوضاعمون کمی سر و سامون گرفت. حاج خسرو دوباره به سر و پای کاظم نگاه عمیقی کرد و بعد از کمی تأمل گفت: میتونی از همین الان شروع کنی و اگر خواستی از فردا صبح. یه اتاق نسبتاً بزرگ در گوشه دیگر انبار قرار داره که میتونی ازش استفاده کنی. اینجوری خرج کرایه دیگه نداری بدی. کار اصلیت اینه که از انبار محافظت کنی، چوب تحویل بگیری و تحویل بدی و اونا رو توی دفتر بنویسی. اگه خواستی ماهی 70,000 تومان بهت میدم با بیمه برا خودت و خانمت. اگه نخواستی ماهی 20,000 تومان که میشه 650 تومان در روز با بیمه به اضافه دستمزد کاریت که بستگی به مقدار کار داره. ممکنه از 70,000 تومان سر کنه و گاهی هم کمتر بشه. این عمده کارته. انتخاب با خودته. کاظم کمی فکر کرد و بعد گفت: حاج آقا، اگه مسئله ای نیست من انتخاب دوم رو میخوام. حاج خسرو جواب داد که مسئله ای نیست و بعد از کاظم پرسید اگر سوالی دارد که کاظم پاسخ داد: نه حاج آقا. کاظم که انگار تمام دنیا را بهش داده بودند با خوشحالی تعظیم بلند بالایی به حاج خسرو کرد و گفت: امیدوارم که خدا سایه شما را از سر خانوادتون و ما کم نکنه. دستتون درد نکنه. خاطرتون جمع باشه که پشیمون نمیشید. از اموالتون مثل 2 چشمم مواظبت میکنم. انگار اموال خودم و پدرمه. خدا سایتون رو برا همیشه رو سر ما نگه داره. حاج خسرو با کمی سکوت گفت: آیا تصمیم گرفتی که از همین الان شروع کنی یا از فردا؟ کاظم گفت: از فردا صبح. ولی اگه اجازه بدید برم و وسایلمون رو جمع کنم و بیایم تا برا فردا آماده باشیم. حاج خسرو گفت: بسیار خوب. برو وسایلتو بیار.
اتاق کمی گردگیری احتیاج داره. قبل از اینکه بری بیا اتاق رو بهت نشون بدم. و بعد از جا بلند شد و به طرف در دفتر راه افتاد و کاظم هم به دنبالش. اتاق نسبتاً بزرگی بود. خیلی از اتاق فعلیشان بزرگتر با یک پستو که تقریباً اندازه اتاق اجاره آنها بود، به راحتی میشد از آن به شکل اتاق خواب دوم استفاده کرد. اتاق در گوشه دنج انبار قرار داشت و این برای ربابه خوب بود تا از حریم و آزادی بیشتری برخوردار باشد. بعد از بازدید از اتاق، کاظم به سمت خانه راهی شد تا خبر خوب را به ربابه برساند. با شنیدن خبر، ربابه سریع دست به کار جمع‌آوری لوازم زندگیشان شد. کمی بعد از نیمه شب همه چیز آماده شده بود برای اسباب کشی. نزدیک به ساعت 1 صبح بود که خوابیدند و ساعت 6 صبح با فشار ربابه کاظم هم از خواب بلند شد. نماز هر دو قضا شده بود. هولکی 2 رکعت نماز صبح را خواندند و بعد از خوردن نان و پنیر و صبحانه کاظم جهت پیدا کردن وانتی برای اسباب کشی از خانه خارج شد و در کمتر از نیم ساعت برگشت. وسایل را با کمک صاحب وانت در عقب وانت قرار دادند و به سوی انبار حرکت کردند. وقتی به انبار رسیدند، حاج خسرو هنوز نیامده بود و درب انبار بسته بود. ظاهراً کاظم از شوق شغل و محل زندگی جدید چنان به وجد آمده بود که آخرین حرف حاج خسرو را فراموش کرده بود که درب کارگاه تا ساعت 8 صبح بسته خواهد بود. حدود 20 دقیقه زود آمده بودند. صاحب وانت درخواست کاظم را که از او خواسته بود 20 دقیقه‌ای صبر کند را اجابت کرده بود و برای خودش سیگاری آتش زده مشغول دود کردن بود. چند دقیقه بعد از ساعت 8 حاج خسرو با اتومبیلش رسید و درب را باز کرد. کاظم با کمک صاحب وانت و ربابه وسایل را به اتاق منتقل کردند. کاظم کرایه وانت را پرداخت و به اتاق بازگشت. از اینجا کار بر عهده ربابه بود. کاظم میبایست اولین روز کاریش را به عنوان سرایدار شروع میکرد و خیلی از کارها بود که میبایست یاد بگیرد. زندگی ربابه و کاظم از این به بعد بعد جدیدی به خود گرفت. ربابه احتیاجی به کار کردن نداشت. کاظم بین حقوق ثابت و کارهای دیگری که در کارگاه و انبار چوببری انجام میداد، از درآمد ماهانه نسبتاً خوبی برخوردار بود. حاج خسرو صاحب کار بسیار خوبی برای کاظم بود و با او خوب رفتار میکرد. در عرض کمتر از 1 سال کاظم به همه امور و فوت و فن انبار تسلط پیدا کرده بود و این باعث خوشنودی حاج خسرو بود. ربابه هنوز هم همان خلق و خوی خود را حفظ کرده بود و همه به او به چشم زنی پاکدامن نگاه می‌کردند. این خود باعث با احترام رفتار کردن با او و کاظم شده بود. زندگی ساده و خوبی داشتند و این باعث حسادت خیلی از همدهی‌های آنها شده بود. از دید بسیاری از همدهی‌های آنها، ربابه و کاظم هم موفق بودند و هم خوشبخت. با گذشت زمان و آشنایی بیشتر به امور شهری و اینکه خیلی از افراد دیگر در شهر از وسایل راحتی بیشتری برخوردار بودند، این فکر در سر هر دوی آنها رخنه کرد که شاید زندگیشان از این هم بهتر خواهد بود اگر کاظم شغل دیگری با درآمد بیشتری پیدا کند. هرچند که کاظم از کارش راضی بود، اما ربابه مرتب در گوشش می‌خواند که آنها می‌توانند خیلی چیزهای دیگری هم داشته باشند اگر درآمد کاظم بیشتر شود. یک بار کاظم به حاج خسرو در این زمینه صحبت کرد و حاج خسرو حقوقش را بالاتر برد، اما این برای ربابه کافی نبود. همین ورد خواندن‌ها به گوش کاظم سرانجام تأثیر خود را گذاشت و کاظم در اوقات بیکاریش شروع به دنبال پیدا کردن کاری دیگر پرداخت. سرانجام پیگیریش نتیجه داد و به عنوان سرایدار یک مجتمع آپارتمانی استخدام شد. یکی از مزیت‌های این کار داشتن یک آپارتمان بدون هزینه اجاره ماهانه بود. این برای هر دوی آنها خیلی مهم بود. حقوق نسبتاً خوبی داشت. از حقوقی که از کار کردن در کارگاه و انبار چوببری داشت بیشتر بود. ربابه حالا دیگر سر خود را بلند نگاه می داشت. دیگر در اتاقی در یک انباری زندگی نمی کرد و برای خود آپارتمان نسبتاً شیکی داشت. ربابه در تمیز نگاه داشتن آپارتمان ها به کاظم کمک می کرد.
وقتی در کارگاه چوببری زندگی می‌کردند، ارتباطات ربابه با مردم چندان زیاد نبود. افرادی که در کارگاه رفت آمد داشتند چشم‌پاک بودند و حاج خسرو به این امر واقف بود که کسانی را استخدام کند که زن و زندگی داشته باشند و پاک نظر باشند. او سعی می‌کرد تا در حد امکان محیط کارگاه و انبار را از زشتی‌های جامعه دور نگاه دارد و در این امر هم موفق بود. این امر بر رفتار ربابه و پاک دامنیش که زن جوانی بود تأثیر مثبتی گذاشته بود. اما در این مکان جدید حاج خسرویی نبود که محیط را از آلودگی‌های اجتماعی دور نگاه دارد. در این مجموعه هم خانواده زندگی می‌کرد و هم مردان مجرد. هم افرادی با درآمدهای بالا زندگی می‌کرد و افرادی با درآمدهای کمتر ولی کافی. ربابه همه این افراد را می‌دید. به ساختمان‌های آنها آشنایی داشت و می‌دید که چه مسائلی در آنها می‌گذرد. بعد از چند سال شهرنشینی کم کم لهجه روستایی‌اش شروع به تغییر کرده بود و با کاظم هم مرتب دعوا می‌کرد که نباید از واژه‌های روستایی استفاده کند و تا می‌تواند مثل شهری‌ها صحبت کند. روزی کاظم به او توپید که مگر لهجه روستایی آنها چه عیبی دارد؟ ربابه با عصبانیت پاسخ داد که نمی‌خواهد مورد تمسخر آدم‌های منطقه باشد. او آبرو دارد و می‌خواهد مثل تمام زن‌های جوان دیگر نه تنها همه چیز داشته باشد، همچنین وقتی صحبت می‌کند کسی به او نخندد. او از فریده زن ناصرخان که در آپارتمان 329 زندگی می‌کرد مثال آورد و گفت مگر من از او چه چیز کمتری دارم؟ همه به فریده احترام می‌گذارند چرا که هم خوب لباس می‌پوشد، هم خوب آرایش می‌کند و هم خوب با همه مصاحبت دارد. من که چیز زیادی نمیخواهم. من که مثل بقیه ولنگار نیستم. فقط دلم میخواهد این لهجه روستایی را کنار بگذاریم و مثل این شهری ها صحبت کنیم. ما الان چند سالی است که از روستا خارج شده ایم و برای خودمان یک پا شهری هستیم. تازه مگه این آدم ها همه در شهر به دنیا آمده اند؟ خیلی از آنها هم در روستاها به دنیا آمده اند ولی حالا ادعای شهری بودن می کنند. ما هم مثل آنها. کاظم مخالفت چندانی نداشت و با خود فکر کرد اگر این تغییر لهجه دل ربابه را شاد کند باشد تغییر لهجه می دهیم. هرچند برای او آسان نبود ولی به ربابه قول داد که تمام سعی خود را خواهد کرد تا کمتر لهجه روستایی‌اش را نمایان سازد. اولین واژه‌ای که ربابه روی آن تکیه داشت که حتماً به کار برند واژه مرسی بود. این واژه خیلی مد بود و همه که شهری‌ها به کار می‌بردند. خود ربابه مدتی بود که از هر کسی که می‌خواست سپاسگزاری کند از این واژه استفاده می‌کرد. مدتی بود سعی می‌کرد بیشتر با فریده زن ناصرخان رفت و آمد داشته باشد. او خودش را در فریده می‌دید و می‌خواست مثل او باشد. برای تقلید از فریده شروع به استفاده کردن از وسایل آرایش کرده و موهایش را رنگ کرده بود. رنگ موهای ربابه مشکی بود. اما جدیداً موهایش را طلایی کرده بود و فکر می‌کرد که این رنگ خیلی بهش می‌آید. چند روز بعد از اینکه رنگ موهایش را عوض کرد و آرایش خوبی هم کرده بود، ناصرخان شوهر فریده او را دید و گفت: ربابه خانم، موهاتون رو رنگ کردید؟ باید بگم خیلی بهتون میاد. ربابه از این تمجید خیلی خوشش آمد. روز بعد یکی از مجردهای مجموعه ساختمانی او را دم پله‌ها دید و با نگاهی خریدارانه سر و پایش را برانداز کرد و به او چشمکی زد و با خنده ملایمی گفت: واقعاً تو دلبرو شده ای. این کاظم آقا مرد خوشبختیه که زن به این خوشگلی داره. ای کاش منم زنی مثل تو داشتم. ربابه کمی از شرم سر شد ولی در ته دل خیلی خوشحال و شنگول شده بود که چنین خواستنی شده است. شنیدن چنین تمجیدهایی دیگر کار روزانه شده بود و ربابه دیگر از شرم سرخ نمی شد. بیشتر اوقات آرایش می کرد و عمدن بیرون آپارتمان می پلکید تا مورد توجه قرار بگیرد. کاظم کمی متوجه این امر شده بود و یک بار هم آن را با ربابه در میان گذاشت و از او خواست که کمتر آرایش کند و با مردهای مجتمع صحبت نکند. اما ربابه به او توپید و گفت که او بددل شده است و باید بداند که چنین چیزی در کار نیست و او برای او آرایش می کند
در ضمن اینکه خودش هم از آرایش کردن خوشش می‌آید و به او روحیه می‌دهد. کاظم شهامت برخورد با ربابه را نداشت، هرچند که ته دل از آن موضوع نگران بود و از نگاه‌های سر و پا برانداز و خریدارانه مردها به زنش خوشش نمی‌آمد. 6 ماهی از این تغییرات در ربابه نگذشته بود که روزی در وسط پله‌ها با ناصرخان روبرو گشت. بعد از سلام و احوال پرسی، ناصرخان نگاه معنیداری به ربابه کرد و گفت: ربابه خانم، چند وقتی میخواستم ازتون چیزی بپرسم. البته اگه ناراحت نمیشین که اگه دوست داشتین. و بعد جلوی زبانش را گرفت. ربابه که کنجکاو شده بود و در ضمن حدس میزد که داستان از چه قرار است، به آرامی گفت: ناصرخان بپرسید. از چی باید ناراحت بشم؟ ناصرخان کمی دوباره به چشمهای ربابه خیره شد و بعد گفت: میخواستم بدونم اگه گاهگاهی براتون هدیه‌ای بخرم قبول میکنید؟ خیلی خوشحال میشم اگه قبول کنید. البته امیدوارم که این موضوع بین خودمون باقی بمونه و به جایی درز نکنه. ربابه که مدتی بود که حدس میزد که ناصرخان از او خوشش میآید و گلویش پیش اون گیر کرده است، بدون مکث گفت: البته که ناراحت نمیشم. و بعد با غمزه گفت: البته امیدوارم که نیتی پشتش نباشه. و بعد از اینکه به چشمهای ناصرخان خیره شد گفت: نه، به کسی نمیگم. فردای آن روز ناصرخان برایش یک عطر خوب خریداری کرد و به ربابه هدیه داد. از آن به بعد هر چند روزی هدیه‌ای از ناصرخان دریافت می‌کرد. یک روز رژ لب، یک روز کرم صورت و یا پوست و روزی 1 ساعت زیبای زنانه. روزی ناصرخان بسته کوچکی به ربابه هدیه داد. وقتی ربابه از او پرسید که درون بسته چیست و خواست آن را باز کند، ناصرخان گفت که هدیه مخصوصی است و بهتر است که آن را آنجا باز نکند. ربابه وقتی داخل خانه شد و بسته را با عجله باز کرد، با تعجب سینه‌بند سرخ و بسیار زیبایی را لابلای زرورق پیدا کرد. اول یکه خورد، اما بعد لرزشی خفیف بدنش را از اینکه ناصر برایش چنین کادویی خریده بود فرا گرفت. هم ترس داشت و هم لذت. چندی بعد وقتی کاظم از او پرسید که این اجناس را از کجا آورده است، پاسخ داد که خریده است. در مورد ساعت گفت که آن را پیدا کرده است و چون صاحبش را پیدا نکرده آن را برای خودش نگه داشته است. چند هفته بعد ناصرخان که بر حسب معمول و بر اساس نقشه و وعده با ربابه بین پله‌ها دیدار می‌کرد، از ربابه دعوت کرد که اگر به بهانه خرید از خانه خارج شود، دوست دارد او را در یکی از پاساژهای شیراز ملاقات کند و با هم به کافی شاپی بروند. ربابه مدت‌ها بود که اسم کافی شاپ را شنیده بود ولی نمی‌دانست که چه جور مکانی است. البته از محتوای حرف‌های دیگران شنیده بود که مد روز و با کلاس است و خیلی از شهری‌ها به آنجا می‌روند. بدون درنگ دعوت ناصرخان را قبول کرد و پذیرفت که فردای آن روز ناصرخان را در پاساژ ستاره ملاقات کند. فردای آن روز حدود ساعت 4 بعد از ظهر ربابه مانتوی جدیدی که ناصرخان برایش خریده بود به تن کرد و روسری ظریفی که نیمی از موهایش را می‌پوشاند بر سر کرد. نیم ساعتی را صرف آرایش کرد و بعد از زدن عطر از آپارتمان خارج شد. کاظم در دفتر سرایداری مشغول کار بود و ربابه انتظار بازگشت او را حداقل تا ساعت 7 شب نداشت. وقتی ربابه به پاساژ ستاره رسید، ناصرخان را منتظر دید. بعد از سلام با هم کمی در پاساژ قدم زدند و از مغازه‌ای به مغازه دیگری می رفتند. همه چیز شیک و لوکس و گران بود. ناصرخان در حالی که به ربابه نگاه می کرد گفت که مانتو را از اینجا خریده است و با دست به یکی از مغازه ها اشاره کرد. ربابه انگار در دلش قند آب کردند. پس ناصرخان خیلی خاطرش را می‌خواهد که برایش از چنین مکان گران قیمتی کادو خریده است. واژه کادو هم یکی دیگر از واژه‌هایی بود که ربابه خیلی دوست داشت به کار ببرد. برای او واژه‌هایی چون مرسی، کادو، کافی شاپ و اسنک و غیره تجدد و مدرنیته به شمار می‌آمد. از همین رو از اینکه ناصرخان او را به کافی شاپ دعوت کرده بود به خود می‌بالید. بعد از نیم ساعتی وقت گذراندن در داخل پاساژ ستاره، ناصرخان او را به کافی شاپ هتل پاریس برد.
کافی شاپ همه آن چیزی بود که در ذهنش ترسیم کرده بود و خیلی بیشتر. انگار داخل فضای فیلم‌های سینمایی شده بود. دلش می‌تپید. از طرفی با خود فکر می‌کرد که مبادا کاری کند که در چشم ناصرخان امول جلوه کند. باید خود را همشأن ناصرخان نشان دهد و باعث سرافکندگی ناصرخان نشود. ناصرخان که متوجه امر شده بود، در حالی که بازویش را گرفت، آهسته در گوشش گفت که بیخیال باشد و راحت. گارسونی آنها را به میزی در انتهای کافی شاپ که کمی تاریک‌تر از بقیه جاهای دیگر آنجا بود هدایت کرد. ناصر مقابل ربابه نشست. گارسون منویی جلوی ربابه و ناصرخان گذاشت و گفت که چند دقیقه دیگر برمیگردد تا اردرشان را بگیرد. این واژه برای ربابه جدید بود. ناصرخان که از کارکشته‌های روزگار بود به همه چیز واقف بود و بلافاصله گفت که این منو همون فهرست غذا، شیرینیجات و آشامیدنی هاست و با لحنی شوخی گفت: والا ربابه جان، من نمیفهمم که چرا اینها همون کلمات ساده را برای این چیزها به کار نمیبرن. مثلا همین کلمه اردر، خب خیلی راحت میشه گفت سفارش. ربابه که تظاهر به دانستن این کلمات میکرد به خنده گفت: ناصرخان، اینها دیگه امروزه مد شده و همه به کار میبرن. ناصرخان لبخندی زد و گفت: ربابه جان، راستی ناراحت نمیشی که ربابه جان صدات میکنم؟ میدونی که برام خیلی عزیزی و برای همینه که دوست دارم ربابه جان صدات کنم. البته اگه ناراحت نمیشی. ربابه که چند وقتی بود از ناصرخان و مدرنیته بودن ناصرخان خیلی خوشش آمده بود با لبخندی گفت: نه، چرا ناراحت بشم؟ ناصرخان گفت: پس حالا که اینجوره امیدوارم که تو هم منو دیگه ناصرخان صدا نکنی و فقط ناصر صدا کنی. اینجوری صمیمی‌تره. فکر نمی کنی که اینجوری بهتر و صمیمی‌تره؟ ربابه در جواب گفت: باشه، از این به بعد وقتی کسی در اطراف نیست ناصر صدات میکنم. بیشتر از 1 ساعت در کافی شاپ نشستند و با هم شیر کاکائو و کیک خوردند با بستنی. همه چیز به ظاهر اروپایی بود و هر بار که گارسون برایشان چیز جدیدی می آورد، ربابه یک مرسی غلیظی همراهش می کرد. موقع خداحافظی بدون اینکه کسی متوجه شود، ناصر دست ربابه را در دست گرفت و در حالی که آهسته آن را با سر انگشتانش نوازش میداد گفت که ربابه جان، خیلی خیلی خاطرتو میخوام. امیدوارم که از این به بعد بیشتر همدیگر رو ببینیم. چند تا دیگه از این کافی شاپ ها و رستوران های خیلی خوب وجود داره که باید ببینیشون. هرچند که هیچ کدوم لیاقت یک موی خوشگل تو رو ندارن. و بعد آهسته دست ربابه را به لب برد و بوسید. ربابه برای یک لحظه کوتاه خواست دستش را عقب بکشد ولی دیگر دیر شده بود و لبهای ناصرخان دستش را لمس کرده بود. بعد از خداحافظی در راه ربابه دستخوش دگرگونی شده بود. با اینکه از اتفاقی که افتاده بود بدش نیامده بود، اما انگار که به همه آن چیزهایی که به آن عادت داشت خیانت کرده بود. کمی شقیقه هایش میسوخت. صورتش سرخ شده بود و سردرد گرفته بود. موقعی که به خانه رسید، کاظم هنوز نیامده بود. با عجله شروع به آماده کردن شام کرد و سعی کرد به آنچه اتفاق افتاده بود فکر نکند. با همه تلاشش موفق نمیشد و مرتب همه وقایع روز در جلوی چشمش رژه می رفت. هرچه به موضوع بیشتر فکر می کرد بیشتر ناراحت می شد. تصمیم گرفت که دیگر با ناصر بیرون نرود و با این خیال کمی اعصابش آرام شد. با خود می گفت اتفاقی نیفتاده است. یک مهمانی دوستانه بوده و خدا را شکر که به موضوعی ختم نشده است. فردای آن روز سعی کرد از خانه خارج نشود که مبادا با ناصر روبرو شود، اما در روشنی روز دوباره هوس آن کافی شاپ و وعده های ناصر دلش را آشوب می کرد و می خواست که آن مکانها را ببیند. فکر کرد که کاظم که اهل این مکانها نیست و اگر این فرصت را از دست بدهد دیگر شاید هیچ وقت نتواند به آن مکانها برود. با خود گفت در همین حد که اتفاق افتاد که اشکالی ندارد و خیلی از زنهای شهری از این کارها می کنند. مگر من تافتگی جدا بافته ای هستم؟ کار بدی که نیست. من که کار بدی نکردم. با یک دوست برای خوردن شیر کاکائو و یک فنجان قهوه بیرون رفتم. خب اگر کاظم مرا به این جاها می برد که احتیاجی نبود که با ناصر بروم.
اصلا همه آن تقصیر کاظم است که مرا هیچ جا نمیبرد. با این تفکرات خودش را توجیه میکرد و اعصاب خود را آرام. 2 روز بعد دوباره ناصر را در بین راه پله‌ها دید و ناصر ابراز شکایت کرد که خیلی دلش برای او تنگ شده است و اگر او را به زودی نبیند از غصه دق خواهد کرد. با اصرار ناصر قرار شد که دوباره همدیگر را در جای سابق ببینند. از این به بعد دیدن همدیگر عادی شده بود و ربابه نه دیگر سردرد می گرفت و نه عذاب وجدان آزارش می داد. چند هفته نگذشته بود که ناصر او را به باغ یکی از دوستانش دعوت کرد. مهمانی بزرگی بود و تعداد زیادی مرد و زن جوان بنا بود در آن مهمانی شرکت کنند. ناصر به او گفت که مهمانی خیلی با کلاسی است و خیلی دوست دارد که ربابه را همراه خود ببرد. ربابه خیلی از این موضوع شاد شد. روز بعد ربابه به کاظم گفت که می‌خواهد روز را به خانه یکی از دوستانش برود و اگر او مخالفتی ندارد شاید شب را آنجا طی کند. زیرا دوستش کمی مریض است و شاید به مراقبت احتیاج داشته باشد. کاظم از خدا بیخبر هم که در تاریکی بود و به ربابه شکی نداشت قبول کرد. فردای آن روز ناصر او را با ماشینش به باغی در خارج از شهر برد. باغ نسبتاً بزرگی بود با یک ساختمان ویلایی در وسطش. وقتی آنجا رسیدند چند مرد و دختر جوان دور هم جمع شده بودند و صحبت می کردند. با دیدن ناصر همه به سوی ناصر آمدند و بعد از سلام و احوال پرسی ناصر ربابه را به آنها معرفی کرد و گفت که ربابه از دوستان بسیار نزدیکش می باشد و بعد با خنده به آنها گوشزد کرد که با او مهربان باشند. ناصر وارد اتاق شد و بعد با 2 لیوان نوشیدنی برگشت. یکی از آنها را به طرف ربابه دراز کرد. ربابه آن را گرفت و گفت مرسی، چیه؟ ناصر گفت بخورش، ازش خوشت میاد. ربابه لیوان را به لبهاش نزدیک کرد و نوشابه را چشید. مزه اش کمی شیرین و تند بود. از آنجایی که ناصر گفته بود که ازش خوشت میاد همه اش را نوشید و هنوز چند دقیقه ای نگذشته بود که احساس گرم مطبوعی به او دست داد. احساس میکرد که سبکتر شده است و شادتر. نمیدانست که نوشابه چه بود ولی از آن خوشش آمده بود. ناصر متوجه شد و گفت باید یواش یواش بخوریش. یکی دیگه برات میارم ولی این بار آهسته آهسته بنوش. در طول این مدت حدود 20 نفر دیگری به جمع پیوسته بودند. محسن یکی از جوانها که موهای بلندی و تحریشی به شکل هنرپیشه‌های سینمایی داشت به گوشه سالن رفت و دستگاهی را روشن کرد و بلافاصله صدای موزیک تندی سالن را پر کرد. چند دختر و پسر که در وسط سالن جمع شده بودند شروع به بالا و پایین پریدن کردند. البته این از دید ربابه بود. ناصر گفت ربابه جان دوست داری برقصی؟ ربابه که تازه متوجه شده بود که این رقص است گفت من اینجور رقص رو بلد نیستم. ربابه رقص‌های محلی را بلد بود ولی تا حالا چنین چیزی را ندیده بود. ناصر گفت که اصلاً مهم نیست و میتواند به او یاد بدهد و خیلی ساده است. فقط لازم است بدن خود را به صورت موزون با موزیک حرکت دهد و این اصلاً مهم نیست که کی چه کار می کند. همه سعی می کنند اوقات خوبی داشته باشند. نوشابه کار خود را کرده بود و سر ربابه گرم شده بود و انگار هیچ غم و یا مشکلی دیگر در زندگی نبود. فقط می‌خواست که شاد باشد و مثل آن دختران شهری مدرن شود و خوشگذرانی کند. نه کاظمی در خاطرش بود، نه خانواده‌ای، نه برادری، نه خواهری. همه انگار از ذهنش پاک شده بودند. ساعتها رقصید و مورد تشویق بقیه پسرها قرار گرفت. چند ساعت بعد ناصر او را به طبقه بالا برد و به او گفت که می‌خواهد منظره بیرون را به او نشان بدهد. وقتی وارد یکی از اتاقهای طبقه بالا شدند، ربابه تخت خواب زیبایی را در گوشه اتاق دید با تشک، بالشت و ملحفه. ناصر او را به کنار پنجره برد و در حالی که از پشت او را گرفته بود گفت ببین چقدر این باغ و اطرافش زیباست. آدم لذت میبره به اینجا بیاد و این مناظر رو تماشا کنه. اینجور نیست؟ ربابه جواب داد آره خیلی قشنگه. هواشم خیلی تمیز و خوبه. ناصر دوباره گفت خیلی خوشحالم کردی اومدی و ربابه را به خودش چسباند. ربابه اصلاً مقاومتی نکرد. گرمای مطبوعی همه بدنش را گرفته بود. ناصر که دید ربابه مقاومتی نمی کند، دستهایش را از عقب روی سینه ربابه گذاشت و صورتش را در لابلای موهای ربابه فرو برد.
ربابه دیگر هیچ چیز نمی‌فهمید. لرزشی خفیف بدنش را فرا گرفته بود. ناصر او را به طرف خودش چرخاند و گردن او را بوسید و بعد لب‌هایش را. دستهایش روی سینه‌های ربابه بود و پستانهایش را لمس می‌کرد. شهوت هر دو را می‌سوزاند. ربابه از خود بیخود شده بود. دیگر همه عالم از ذهنش رفته بود و تنها به هماغوشی فکر می‌کرد. حتی به آن هم فکر نمی‌کرد. فقط می‌خواست خود را از این لذت پر کند. ناصر لباسهای ربابه را از تنش خارج کرد و بعد هم لباسهای خود را و روی تخت خواب دراز کشیدند. همه حجب و عفاف ربابه دیگر به راهی نابرگشتنی رفته بود. همه آن آموزش‌های خانوادگی، ایمان به ازدواج و زناشویی، تقدس و پرهیزکاری از میان برداشته شده بود. هیچ چیز از آن همه چیزهایی که یاد گرفته بود برایش دیگر باقی نمانده بود. شب را در همان باغ ماندند و تا صبح به هماغوشی ادامه دادند. ناصر به فریده همسرش گفته بود که برای کاری اداری از شهر خارج شده است و تا فردا بعد از ظهر به خانه نخواهد آمد. در راه برگشت به شهر ربابه ساکت بود. ناصر که به این کارها عادت داشت در حالی که میخندید گفت: ربابه جان، امیدوارم بهت خوش گذشته باشه. جمع خوبی هستند. دیدی که بقیه چقدر با مهربانی باهات رفتار کردند، هم پسرها و هم دخترها. فکر کنم ازت خوششون اومده باشه و دوست دارن تو جمعشون باشی. ربابه از اینکه عفت خود را از دست داده بود کمی در هم بود، ولی میخواست مثل دفعه اولی که با ناصر بیرون رفته بود و آن را برای خود توجیه کرده بود، این بار هم عمل اتفاق افتاده را برای خودش توجیه کند. اما در ته دل می‌دانست که دلایلش چندان موجه نیست. وقتی ناصر او را دم پاساژ پیاده کرد، به او گفت دوست دارد برایش هدیه دیگری بخرد و او را با خود به داخل پاساژ برد و یک پیراهن بسیار زیبا و نسبتاً گران قیمتی برایش خرید و به او هدیه داد. با این هدیه آخرین بازمانده ناراحتی ربابه از میان رفت. دلش می‌خواست هرچه زودتر به خانه برسد تا آن پیراهن زیبا را به تن کرده و خود را در آینه برانداز کند. تا مدتی ناصر را در مکانهای مختلف شیراز می‌دید و با هم بیرون می‌رفتند و در آپارتمان یکی از دوستان مجرد ناصر به قول خودش عشق بازی می‌کردند. بارها کاظم از او پرسیده بود که این همه لباس را از کجا به دست آورده است و ربابه با بهانه‌های مختلف موضوع را سرهم بندی می‌کرد و یا می‌گفت که این لباس‌ها ارزان هستند و یا دست دوم و یا اینکه در حراجی پیدا کرده. مدتی بود که کاظم به ربابه شک کرده بود ولی جرأت رویارویی با او را نداشت. هنوز هم ربابه را خیلی دوست داشت اما می‌دید که دیگر این ربابه آن ربابه‌ای که با او ازدواج کرده بود نیست. حتی به وظایف زناشویی‌اش نیز توجهی نمی‌کرد و به بهانه مختلف هرگاه کاظم می‌خواست به او دست بزند از کاظم دوری می‌کرد. اخلاق ربابه تند شده بود و سر هر چیزی کوچک سر کاظم داد می‌زد و چند بار هم او را عقب افتاده و امول و دهاتی صدا کرده بود. 6 ماه بعد از دست دادن عفافش ناصر به او گفت که فریده زنش به او شک کرده است و دیگر نمی‌تواند او را ببیند. گفتن این کلمات آب سردی بود بر سر ربابه. چند روزی از این قضیه ناراحت بود و فکر می‌کرد که ناصر به سویش باز خواهد گشت و رابطه‌شان را دوباره از سر می‌گیرند. اما چند هفته گذشت و از ناصر خبری نبود. ناصر سعی می‌کرد که حتی در بین پله‌ها هم او را نبیند. برنامه رفت و آمدش را طوری ترتیب داده بود که این اتفاق نیفتد. چند ماهی از این قضیه گذشت. در این مدت چند نفر از جوانهای ساکن آن مجتمع که می‌دانستند دیگر ربابه با ناصر ارتباطی ندارد، شرایط را مغتنم شمردند و تلاش کردند به ربابه نزدیک شوند. رسول یکی از آنها بود. رسول جوان نسبتاً خوش‌تیپی بود و در یکی از آپارتمان‌های نسبتاً دور از خانه ربابه زندگی می‌کرد. روزی رسول او را در حوالی آپارتمانش دید و در ضمن تمجید از آن همه زیبایی او از او خواست که اگر او را مورد لطف قرار دهد و دعوت او را برای گردشی در شهر بپذیرد باعث افتخار او خواهد شد و او را خوشحال خواهد کرد. ربابه اول کمی امتناع کرد و بعد پذیرفت به شرطی که فکر نکند که او زن ولنگاری است. رسول در جوابش گفت که خدا شاهد است که اصلاً چنین چیزی از فکرش هم نگذشته و نخواهد گذشت.
و دوباره به تمجید از آن همه زیبایی و منش شهری ربابه پرداخت. با بیرون رفتن با رسول دیگر این کار برای ربابه امری عادی شده بود و بعد از چند مدتی با چندین نفر از جوانان آن مجتمع رابطه برقرار کرد. حتی گاهی که رفت آمدی در اطراف آپارتمان ها دیده نمیشد، به داخل آپارتمان های آنها میرفت و با آنها هماغوشی میکرد. ربابه چندگاهی بود که به رابطه جنسی سکس میگفت و برایش این کلمه خیلی اباحت داشت. در اوایل رسول، فرید، رضا، اردشیر و بقیه که با او رابطه داشتند برایش هدیه و کادو میخریدند. اما کم کم برای اینکه کاظم متوجه نشود از آنها خواست که به جای که کادو پولش را به او بدهند تا در مواقع لازم خرید کند تا کاظم بویی نبرد و شک نکند. کاظم شک کرده بود و سعی می‌کرد مچ ربابه را بگیرد. چند بار به بهانه اینکه آن روز کار زیادی دارد در اطراف آپارتمانشان پرسه می‌زد تا ببیند که ربابه کجا می‌رود و چه کار می‌کند. چند هفته این کار را کرد تا اینکه روزی ربابه را دید که با اردشیر صحبت می‌کرد و بعد با او وارد آپارتمانش شد. حدود چند ساعت بعد ربابه از آپارتمان اردشیر خارج شد. آن شب کاظم از او پرسید که کجا رفته بود. ربابه به دروغ گفت که هیچ جا، فقط برای خرید نان از خانه خارج شده است. کاظم که او را با اردشیر خان دیده بود به او گفت که او را دیده است که در فلان ساعت به آپارتمان اردشیر خان رفته است. ربابه شروع به جیغ زدن کرد که حالا او را به بی‌عفتی متهم می‌کند و به خاطر این موضوع شکایتش را خواهد کرد. می‌خواست کاظم را بترساند، اما کاظم می‌دانست که ربابه چطور زنی شده است. بدون اینکه شام بخورد از خانه خارج شد و به سمت آپارتمان اردشیر خان راه افتاد. وقتی به آنجا رسید در زد و اردشیر در را باز کرد و با خوشرویی به کاظم سلام کرد. کاظم که عصبانی بود به او گفت که چرا دست از سر زنش بر نمی‌دارد و این چه بی‌عفتی است که راه انداخته است. اردشیر خواست که او را آرام کند چون می‌دانست که سر و صدای این موضوع نباید بالا برود. برای او خوب نبود که همسایگانش این موضوع را بفهمند. با هر تلاشی بود کاظم را داخل آپارتمانش آورد و سعی نمود او را آرام کند. لیوانی آب سرد به او تعارف کرد و اصرار کرد تا آب را بنوشد تا عصبانیتش کمی فروکش کند تا بتوانند مثل دو مرد با هم گفتگو کنند. کاظم آب را نوشید و کمی عصبانیتش کم شد. اردشیر به او گفت که متاسف است که چنین چیزی اتفاق افتاده است و او نمی‌دانسته که ربابه شوهر دارد و الا به او مثل خواهرش نگاه می‌کرد و گفت که ربابه توسط دیگران به او معرفی شده بود و آنچه از ربابه می‌دانست به کاظم گفت و از کاظم خواست که او را مثل برادر خود بداند و او را به خاطر این خطایش ببخشد. بعد هم حدود 150,000 تومان پول به کاظم داد و گفت امیدوار است که این پول ناقابل را از او به خاطر این خطا قبول کند. همچنین گفت که فردا به مقبره شاهچراغ خواهد رفت و در این مورد توبه می کند و از خداوند طلب آمرزش و مغفرت خواهد کرد. کاظم که این همه لابه را از اردشیر دید کم کم دلش نرم شد و قبول کرد که اردشیر خان توبه کرده است، ولی برایش مشخص شد که ربابه فاسد شده است و دیگر زن زندگی برای او نمی شود. وقتی به خانه برگشت و به ربابه گفت که چه اطلاعاتی دارد، ربابه شروع به گریه کرد و قسم خورد که دروغ میگویند و آنها مدت هاست که مزاحمش میشوند و او به دلیل آبروداری و اینکه مبادا کاظم عصبانی بشود و کاری دست خودش بدهد این مسئله را از او پنهان نگاه داشته و الا او زنی عفیف و پاکدامن و مؤمن است. و بعد گفت که چرا عفت او را میخواهد لکه‌دار کند. در مورد رفتن به خانه اردشیر قبول کرد که آنجا رفته، اما نه برای کار ناشایستی. گفت برای اینکه به اردشیر خان بگوید که او شوهر دارد و اگر از سر او دست بر ندارد چاره این ندارد که یا به کلانتری محل برود و از او شکایت کند و یا اینکه به کاظم بگوید که در آن صورت برای او بسیار بد خواهد شد. و ادامه داد که برای اینکه اردشیر خان را بترساند مجبور شد که این موضوع را صدها بار تکرار کند و به همین خاطر هم کمی طول کشید و به همین سبب است که اردشیر خان آن دروغ‌ها را سرهم کرده است. سپس ادامه داد که چرا کاظم می‌خواهد زندگیشان را نابود کند، حالا که او حامله هم شده است و 2 ماه از دوران حاملگیش گذشته است. آخرین جمله ربابه اول مثل آب سردی بود بر سر کاظم و کمی آرام شد. فکر پدر شدن او را خوشحال کرد، اما بلافاصله انگار پتکی به سرش زده باشند از جا جهید و گفت که این بچه از من نیست.
چرا که الان بیشتر از 3 ماه است که ربابه با او همبستری نکرده است و بچه مال او نیست و از منزل خارج شد و شب را در دفتر خوابید. چند ماه از آن ماجرا گذشت تا اینکه کاظم خود را قانع کرد که نمیتواند با ربابه دیگر زندگی کند. مخصوصاً اینکه چند روز بعد از آن ماجرا رفتار ربابه مثل سابق شد و با او ناسازگاری میکرد. به همین خاطر برای طلاق ربابه به دادگاه خانواده رجوع نمود و 6 ماه بعد، درست 1 ماه بعد از تولد بچه، قاضی با طلاق آنها موافقت نمود. ربابه که برای ماه آخر دوران حاملگیش و زایمان مجبور به بازگشت به روستایشان شده بود، با شنیدن طلاق مدتی گریه و زاری کرد و تلاش نمود که پیش اقوام و آشنایان خود و خانواده کاظم را مقصر جلوه دهد تا آنها را به پادرمیانی برای نگاه داشتن کاظم ترغیب کند. برخلاف همه تلاش خویشان و ریش سفیدان ده، کاظم که می‌دانست ربابه چگونه تغییر کرده است و ناسالم شده است، با رجوع موافقت نکرد. مهریه ربابه را هم تا حدی پرداخت و قول داد که وقتی وضع مالیش بهتر شد، همه مهریه او را بپردازد. کاظم که هم از ربابه عصبانی بود و هم از ساکنین آن مجتمع، گناه همه بدبختی به سرش آمده را به گردن مردان مجتمع انداخته بود. خشمی که دامنگیرش شده بود مثل خوره روحش را آزرده کرده بود و هرچه بیشتر به آنچه که برایش اتفاق افتاده بود فکر می‌کرد، این خشم و ناراحتی درونیش بیشتر می‌شد. بارها در فکرش ناصرخان، رسولخان و بقیه آن هرزه‌های ساکن آن مجتمع را کتک زده بود و حتی به قتل رسانده بود. روزی دید که ناصرخان و فریده از خانه خارج شدند و انگار قصد مسافرت دارند، چرا که 2 تا چمدان با خودشان به سوی گاراژ محل پارک ماشینشان حمله می‌کردند. ساعتی بعد که اطمینان پیدا کرد که رفته‌اند، با کلیدی که داشت وارد آپارتمان آنها شد. به اتاقها سر زد و می‌خواست ببیند که ناصر چگونه زندگی می‌کند که چنین همسرش را اغفال کرده است. دلش می‌خواست همه لباس‌ها و وسایل آنها را پاره و نابود کند، اما عقلش بر عصبانیت او غالب شد. در حین خروج ساعتی را روی میز ناصر دید. این مال شخصی ناصر بود و کاظم هرچه خواست از کنارش رد شود نتوانست. به ساعت نزدیک شد. چند دقیقه‌ای به آن خیره شد و بعد آن را برداشت و در جیبش گذاشت و از آپارتمان خارج گردید. وقتی داخل آپارتمان خود شد، ساعت را از جیبش بیرون آورد و دوباره به آن خیره شد. با خود فکر کرد که این روی دستی بوده است که بدن ربابه را لمس کرده است. از تجسم این صحنه خشمی غیرقابل کنترل همه وجودش را گرفت. ساعت را روی کف آشپزخانه گذاشت و با لگد آن را خرد کرد و تکه پاره‌های آن را داخل سطل آشغال ریخت. دلش کمی خنک شده بود. انگار ناصرخان را کشته است. 2 روز بعد که به موضوع فکر می‌کرد، از کرده خود پشیمان شد. چه بهتر که آن را فروخته بود و با پول آن گوشت خریده بود تا به سگ‌ها و گربه‌های ولگرد بدهد. از آن به بعد هر بار که متوجه می‌شد یکی از آن افراد در آپارتمانش نیست، به آپارتمان دستبرد می‌زد. دوباره اول وسایل دزدی را می‌فروخت و پولش را به گداها می‌داد، ولی بعداً با خود فکر کرد که چرا پول را به بقیه بدهد، می‌تواند آن را برای مهریه و مخارج بچه بگذارد. اینطور بهتر بود. آنها زندگیش را نابود کرده بودند، پس چه بهتر که پولش را بپردازند. بعد از آن پول اموال دزدی در جیبش می‌ماند و برای مخارج شخصیش استفاده می‌شد. کاظم به این نتیجه رسیده بود که ربابه هم نباید از آن پول استفاده کند و استحقاق آن را ندارد، چون به هر حال او تا حدی مخارج بچه را می‌پرداخت، هرچند با بیمیلی. این بیمیلی او به پرداخت مخارج بچه ناشی از این بود که قلباً می‌دانست بچه مال او نیست و به همین خاطر هفته به هفته از پول کم می‌کرد و گاهی کاملاً از فرستادن پول خودداری می‌کرد. دیگر به دزدی عادت کرده بود. او همه جامعه را در امر بدبختیش مقصر می‌دانست و این را انتقام از همه مردم شهر قلمداد می‌کرد. کاظم از همان روزی که آن پول را از اردشیرخان گرفته بود و تا زمانی که سرانجام کارش را در آن مجتمع ساختمانی ترک کرده بود، به این نتیجه رسیده بود که پاکدامنی و پاکدستی همه‌اش برای سر او شیر مالیدن بوده است و پاکدامنی و پاکدستی نتیجه ای عایدش نکرده است. با این توجیهات، اوایل که کمی وجدانش ناراحت بود، خود را آرام می‌کرد.
اما با گذشت زمان آن را حق قانونی خود می‌دانست و با خود می‌گفت که این مردم همه دزدند و دزدی از دزد در واقع دزدی نیست. کاظم به کارش برای 7 ماهی دیگر در داخل مجتمع ادامه داد، اما در تمام آن مدت از نگاه همسایگانش و ساکنین مجتمع در عذاب بود. ظاهراً همه به ماجرا پی برده بودند. سرانجام از خجالت همسایگانش و ساکنین آن مجتمع ساختمانی مجبور به ترک کارش شد و به همان کار سرایداری انبار چوب بازگشت. حاج خسرو که از اتفاقات افتاده شده برای کاظم برایش ناراحت شده بود، کار سابقش را به او داد. در چند ماه اول همه چیز مثل سابق بود، اما حاج خسرو متوجه شد که بعد از چند ماه مقادیر چوب خارج شده از انبار با درآمد حاصل تطبیق نمی کند. چند بار دفاتر و اسناد ورود و خروج چوب را بررسی کرد، اما ظاهراً همه چیز عادی به نظر می رسید، غیر از اینکه انبار با ضرر روبرو شده بود. بعد از مدتی متوجه شد که کاظم هنگام شب چوب فروشی می کند بدون اینکه به او بگوید و پول آن را به جیب می زند. برای اینکه دست کاظم را در حین عمل رو کند، شبی را که فکر کرد آن شب کاظم چوب خواهد فروخت، در اطراف انباری در ماشینش کمین کرد. ساعت 9 شب بود که یک کامیون باری به انبار آمد و کاظم و راننده شروع به بار زدن کردند. قبل از اینکه کار بارگیری تمام شود و کاظم پولها را تحویل بگیرد، حاج خسرو که از پیش متوجه امر شده بود، به کلانتری محل زنگ زده بود و رئیس کلانتری را که می‌شناخت در جریان کار قرار داده بود. رئیس کلانتری چند مأمور را به محل فرستاد. مأموران در اطراف انبار ولی دور از دیدرس کمین کرده بودند تا با اشاره حاج خسرو وارد عمل شوند. با خروج کامیون و بستن در انبار، مأموران کلانتری راننده کامیون را دستگیر کردند. حاج خسرو به مأموران گفت که منتظر بمانند تا او اول با سرایدارش صحبت کند و اطمینان پیدا کند که فروش و تحویل پول را در دفتر انبار ثبت است یا نه. و اگر تقلبی در کار بوده، آنگاه برای دستگیریش به جرم فروش غیرقانونی و اختلاس او را دستگیر سازند. به مجرد ورود حاج خسرو به انبار در آن ساعت شب، رنگ از روی کاظم پرید، ولی در حالی که تلاش می‌کرد نگرانیش را از حضور حاج خسرو در انبار از او پنهان نگه دارد، بعد از سلام و با خوشرویی جویای حضور حاج خسرو شد. حاج خسرو گفت که در دفترش کار دارد و زیاد طول نخواهد کشید و نمی‌خواهد مزاحم او شود و بهتر است که کاظم به اتاقش برود و او با کلیدش موقع رفتن در را خواهد بست. کاظم که کمی خیالش آرام شده بود، به حاج خسرو شب بخیر گفت و او را ترک کرد. با خودش می گفت که خیلی شانس آورده است و الا اگر حاج خسرو چند دقیقه زودتر آمده بود، دستش لو می رفت و کاسبیش از بین می رفت. حاج خسرو به مجرد وارد شدن به دفترش دفاتر را بررسی کرد. هیچ نشانه ای از فروش شبانه در آن پیدا نکرد. بعد از چند دقیقه با دفاتر از دفترش خارج شد و به ماموران انتظامی علامت داد. وقتی ماموران وارد انبار شدند، با حاج خسرو به اتاق کاظم رفتند. کاظم با دیدن ماموران رنگش پرید و به لکنت زبان افتاد. وقتی حاج خسرو به او گفت که دزدی کرده است و مدتی است که اموال او را شبانه به فروش رسانده است، کاظم چیزی برای گفتن نداشت. چند بار دهانش را باز کرد تا چیزی بگوید، اما با اشاره حاج خسرو ساکت شد. ماموران کاظم را با شکایت حاج خسرو دستگیر کردند و به کلانتری منطقه بردند. نزدیک به 1 ماه کاظم در زندان بود تا اینکه حاج خسرو دلش به رحم آمد و به آزادی او رضایت داد. بعد از آن دیگر خبری از کاظم نشد. ربابه مدتی بود دنبال کاظم جهت خرجی بچه و همچنین بقیه مهریه‌اش میگشت. در این مدت دخترشان 1 سالگی شده و راه رفتن را آموخته بود. ربابه پیش خانواده‌اش زندگی میکرد. یک شب یکی از اقوامشان در به خانه آنها را زد و بعد از وارد شدن به خانه به پدر ربابه خبر داد که کاظم را در شهر دیده است و ردش را گرفته و آدرس او را پیدا کرده است و آدرس کاظم را در اختیارشان گذاشت. فردای آن روز پدر، برادر و پسردایی‌اش به همراه ربابه راهی شهر شدند تا کاظم را پیدا کنند و او را به کلانتری برده تا مجبور به پرداخت مخارج بچه و همچنین مهریه ربابه سازند. هنوز 10 کیلومتری از ده خارج نشده بودند که مینیبوسی که در آن مسافر بودند با 1 کامیون در جاده برخورد کرد. در این حادثه چندین نفر از مسافرین مینیبوس از جمله ربابه و پدرش کشته شدند. با مرگ ربابه، پری دختر کوچک ربابه و کاظم بی سرپرست شد.
خانواده کاظم که به حرامزادگی پری بر اساس گفته‌های کاظم باور پیدا کرده بودند، تلاشی برای بزرگ کردن نوه‌شان نکردند تا اینکه خانواده خیر که بچه‌ای نداشتند او را به فرزندخواندگی قبول کردند. بعد از آن ماجرا دیگر کسی از کاظم خبری نگرفت. در کوچه‌های خاک‌آلود شهر همسریابی از راه دور. avogaboo.com زنگ تلفن همراه قطع نمی شد. وقتی هم کمی وقفه می افتاد، روی تلگرام و واتساپ مرتب پیامک می آمد. سرانجام طاقتم تمام شد. وقتی دوباره تلفن زنگ خورد، جواب دادم. می دانستم محمد است. با لحنی نیمه عصبانی و نیمه شوخی می گوید: چه مرگته؟ خوابی؟ چرا جواب نمیدی؟ چرا هرچی زنگ می زنم سکوت کردی؟ این تلفن رو که $1000 براش دادی برای چی خریدی؟ می گویم: هی، کمی صبر کن. چقدر جیغ می زنی؟ فرصت نمیدی؟ چته؟ چی شده؟ موضوع چیه؟ می گوید: میخواستم بگم که بابا تو هم با این زن پیدا کردنت برای ما. می گویم: چی شده؟ می گوید: آره رفتم ترکیه برای دیدنش. از همون اولش مرتب نق می زد. می گویم: من نمیدونم از چی داری صحبت می کنی. درست توضیح بده ببینم که چی شده. مگه رفتی ترکیه؟ میگه: آره هفته پیش رفتم. بهت که گفته بودم دارم میرم. می گویم: گفتی تصمیم داری بری اما فکر نمی کردم که بری. بعد می پرسم: خب چی شد؟ از اول برام بگو تا بفهمم داری چی میگی و داستان چی هست. می گوید: برای دختره بلیط گرفته بودم ولی باید چند ساعتی تو فرودگاه منتظر من میشد تا برسم و بریم هتل. اما پرواز من حدود 10 ساعتی در فرانکفورت تأخیر پیدا کرد. مثل اینکه هواپیما اشکال فنی پیدا کرده بود. مرده‌شور این ترکیش ایرلاین رو ببره. اصلا این مردم ترکیه همه مثل گاون. نمیشه باشون حرف زد. میگویم: تو که خودت هم که یک رگ ترکی داری. به شوخی میگویم: ما تا حالا دیگه نشنیده بودیم که ترکا گاون. میگه: نه بابا، با آذری ها خیلی فرق دارن. به هر حال در تمام این مدت تا اونجایی که امکان داشت باهاش در تماس بودم و بهش میگفتم که تأخیر طولانیه و میتونه بره هتل و من اونجا میبینمش. ظاهراً برای اینکه از جیب مبارکش پولی خرج نکنه تصمیم گرفته بود که در فرودگاه استانبول منتظر بمونه. من بنا بود ساعت 10 شب به وقت ترکیه برسم ولی حدود ساعت 3 صبح رسیدم. تا اومدم از بازرسی و گمرک رد بشم حدود 4 صبح شده بود. خانم گوشه ای ایستاده بود. هم اونو منو شناخت و هم من اونو. وقتی بهش رسیدم خواستم بغلش کنم ولی خودشو کشید کنار و با عصبانیت گفت: 8 ساعت منتظرم. خوابم به هم خورده. غذا نخوردم. خسته‌ام. مرتب غرغر میکرد. من هم ناراحت شدم و با حالت نیمه عصبانی گفتم که بهت گفتم که برو هتل. نمیری و حالا سر من داد میزنی که خسته ای؟ به هر حال تاکسی گرفتیم و رفتم هتل. داخل اتاق که شدیم گفت میخواد بخوابه و با همون لباس ها افتاد رو تخت و چشماشو بست. بهش گفتم آیا دوست داره اول دوش بگیره؟ با عصبانیت گفت نه میخوام بخوابم. گفتم اشکال نداره، من باید دوش بگیرم، تو بگیر بخواب. جواب نداد. خودشو زد بخواب. من هم لخت مادرزاد شدم که برم دوش بگیرم. میبینم از گوشه چشمش داره منو برانداز میکنه. گفتم چیه؟ تو که خواب بودی. مرد لخت حالا ندیدی؟ میگه چرا چیزی قابل توجه نمیبینم؟ میزنم زیر خنده از این حاضر جوابیش. ولی ته دلم کنف شده بودم. به هر حال این شروع ماجرا بود. میگویم که خب این که اینقدرها بد نبوده. اول آشنایی
آن هم برای اولین بار و در شرایطی که خود تو هم میگویی زیاد مناسب نبود و بعد از آن همه راه و خستگی و معطل شدن در فرودگاهی غریب و ناآشنایی به زبان محلی و ندانستن زبان انگلیسی به اضافه نازهای زنانه که ظاهراً بخشی از خصوصیات زن هاست، چه انتظاری داری؟ به نظر من بعد هم آنچنانی که تعریف میکنی و نشون میدی نیست. میگه این اول کار بود. به هر حال با همان لباسهای مسافرتی خوابید. من هم لخت خوابیدم. میگم آخه این کار خوبی نیست که کردی. این اولین دیدار شماها بوده. رو چه حسابی لخت میخوابی؟ و یا اصولاً جلوی اون دختر لخت را میری؟ این کار خوبی نبود که کردی. میگه میخواستم این مسئله همون اول حل بشه. میگویم این خودش مشکلزا میشه به جای اینکه مشکل حل کن باشه. میگوید به هر حال کاریه که کردم. بگذریم. روز بعد از خواب دیر وقت بیدار شدیم. رفتیم پایین صبحانه بخوریم. هتلدار میگه وقت صرف صبحانه بین 6 صبح تا 9:30. شما نزدیک به 2 ساعت دیر کرده اید. نیم ساعت دیگه نهار شروع میشه. عصبانی شدم و سرش داد زدم که ما گشنمونه. باید چیزی برای ما آماده کنه. هرچی داد و بیداد کردم کارگر نیفتاد. تحمل کردیم تا وقت نهار. سر میز نهار ازش میپرسم چی دوست داره تا براش بیارم. آخه بوفه بود. میگه مگه خودش چلاقه؟ خودم میدونم چی کار کنم. انگار ارث پدرشو از من میخواست. دارم بهش احترام میذارم و اینجور جواب محبتای منو میده. من هم گفتم هر جوری دلت خواست. بدون اینکه دیگه چیزی بگم پا شدم و برا خودم غذا آوردم و شروع به خوردن کردم. میبینم از جاش تکون نمیخوره. انگار منتظر نوکرهای پدرش بود که بیان نازشو بکشن و غذا دهنش بذارن. مثل جغد اخم کرده و هیچی نمیگه. با این حال بهش میگم پس چرا نمیره غذا بیاره؟ میگوید حالا میل ندارم. میگویم تو که گشنت بود، یعنی هیچی میل نداری؟ اگه نهار نخوری تا شب از غذا خبری نیست. ما باید بریم بانک و یک سری از جاهای دیدنی. غذا احتیاج داری. بدون جواب پا میشه و کمی برای خودش غذا میاره. 1 ساعتی طول کشید تا خانم کم کم اخمش کمی باز شد، اما دیگه برا بیرون رفتن دیر شده بود. گفتم بهتره همین دور و برا کمی پرسه بزنیم تا نزدیک عصر و بعد بریم برای گردش. این بار دیگه نه مخالفتی کرد و نه غری زد. پیش خودم گفتم که انگار داره راه میاد و امیدوار شدم. موقع عصر رفتیم بیرون. نزدیک غروب بود که بارون گرفت. من بارونی تنم بود ولی خانم چیزی نداشت. دیدم داره خیس میشه. آن نزدیکی ها فروشگاهی بود. رفتم براش یک چتر گرفتم. بازش میکنه و بدون اینکه معطل من بشه از خیابون رد میشه. من تنم بارونی بود ولی سر و عینکم خیس شده بود. انتظار داشتم که تعارفی بکنه و بگه بیا با هم بریم و کمی چتر رو به طرف من کج کنه که سر و صورت من از بارون در امان بمونه. نه به جان عزیزت انگار نه انگار که من هم هستم. ناراحت شدم و خودم رو بهش رسوندم و گفتم خب حداقل یه تعارفی میکردی که با هم زیر چتر باشیم. خدا بد نده انگار مثل یک کوه آتش فشان منفجر شد. با عصبانیت چتر رو انداخت طرف من و داد زد این هم چترت. برش دار که مبادا خیس نشی. باور کن اصلاً باورم نمیشد که چی اتفاق افتاد. همینطور وسط بارون مونده بودم که این دیگه کیه؟ چرا اینطوری رفتار میکنه؟ میگویم محمد من باید بروم جایی. عصر بهت زنگ میزنم تا بقیه داستان رو برام تعریف کنی. میگوید باشه. گوشی را میذارم و نفس راحتی میکشم. با خودم فکر میکنم که عجبا از کار این پیرمرد و اون دختر. ولی بر اساس حرفای محمد حق رو به دوستم میدم. هرچند که کمی به کل ماجرا شک دارم. میدانم که این رفیق من زیاد با زنها به راحتی رفتار نمیکنه و راز ناکامی او در امور زن و زندگی نیز و همین خصوصیات او مربوط میشه. ولی این ماجرا مثل تراژدی بود. در عجبم که بقیه ماجرا چگونه بوده است. هرچند که آخر داستان به راحتی قابل حدس بود. نیم ساعتی می‌گذرد و این بار روی واتس اپ پیامی از ایران از طرف دوستی که در این امر زن پیدا کردن برای محمد دخیل بود ظاهر میشه. نوشته اگه وقت داری زنگ بزنم.
می‌دانید که این روزها همه تماس می‌گیرند و بعضی اوقات چندین بار در روز و آن هم از طریق صوتی و یا تصویری. مثل سابق نیست که ماه به ماه هم کسی به کسی زنگ نزند، آن هم از راه دور. از زمانی که اینترنت عمومی شده است، این تماس‌ها را ساده و تقریباً مفتی کرده است، همه سخاوتمند شدند و تماس می‌گیرند. می‌نویسم زنگ بزن. در حین راه می‌توانیم صحبت کنیم. در حالی که داخل ماشین می‌شوم، زنگ به صدا در می‌آید. احمد است. او بعد از سلام و احوال پرسی می‌گوید: بابا این رفیقت ممد دیگه کیه؟ عجب آدم چرندیه. میگویم تو دیگه چرا؟ میگوید این دختره سمانه از ترکیه برگشته با حال زار و چشمون گریون از دست این دوست تو. میگه این دیگه کیه؟ از کدام گورستانی سر بلند کرده؟ اصلا آدم نیست. نه مرده و نه مردانگی داره. نه آدمه. اصلا معلوم نیست این چه جونوریه. میگویم که ممد طور دیگری تعریف میکرد. میگفت که این دختره اصلاً آدم نیست. همش بغض کرده، حرف نمیزنه، نق میزنه و هیچ سازی نمیرقصه. جواب میده: نه بابا، من سمانه رو خوب میشناسم. دختر بسیار باوقاریه. ورزشکار، کتابخوان، تحصیل کرده، متین و باوقاره. میگفت این رفیقت ممد همش منم میکنه. آدمو تحقیر میکنه. دعواییه. نرسیده تو فرودگاه قبل از آن که حتی با من حرف بزنه و حال منو بپرسه رفته مشروب بگیره که کوفتش کنه. کدام واجب تره؟ حالا احوال پرسی از یک زن جوان که از ایران برای دیدن اون اومده یا مشروب کوفت کردن، آن هم ساعت 4 صبح. تازه ادعای نمازخوانی هم میکنه. میگه من نماز میخونم. اما مشروب میخوره، سیگار میکشه، لخت جلوی یک زن جوان که تازه همدیگر رو حضوری ملاقات کردن راه میره. لخت میخوابه. انگار اصلا شرم و حیا نداره. بعدم میگه ما در اروپا و آمریکا اینطوری زندگی میکنیم. میگفت من این همه فیلم آمریکایی که تا حالا دیدم تا کنون حتی در فیلم ها هم کسی اینطوری نبوده و اون تازه فیلمه. آدما در زندگی که خیلی بهتر و آدموارتر رفتار میکنن. میگویم مطمئنی که اینها واقعیت داره؟ این ممد کمی کله شق هست ولی فکر نکنم اینطور که سمانه گفته باشه. آدم دست و دلبازیه. میگوید بابا چه دست و دلبازی؟ سمانه میگفت که من اون همه سوغات براش بردم. براش زعفران، گز، سوهان و چیزهای دیگه از ایران بردم. ولی موقع برگشتن من رفته یک شلوار لی ارزان برا من گرفته، انداخته رو دامن من و میگه این هم مال تو. تعریف میکرد، به من اصرار میکرد که در ترکیه حتما باید شلوارک بپوشم. خب من دوست دارم شلوار بلند بپوشم. من از شلوارک خوشم نمیاد. نمیدونی چقدر غرولند میکرد و میگفت شماها در ایران امولید، فرهنگ ندارید. ترکای ترکیه فرهنگ ندارن و فقط آذری ها فرهنگ دارن، دانشمند دارن و مرتب منم میکرد. اینقدر خسیسه که حاضر نبوده من از یخچال تو هتل یک بطری آب بردارم. جیغ میزد میگفت اینها گرونه. به احمد میگویم که این دو نفر دو داستان کاملا متفاوت دارن تعریف میکنن. تجربه من اینه که واقعیت باید چیزی بین این دو باشه. اگر نظر من را بخواهی فکر کنم این دو نفر همان شب اول که با هم کج افتادن دیگه با هم کنار نیامدند. این متاسفانه نتیجه این جور ملاقات هاست بین افرادی که دو فرهنگ جداگانه پیدا کردند. سالها دوری از ایران و در غرب زندگی کردن خواه ناخواه دیدگاه‌های آدم‌ها را عوض می‌کنه بدون آنکه آدم خودش هم متوجه باشه. ایران هم که قربانش بروم در این دوران و به خاطر مشکلات معیشتی، اقتصادی و سیاسی مردمش فرهنگی پیدا کردند که نه فرهنگ غربی است و نه شرقی. ملغمه‌ای شده است از یک نوگرایی بدون محتوا و بی‌ارزش. توقعات با هم فرق دارد. دیدگاه‌ها با هم از پایه متفاوت شده و خواسته ها چیزی است که با هم همخوانی ندارد. البته کاری که ممد کرده است برای من قابل قبول نیست. ولی اینکه یکی مقصر است و دیگری ستم دیده فکر نکنم حقیقت داشته باشد. احمد میگوید نه، همه تقصیرها از جانب ممد دوست توست. با خود فکر میکنم چه بگویم؟
هر کسی یک دیدگاه و نظری دارد و از یک واقعیت چند دیدگاه مختلف و گاهی در تناقض کامل با یکدیگر. خداحافظی می‌کنم و می‌گویم زمانی دیگه مفصل‌تر در این باره صحبت خواهیم کرد و به راه هم ادامه می‌دهم. در کوچه‌های خاک‌آلود شهر. نرگس. AvoyaBook.com رستم خان در میانه سالهای 70 زندگیش بود که از دنیا رفت. از او گلرخ، دختر 30 ساله و 2 پسر به نامهای فریدون و جمشید 27 ساله و 22 ساله باقی مانده بود. همسر رستم خان گلبانو چند سال پیش بر اثر بیماری سرطان سینه که در محل به آن سلاطون می گفتند از دنیا رفته بود. گلرخ با پسر عمویش طهماسب ازدواج کرده بود و به قول زنان محل و اقوام زنی خوشبخت نبود. او توسط دختر عمه‌اش مهناز که زنی بسیار زیبا بود از دور خارج شده بود و به زن دست دوم شوهرش بدل گشته بود. همه زنان محله معتقد بودند که اون نقش کلفت مهناز را پیدا کرده است. با این حال گلبانو هنوز به زندگیش ادامه میداد و با پسر و دخترش که چندان مورد مهر پدرشان نبودند در اتاقی کوچک در همان خانه بختش زندگی می کرد. زنان محله تعریف می کردند که طهماسب بعد از چند سال شبی به دور از چشم مهناز تصمیم گرفته بود سری به اتاق گلرخ بزند. ولی مهناز به ماجرا پی برده بود و چنان دعوایی در خانه برپا کرده بود که همه همسایه‌ها از ماجرا خبردار شده بودند و طهماسب با شلوار تا زانو پایین از اتاق گلرخ فرار کرده بود و بعد از آن هم دیگر هوس عدالت بین زنانش را به سر راه نداده بود. فریدون دختر حاجی عبدالله زرگر گلندام را گرفته بود و زندگی خوبی داشت. آنان با هم 4 بچه داشتند، 2 پسر و 2 دختر. بر اساس برآورد زنان محل، گلندام بسیار خوشبخت شده بود و زندگی خیلی خوبی داشت و فریدون خان واقعاً عاشقش بود و بدون گلندام نه کاری می کرد و نه مسافرتی می رفت. حتی سیگار کشیدن او با اجازه گلندام بود و زمانی که شروع به سیگار کشیدن کرده بود، این گلندام بود که به او گفته بود که اشکالی ندارد. مرد باید کمی بوی توتون بدهد. این نظریه گلندام بود و آن را از مادرش به ارث برده بود. این سکینه مادر گلندام بود که اعتقاد داشت مرد باید پشمالو باشد و بوی توتون بدهد. محلی که آنها زندگی می کردند محله اعیانی نبود و از محلات نسبتاً فقیر شهر بود. لقب خانی ارثیه محلی بود و چون وضع رستم از بقیه افراد محل تا اندازه‌ای بهتر بود، خود به خود لقب خان گرفته بود و به تبع آن پسرانش هم خان صدا می شدند. پسر دوم رستم خان، جمشید، به تازگی با دختر یکی از اقوام پدریش به نام نرگس ازدواج کرده بود. جمشید 2 سال پیش دوره سربازیش را تمام کرده بود و به توصیه پدر و سایرین شغل پاسبانی پیشه کرده بود. او فقط دوره ابتدایی را تمام کرده بود و تصدیق 6 داشت. بر اساس بخشنامه‌های رئیس کل شهربانی کشور، حداقل درجه تحصیلی برای ورود به خدمت در شهربانی برای شغل پاسبانی تصدیق 6 ابتدایی بود. جمشید واجد این شرایط بود و به همین دلیل در استخدام او مشکلی پیش نیامده بود. زمانی که با نرگس ازدواج کرد 2 سال از کار پاسبانیش می‌گذشت و از آنجایی که مأمور اداره راهنمایی بود برای خودش از طریق تلکه و رشوه‌گیری از تاکسی‌ها پولی به هم زده بود. شایع بود که جمشید حتی از کلاغ‌ها هم باج می‌گیرد. نرگس 16 سال بیشتر نداشت. دختر نسبتاً زیبا و دلربایی بود. وقتی راه می‌رفت، باسن خود را غر می‌داد و طوری رفتار می‌کرد که همه او را دختری لوند به حساب می‌آوردند. مادر بزرگش همیشه به او پند می‌داد که زن باید مواظب خودش باشد و کاری نکند که در چشم شوهرش خار شود و این از طریق اطاعت از شوهر و وفاداری به او به دست می‌آید.
او هر بار نرگس را می‌دید که باسن خود را غر می‌دهد عصبانی می‌شد و به او دعوا می‌کرد. حتی یک بار هم در حضور خود او و در مقابل پدرش به او توپیده بود و گفته بود که این دختر عاقبت این خانه را رسوا خواهد کرد. با این همه نرگس به حرفهای مادر بزرگش چندان اهمیت نمیداد، هرچند که وانمود می‌کرد که چنین می‌کند. نرگس کمی خواندن و نوشتن می‌دانست، ولی مثل شوهرش تحصیلات رسمی نداشت و خواندن و نوشتن را پیش آقا بیبی زن روزخان محل یاد گرفته بود. آقا بیبی که خیاط هم بود، کلاس درس هم داشت که بیشتر شبیه مکتب بود تا مدرسه رسمی و تنها به دختران درس می‌داد. خانواده‌های محل تحت تأثیر تبلیغات دولت مرکزی شروع به فرستادن دخترهایشان به مدرسه کرده بودند، ولی از آنجایی که هنوز اعتقاد چندانی به مدرسه رسمی برای دخترها نداشتند، مکتب آقا بیبی را بیشتر ترجیح می‌دادند. این در نظر دولت هم قابل قبول بود. نظر این بود که شکستن سنت‌ها مخصوصاً بین افراد کم بضاعت کار ساده ای نیست و زمان بر است. از همان اوایل سن 11 سالگی که هورمون‌های زنانه در نرگس شروع شده بود، در ذهنش به پسرها زیاد فکر می‌کرد. اوایل درک درستی از این مسائل نداشت و کسی هم نبود که در این مورد بتواند با او صحبت کند. از لحاظ سنتی اصلاً قابل قبول نبود که دختر به این مسائل بیاندیشد، چه به آنکه سؤالی مطرح کند و یا بزرگتری در این مورد با دختر صحبتی داشته باشد. رسم بر این بود که مادرها زمانی که دخترها برای اولین بار دچار خونریزی ماهانه می‌شوند، با دخترهایشان در این مورد صحبتی داشته باشند. و از آنجایی که معمولاً دیوار حجاب ضخیمی بین والدین و فرزندان وجود داشت، اصولاً چنین صحبت‌هایی انجام نمی‌شد و اگر از طرف مادر به شکلی مطرح می‌شد، دختر پرسش چندانی در این مورد نمی‌کرد. چند سال پیش در مدرسه دخترانی شهناز که به نام دختر اول شاه در نزدیکی محله برای دخترها ساخته شده بود، یکی از دخترهای 11 ساله برای اولین بار دچار خونریزی ماهانه شده بود. از آنجایی که در این مورد چیزی نمی‌دانست و کسی برایش در این مورد توضیحی نداده بود، آن دختر از ترس و وحشت این خونریزی از داخل مستراح جیغ زنان به حیاط مدرسه دویده بود و مثل دیوانگان موهای خود را کنده و شیون و گریه سر داده بود. سرانجام یکی از خانم معلم‌ها او را به داخل دفتر برده و یکی از همشاگردی‌هایش را که خانواده دختر را می‌شناخت پی مادر دختر فرستاده بود. این عدم شناخت دخترها با مسائل فیزیکی و بدنی و عدم درک تغییرات بدنی در دخترها و همچنین پسرها در سنین بلوغ امری متداول و مرسوم بود و کسی هم به آن توجهی نداشت. معلم‌ها نیز در این مورد از ترس بازخواست خانواده‌ها دردسر گفتگو با دانش آموزان را درباره این موضوعات به خود نمی‌دادند. طبق رسوم جامعه سری که درد نمی‌کند دستمال نمی‌بندند. نرگس از این موضوع مستثنا نبود، مخصوصاً که حتی به مدرسه عادی هم نرفته بود و کاملاً در این موارد خام بود. رفتار او بیشتر غریزی بود تا بر اساس یک شناخت و رفتاری آگاهانه از تغییرات بدنی و هورمونی‌اش. روز قبل از عروسیش، خاله‌اش وظیفه روشنگری او را در امور زناشویی به عهده گرفته بود. او نیم ساعتی تمام درباره وظایف او در مقابل همسرش در شب زفاف و اموری که در حجله صورت خواهد گرفت برایش توضیحاتی داده بود. نرگس برای اولین بار بود که تصویری از آنچه در آن شب بر او خواهد گذشت در مغزش شکل می‌بست. به او گفته شده بود که دستمال خونی که نتیجه از دست دادن باکرگی اوست، بیرق افتخار خانوادگی او خواهد بود و نشانه پاکی او و این یعنی اینکه غیر از همسرش تا آن زمان هیچ کس به او دست نزده است. اگر چنین نباشد که خدا آن روز را نیاورد، دیگر جایی برای آنها در محله و بین آشنایان نخواهد بود و باید برای همیشه از آن شهر بروند و در گورستانی سر در قبر فرو کنند که مرگ بهتر از آن ننگ است. برایش تعریف شده بود که سالها پیش یکی از همسایگانشان دختری داشتند همسن او که در شب عروسی معلوم شده بود دختر نیست. داماد از حجله بیرون زده بود و فریاد هوا کرده که عروس دختر نیست.
همان شب برادر عروس در مقابل همه سر از تن خواهرش جدا کرد و بعد از آن کلاً نمدی خود را بر روی سرش کج گذاشته و تا آخر عمر بدون کفش راه رفت که این نشانه غیرت بود و برادر دختر با کشتن خواهرش غیرت و نام خانوادگی خود را حفظ کرده بود. این رسم طایفه آنها و محله و مردم با غیرت بود. نرگس به همه آن حرفها گوش میداد. برای اولین بار بود که واقعاً به گفته های زنان مسن‌تر توجه نشان میداد. از طرفی ترس داشت و از سوی خوشحال بود که بعد از این به گروه زنان خواهد پیوست و دیگر مثل دختر بچه ها با او رفتار نخواهند کرد. شب عروسی به خوبی گذشت. نرگس به جمع زنان پیوست و دیگر کسی با او مانند دختران باکره رفتار نمی کرد. شوهرش خوب بود و او را دوست داشت. جمشید در خانه پدریش زندگی می کرد و نرگس خوشحال بود که خانه او از بقیه جداست. کسی مزاحمش نمی شد. 1 سالی از ازدواجشان گذشت. حالا نرگس زنی لوند شده بود. کمی گوشت آورده بود و در دید پسران مجرد محله او بیش از همیشه زیباتر شده بود. گلوی خیلی ها پیش او گیر کرده بود. وقتی برای شستن ظرفهایش به لب جوی محل می آمد، خیلی از پسرهای 20 ساله زیر چشمی او را نگاه می کردند. جوانانی که از اقوام دور او بودند تا حدی حیا می کردند و به شکل مستقیم او را نگاه نمی کردند. اما آنها هم او را می پاییدند و دلشان برای نرگس آب می شد. نرگس حالا دیگر از فنون برخورد با مردها آگاه شده بود و می دانست که چطور بدون اینکه به آنان نگاه کند دل از آنها ببرد و همه جوانان محل را شیفته خود سازد. جمشید بیشتر اوقات روز را در خیابانها سر پست خود به امور رفت و آمد اتومبیل‌ها سرگرم بود و روحش از خیلی از امور خبر نداشت. جمشید را همه در محل می شناختند و برای او احترام قائل بودند، اما این احترام شامل نگاه هوسبازانه به همسرش نمی شد. حتی بعضی از آن جوانان پیش خود و یا وقتی چند نفری دور هم جمع می شدند به او ناسزا می گفتند و آرزو می کردند که به جای او شبی را در کنار نرگس به صبح برساند. یکی از اقوام جمشید به نام سهراب علاقه خاصی به همخوابگی با نرگس نشان می داد و بعضی اوقات سر راه نرگس می ایستاد و به او لبخند می زد و مطالبی را زیر لبی به طوری که تنها نرگس بشنود بیان می نمود. واقعا خوشگلی، برات می میرم، عاشقتم و از این مطالب. اینها برای نرگس خوشایند بود. نرگس پاسخی نمیداد ولی هر بار به خارج خانه می رفت برای ظرفشویی لب نهر آب یا برای خرید از بقالی محله در دل انتظار سهراب را می کشید. یکی دیگر از پسرهای محله به نام غلام هم در رقابت با سهراب برای به دست آوردن دل نرگس تلاش می کرد. این دو با هم دوست بودند و بین خود او را از آن خود می دانستند و برای نرگس نقشه ها کشیده بودند. نرگس کم کم هر زمانی که غلام یا سهراب به او اظهار علاقه می کردند زیر چشمی نگاه می کرد و بعد از مدتی به آنها لبخندی هم می زد. با این کار هر دو بیشتر به اظهار عشق به او ترغیب شده بودند. حدود 6 ماهی از این ماجرا نگذشته بود که چند کلمه‌ای هم بین آنها رد و بدل می شد. یک روز عصر تابستان بود و نرگس برای خرید به چند مغازه که در زیر بازارچه کنار محله بود برای خرید رفته بود. هرچند که اقلامی که قصد خرید آنها را داشت در همان مغازه حاج حسین سر محله هم پیدا می شد، اما نرگس به عمد به بازارچه رفت. غلام او را دنبال کرد و وقتی سر پیچ که از دیدگاه عابران هر دو سوی مسیر مخفی بودند، غلام بسته کوچکی را به نرگس داد. نرگس اول نمیخواست آن را قبول کند ولی با اصرار غلام قبول کرد.
غلام از او می‌خواست که اگر ممکن است در جای او را ملاقات کند. به او گفت که دیگر شبها به خاطر او خوابش نمیبرد و همیشه در فکر اوست و دوست دارد که او را از نزدیک ببیند و دستهای او را در دست بگیرد، لبهایش که مثل گلبرگ هستند ببوسد. به او گفت که او را از خدا هم بیشتر دوست دارد و او را از همه چیز در این جهان بیشتر دوست دارد و می‌خواهد. نرگس اول حرف نمیزد و بیشتر به او نگاه میکرد، ولی با چشمانش به او گفت که او هم از او خوشش میآید. بعد از اینکه غلام اصرار کرد، نرگس گفت که برای ملاقات باید به آن فکر کند. این پیروزی بزرگی برای غلام بود. همان شب غلام در خانه دوستش سهراب را زد و خبر را به او داد. نقشه آنها این بود که هر کدام توانستند اول با نرگس قرار ملاقات بگذارد، دیگری را خبر کند تا در آن راستا بکوشد و او هم قرار بگیرد. آنها می دانستند که بعد از آن فقط زمان است که بین آنها و همخوابگی با نرگس قرار دارد. نرگس وقتی به خانه بازگشت، در داخل اتاق بسته کوچکی که غلام به او هدیه داده بود را با عجله باز نمود. یک سینه بند به رنگ قرمز بود. انگار آن را برای پستانهای زیبا و لوند او درست کرده بودند. سینه بند را در صندوق لباسهایش پنهان کرد. آن شب حتی موقعی که با جمشید شام می‌خوردند به غلام و حرفهای او فکر می‌کرد. دلش می‌خواست که آن شب همخوابگی کند. حرفهای غلام او را شهوتی کرده بود. بعد از اینکه رخت خواب پهن شد و با جمشید کنار هم قرار گرفتند، دستش را روی سینه جمشید گذاشت و به آرامی شروع به مالیدن موهای سینه جمشید نمود. نرگس طی مدت زناشویی با جمشید یاد گرفته بود که چه چیزی جمشید را شهوتی و احساسی می کند. جمشید از این کار خوشش می آمد و از اینکه نرگس در رخت خواب شیطانی می کند و مثل یک لاشه گوش نیست لذت می برد. این را چند بار نیز به نرگس گفته بود تا بیشتر به این کار تشویقش کند. 2 روز بعد از صحبت با غلام، سهراب سر راهش را گرفت و با حرفهایش او را اغوا نمود. همان شرط و شروط و وعده. سهراب برایش یک سینه بند و رژ لب آورده بود. رژ لب امر کمیابی بین زنان آن محله بود. زنان شهری و به اصطلاح اعیان که روسری و چادر نداشتند معمولاً از رژ استفاده می کردند، ولی زنان محلات فقیرنشین با این امور آشنایی نداشتند. نرگس سینه بند زرد و رژ لب قرمزی را که سهراب برایش هدیه آورده بود در همان صندوق لباسهایش پنهان نمود. قصد داشت که روزی به بهانه خرید از خانه خارج شود و بعد از برگشت به جمشید بگوید که این اقلام زنانه را خریده است و آنها برای داخل خانه و شب هاست تا شوهرش بیشتر از او خوشش بیاید و لذت ببرد. بعد از آن نرگس خریدش را از مغازه‌های سر محل نمی کرد و بیشتر دم غروب به بازارچه کناری می رفت. به این طریق یا با سهراب صحبت می نمود یا با غلام. نزدیک به 4 ماه از اولین صحبت‌هاشان با غلام نگذشته بود که نرگس قبول کرد که سه‌شنبه آینده که می‌دانست جمشید تا دیر وقت به خانه نمی‌آید، او را در محلی که غلام به او گفته بود ملاقات کند. محل مورد نظر چندان از خانه آنها دور نبود. خانه کوچکی بود که غلام و سهراب اجاره کرده بودند برای زنبازی و عیش و نوش و تفریح. روز موعود نرگس دلهره داشت. در آخرین لحظه تصمیمش عوض شد و به آن خانه نرفت. اما چند ساعت بعد پشیمان شد. ولی دیگر برای رفتن دیر بود. روز بعد غلام را دید. غلام از اینکه نرگس وعده خلافی کرده بود به ظاهر خود را ناراحت نشان داد و به او گفت که دیشب اصلاً نخوابیده است. حتی به او گفت که چند بار قصد خودکشی کرده بود. غلام خود بهتر می دانست که آن حرفها همه برای خام کردن نرگس است. مهم این بود که نرگس را منقلب کند و کلک غلام کارگر افتاد. نرگس به او قول داد که سه‌شنبه آینده حتما او را در همان محل خواهد دید. سه‌شنبه ساعت نزدیک به 6 بعد از ظهر سینه‌بند قرمزش که غلام به او هدیه داده بود پوشید.
لبهایش را با ماتیک سرخی که سهراب به او هدیه داده بود سرخ کرد. به خودش عطر زد و چادرش را سرش کرد و به بهانه خرید از خانه خارج شد. کمتر از 20 دقیقه نزدیک خانه‌ای که غلام منتظر او بود رسید. برای چند لحظه ای دلهره‌ای سر و پای نرگس را فرا گرفت. خواست برگردد ولی به خودش نهیبی زد و در خانه را به آهستگی زد. انگار غلام پشت در انتظارش را می‌کشید. بلافاصله در باز شد. غلام بود. او را داخل خانه کشید. نمی‌خواست کسی نرگس را ببیند. نرگس وارد حیاط کوچک خانه شد و غلام او را به داخل اتاقی راهنمایی کرد. همین که وارد اتاق شد، چشمش به سهراب و شخص دیگری افتاد. او از بچه‌های محله بود ولی اسم او را نمی‌دانست. کمی جا خورد و خواست از اتاق خارج شود که غلام مچ دست او را گرفت و گفت سهراب را که می‌شناسی و این هم جواد است. باید او را دیده باشی. من از آنها دعوت کردم که همه با هم اینجا باشیم و کمی با هم باشیم و بخندیم. نرگس در دلش شک داشت که آنچه غلام میگوید واقعیت دارد. با آنکه اعتمادی نداشت ولی به خودش قبولاند که نباید مسئله‌ای باشد و این یک گرد همایی دوستانه است. غلام نرگس را بالای اتاق نشاند و خودش هم کنار او نشست. سهراب برخاست و جعبه شیرینی آورد و اول به نرگس تعارف کرد. شیرینی بود که مورد علاقه نرگس بود. چای هم آماده بود. بعد از کمی صحبت و شوخی کردن، نرگس کمی آرام شد و احساس راحتی کرد. جواد شروع به جوک گفتن کرد و این باعث خنده و قهقهه‌های نرگس شد. دیگر به آنها خو گرفته بود. همه شروع به صحبت و شوخی کرده بودند. جواد گفت: بچه‌ها، اگر کمی شراب داشتیم خیلی خوب بود. آدم را شنگول می کند، به خصوص که شراب و شیرینی با هم سازگارند و مستی هم ایجاد نمی کند. سهراب گفت: از اتفاق چند بطر شراب داریم که مدت هاست در اتاق دیگر خاک می خورند. راست می گویی، شراب و شیرینی با هم سازگارند و این هم محفلی است دوستانه و غریبه‌ای هم که اینجا نیست. غلام گفت که شاید نرگس شراب دوست نداشته باشد. قبل از آنکه نرگس فرصت کند دهانش را باز کند، سهراب گفت که با اطمینان میگویم که نرگس خانم از این شراب خوشش می آید. به این دلیل که اولا واقعا طعم شراب ندارد، تلخ نیست و شیرین است و دومی که اصلا مستی ندارد و ما که نمیخواهیم مست شویم. چند استکان کوچک برای شادی و تفریح. غلام از نرگس پرسید که چه فکر می کند و به نظر او اشکالی ندارد. خودی هستیم و کمی تفریح. نرگس تا کنون دستش به مشروبات نخورده بود. هم دلهره داشت و هم دلش می‌خواست طعم شراب را بچشد. گفت باشه، من کمی می‌خورم. فقط برای چشیدن طعم. بلافاصله 4 استکان آماده شد و سهراب استکانها را تا نیمه پر کرد. جواد استکانش را بالا برد و گفت به سلامتی نرگس خانم، زیباترین زن محله. سهراب هم همین کار را کرد و اضافه کرد زیباترین زن شهر. غلام استکانش را بالا برد و گفت زیباترین زن عالم که این غلام را غلام خودش کرده. 3 نفری استکانهایشان را بالا کشیدند. نرگس تأمل کرد. غلام دستش را پیش برد و دست نرگس را گرفت و به سوی دهان نرگس برد. نرگس کمی از شراب را نوشید. طعم خوبی داشت. مثل شیره بود. بقیه آن را هم نوشید. دوباره صحبت شروع شد و دوباره شراب نوشیدند. نیم ساعتی نگذشت که چشمان نرگس خمار شد. پاهایش سنگین شده بودند ولی روحش سبک شده بود. نه فکر جمشید بود و نه فکر خانه و نه شامی که بنا بود آماده کند. این ملاقات برای کمتر از 1 ساعت در نظر گرفته شده بود. بیشتر از 1 ساعت گذشته بود و نرگس همه چیز را فراموش کرده بود. غلام دست بر روی ران نرگس گذاشت و در حالی که به او استکان دیگری شراب تعارف می‌کرد، آهسته رانش را شروع به مالیدن کرد. نرگس حرفی نزد، از جا تکان نخورد و اعتراضی نکرد. بدنش گرم شده بود. لرزش بدنش را فرا گرفته بود. غلام دست در سینه‌اش برد و پستان چپش را مالید. نرگس از خود بی اختیار شد.
غلام به بچه ها اشاره کرد و سهراب و جواد از اتاق خارج شدند. متکایی که گوشه اتاق بود را زیر سر نرگس گذاشت. نرگس دراز کشیده بود. غلام لباسهای نرگس را خارج کرد و خودش هم لخت شد. کنار نرگس دراز کشید و با نرگس عشق بازی را شروع کرد. نرگس غرق خوشی شده بود. از همخوابگی تا کنون اینقدر لذت نبرده بود. غلام کارش را تمام کرد و از اتاق خارج شد. سهراب وارد اتاق شد و کنار نرگس دراز کشید. او هم با نرگس عشق بازی و همخوابگی کرد. بعد از سهراب جواد وارد اتاق شد. نرگس چنان مست و گرم شده بود که اگر 10 نفر دیگر هم می‌خواستند با او همخوابگی کنند دیگر برایش مهم نبود. همه آنها را می‌خواست. بعد از جواد غلام دوباره وارد اتاق شد. نرگس را بوسید و یک بار دیگر با او خوابید. این عمل را سهراب و جواد هم تکرار کردند. ساعت نزدیک به 8 شب بود. نرگس کمی به خودش آمد و یاد جمشید افتاد. با عجله از جا بلند شد و گفت که اگر جمشید بفهمد او را خواهد کشت. غلام گفت که از کجا میفهمد؟ کسی اینجا خبرچی نیست و هیچ کس از این موضوع اطلاع پیدا نخواهد کرد. نرگس را از خانه خارج کردند. نرگس با عجله شروع به رفتن به سوی خانه کرد. وقتی وارد خانه شد، جمشید هنوز نیامده بود. با عجله کمی نان، پنیر، ماست و سبزی که از قبل داشت آماده کرد. صورتش را شست و برای اینکه دهانش بو ندهد تا مبادا جمشید شک کند، چند لقمه نان و پنیر و سبزی در دهان خود گذاشت. چای را آماده کرد. نیم ساعت بعد جمشید در را گشود و وارد خانه شد. همه چیز عادی بود. از نرگس پرسید که برای شام چه آماده کرده است. نرگس پاسخ داد که امشب برای اینکه چند هفته است هر شب گوشت خورده اند، امشب نان و پنیر و ماست و سبزی خوردن برای شام آماده کرده است. جمشید از این غذاها برای شام خوشش نمی آمد، اما برای اینکه نرگس را ناراحت کند گفت بسیار هم خوب است. آن شب جمشید خواست با نرگس همخوابگی کند، اما نرگس از این کار امتناع کرد. جمشید فکر کرد که شاید حالش خوب نیست و یا دوره ماهانه نرگس شروع شده است. 1 هفته دیگر از آن شب گذشت و باز هم نرگس تمایلی از خود نشان نداد. جمشید از دست نرگس ناراحت بود، ولی باز به روی خود نیاورد و در ذهن خود آن را به مشکلات زنانه که گاه برای همه زنها پیش می آید و درباره آن شنیده بود مربوط کرد. 2 روز بعد از ماجرای همخوابگی نرگس با غلام، سهراب و جواد، تقریباً همه جوانان محله از موضوع اطلاع پیدا کرده بودند. همه آنان دنبال فرصتی بودند تا با نرگس بخوابند. هفته بعد همان ماجرا دوباره در همان خانه با حضور غلام، سهراب و جواد تکرار شد. هر 3 نفر آنها برایش هدیه آورده بودند. از سینه بند تا عطر و جوراب‌های زنانه ابریشمی. جواد برایش 1 جفت گوشواره آورده بود. قیمتی نبودند، اما در چشم نرگس زیبا بودند. نرگس از هر 3 نفر آنها خوشش می آمد. با هم دوست شده بودند و با آنها راحت بود. چند ماه از این قضیه گذشت. یکی از جوانان محل به نام محمد که خیلی خاطرخواه نرگس شده بود و از موضوع اطلاع داشت، روزی سر راه نرگس قرار گرفت و از او خواست تا با او همخوابگی کند. وقتی با سردی نرگس روبرو شد، او را تهدید به افشای روابطش با آن 3 نفر نمود. نرگس گیج شده بود. کسی نمی بایست از آن رابطه اطلاعی داشته باشد. چه کسی آن را افشا نموده است؟ نرگس نمیدانست که فردای همان شب اول غلام ماجرا را برای 2 تن از دوستانش تعریف کرده بود و بعد از آن همه جوانان محل از ماجرا اطلاع داشتند. نرگس داستان محمد را به غلام گفت. غلام اظهار بی اطلاعی کرد و گفت شاید حدس میزند، هرچند که به خوبی اطلاع داشت که همه میدانند. غلام خود را در چشم جوانان محله قهرمان کرده بود. او اولین کسی بود که با نرگس خوابیده بود. همه جوانان محل به او غبطه می‌خوردند و این باعث خوشحالیش شده بود. همچنین سهراب و جواد.
آنها تبدیل به قهرمان شده بودند. خیلی ها با خود می گفتند که دوست دارند یک لحظه جای یکی از آن 3 نفر باشند. وقتی محمد به این نتیجه رسید که شانس خوابیدن با نرگس را ندارد، از حسادت موضوع را به مادرش گفت که دیده است که نرگس زن جمشید همراه آن 3 نفر وارد خانه ای شده است و این را چندین بار هم دیده است. مادر محمد، فاطمه سلطان، زن یاوه‌گو و خبرچینی نبود. از محمد پرسید که دروغ که نمیگوید. محمد قسم خورد که این را با چشمان خود دیده است و چند نفر دیگر هم گویا این را دیده اند و خبر دارند. فاطمه همان شب داستان را برای تقی شوهرش نقل نمود. تقی جمشید را می شناخت و با رستم خان آشنایی و دوستی داشت. از این خبر ناراحت شد و گفت این داستان اگر درست باشد خانمان جمشید و خانواده رستم خان را برای همیشه ویران می سازد. از طرف دیگر بعد از چند ماه نرگس به ندرت با جمشید می خوابید. دیگر جمشید بیماری زنانه نرگس را باور نداشت. روزی به نرگس گفت که اگر می خواهد او را پیش دکتر ببرد، ولی نرگس امتناع نمود و گفت که از حاج حسین عطار گل و گیاه گرفته است و به زودی خوب خواهد شد. حالا اکثر زنها در محله ماجرا را شنیده می دانستند نرگس خراب شده است. مردها هم کم کم از طریق همسرانشان به داستان واقف شده بودند، ولی کسی توان گفتن آن را به جمشید نداشت. جمشید متوجه تغییر رفتار بقیه به خود شده بود، ولی هرچه فکر می کرد نمی توانست دلیلی برای آن پیدا کند. روزی آن را با نرگس در میان گذاشت. نرگس گفت که به خاطر درآمدش به او حسودی می کنند. هرچند اول از این جواب قانع شده بود، ولی بعداً دوباره شک کرد. 4 ماه از رابطه نرگس و آن 3 نفر گذشت. یکی از دوستان فریدون به رابطه بین نرگس و غلام پی برد و وقتی همسرش آن را تایید نمود، آن را به فریدون خبر داد. فریدون از جمشید خواست که به خانگشان برود. وقتی ماجرا را به جمشید گفت، فریدون به او گفت که حیثیت خانوادگی آنها لکه‌دار شده است و اصلاً حیثیتی نمانده است. همان شب دایی نرگس را خبر کردند. تصمیم گرفتند که نرگس را زیر نظر بگیرند. فریدون اطلاع داشت که کدام روز نرگس به آن خانه می رود. هفته بعد جمشید به نرگس گفت که آن شب دیر خواهد آمد و احتیاجی به غذا پختن نیست. همانجا سر پستش شام خواهد خورد. آنها همه زمینه را برای نرگس آماده کردند. نرگس هم خوشحال بود که آن شب دغدغه شام پختن را ندارد و بیشتر میتواند با غلام، سهراب و جواد بماند. عصر آن روز نرگس مثل همیشه آرایش کرد و از خانه خارج شد. نمیدانست که شوهرش و فریدون برادر شوهرش او را تعقیب میکنند. ساعت 5 بعد از ظهر پاییز بود که وارد خانه شد. نیم ساعتی گذشت. نرگس مشغول همخوابگی با سهراب بود که ناگهان درب خانه با لگد باز شد و جمشید و فریدون وارد خانه شدند. قبل از آن که نرگس بتواند خود را به طور کامل جمع جور کند، جمشید بالای سرش بود. همانطور نیمه لخت موهای او را در میان دست چپش گرفت و با چکمه‌های پاسبانیش محکم به وسط پاهای سهراب زد. سهراب از درد به خود پیچید و روی زمین افتاد. نرگس در زیر چنگال جمشید بود و باران لگد بر سر و روی سهراب سرازیر. غلام و جواد بعد از دریافت چند لگد از فریدون از خانه گریخته بودند. همسایه ها جمع شده بودند و کوچه پر از آدم شده بود. سهراب آش و لاش شده بود. جمشید قصد داشت هر دو را زیر لگدهایش بکشد. یکی از همسایگان سهراب را که خون‌آلوده و نیمه جان بود از زیر لگدهای جمشید رهاند. جمشید نرگس را همانطور که موهایش را چسبیده بود کشان کشان از خانه خارج کرد و به سوی خانه خود روان شد. جمعیت زیادی او را همراهی می کردند. هیچ کس در صدد کمک به نرگس نبود. از دید آنها جمشید حق داشت که حتی او را بکشد. نرگس سزاوار 100 بار بدتر از آنچه بر سرش می رفت بود. نرگس فاحشه شده بود و زن فاحشه و هرزه باید کشته شود.
بین راه هر چند قدمی برمیگشت و لگدی به او میزد و جیغ نرگس بیشتر به هوا میرفت. وقتی به محله رسیدند، سر محل جای سوزن انداختن نبود. همه از خانه هاشان بیرون بودند. سهراب نرگس را به داخل خانهشان کشید و باز هم شروع به زدن بیشتر کرد. حالا علی دایی نرگس هم آمده بود. او هم نرگس را میزد. تنها مادر بزرگ نرگس بود که وقتی خبردار شد سراسیمه تا آنجا بدون چادر و پاپتی دوید. وقتی وارد خانه شد نرگس بیرمق شده بود. خود را روی نرگس انداخت و خود را سپر او کرد. علی و جمشید می‌خواستند او را از روی نرگس دور کنند تا کار نرگس را همانجا تمام کنند. ولی مادر بزرگ ول نمی‌کرد. چند زن دیگر هم آمدند و نرگس را از دست شوهر و دایی‌اش نجات دادند و از خانه خارج کردند و او را به خانه یکی از اقوام بردند. آن شب تمام افراد دور و نزدیک خانواده رستم خان در خانه فریدون جمع شده بودند. اتفاق نظر این بود که این ننگ بزرگی است و به هیچ طریق نمیتوان از آن گذشت. تنها مرگ نرگس بود که میتوانست آن لکه ننگ را از دامان خانواده پاک کند. آن شب در ظاهر تصمیمی گرفته نشد. وقتی همه رفتند، علی دایی نرگس خانه را ترک نکرد. فریدون جمشید را نگاه داشته بود. می‌دانست که جمشید ممکن است یا کسی را بکشد و یا بلایی سر خود آورد. علی به جمشید گفت که قصد من این است که بی سر و صدا او را بکشم. علی نیت کرده بود که در چند روز آینده نرگس را به جایی ببرد و آنجا یا او را خفه کند و یا با ضربات کارد به زندگی ننگینش خاتمه دهد. گلندام از درون اتاق به پچ‌پچ آنان گوش می‌داد. با اینکه از کار نرگس شرمگین بود ولی دلش نمیخواست که او را بکشند. این هم دردسر ایجاد میکرد و همین که مشکلی را حل نمیکرد. کاری بود که شده و آبروی خانواده ریخته شده. تنها کار این است که جمشید او را طلاق دهد و از شر نرگس راحت شود. چون هنوز هم بچه این ندارند. دردسری هم ایجاد نخواهد کرد. گلندام فردای آن شب قصد کشتن نرگس را به مادر بزرگش گفت. 2 روز بعد نرگس که کمی بهتر شده بود هنگام غروب یواشکی با بقچه زیر بغل از خانه مادر بزرگش خارج شد. بعد از آن هم دیگر کسی او را ندید. با ناپدید شدن نرگس خیلی از افراد محل گمان زنی می کردند که جمشید و علی او را یواشکی سر به نیست کرده اند و جسدش را در جای خاک نمودند. اینها همه گمان زنی بود. جمشید به خاطر شغل پاسبانیش این را انکار می کرد. علی در این زمینه حرفی نمی زد. او دلش می خواست که بقیه اینطور فکر کنند. تحقیقات شهربانی هم نتیجه این نداشت و هم جمشید هم علی هر دو ناپدید شدن نرگس را به فرار از خانه مربوط می کردند. هرچند که علی به ماموران آگاهی گفته بود که دختر خواهرش شانس آورده است که از خانه در رفته است و الا او را می کشت. ننگ نرگس باعث شد که غلام، سهراب و جواد تا مدت‌های مدید خود را در محل نشان ندهند. از آنجایی که سهراب از اقوام جمشید بود، وقتی به مادر او گله شده بود که چطور پسر بیغیرتش حاضر شده است که چنین کاری کند و آبروی همه آنها را ببرد، جواب داده بود که پسر من بیگناه است. در دیگ سمنو باز بود، پسر او هم انگشتی به دیگ زده است. تقصیر پسر او نیست. تقصیر با آن کسی است که در دیگ را باز گذاشته است و الا پسر او جوان است و نادان. بعد از آن جمشید را به ندرت کسی سر محله می دید. صبح‌های زود به پستش می رفت و شبها دیر به خانه می آمد و سعی می کرد با افراد محل کمتر معاشرتی داشته باشد. این از سر رنجش نبود، از شرم و خجالت بود. چندین سال بعد یکی از زنان محله تعریف می کرد که در مشهد زنی را با پسر بچه‌ای حدود 6 ساله دیده است که شباهت زیادی به نرگس داشت. می گفت که سعی کرد با او صحبت کند، اما وقتی به سوی او رفت آن زن با بچه در میان جمعیت ناپدید شد. در کوچه های خاکالود شهر ما مردگان متحرک. audiobook.com
من میگویم که همه ما مردگان متحرکیم. مردگانی هستیم که سالهاست مرده ایم و خود نمیدانیم. بعد از اینکه کم کم در دل جامعه و در بین عرف و عادات فرهنگی استحاله میشویم، چنان به مرگ تدریجی خود خو میکنیم که زمانی که کاملا مردیم دیگر نمیدانیم که مرده ایم و مردگان متحرکی شده ایم که بنابر همان عرف و عادات اجتماعی که ما را به قتل رسانده، هر روز صبح بدون هیچ گونه آگاهی و به روال سابق برمیخیزیم و به ادامه کارهای سابق میپردازیم. این که میگویم نمیدانیم همین نکته است که چگونه سایه‌ای از دوران زنده بودن هنوز میتواند ما را حرکت دهد. میگویند که آدمی تا حرکت میکند زنده است. همین سخن است که دوست دارم توجه شما را به آن جلب کنم که این نیز خود توسط مردگان متحرک ساخته شده تا پرده‌ای باشد بر واقعیت مرده بودنشان. زمانی که هنوز قدرت تخیلی در آدمی وجود دارد و خونش در پی تازگی است و ترسی به دل راه نمی‌دهد و از عواقب نترسی‌هایش دلهره‌ای ندارد و جز خیرخواهی دغدغه‌ای دیگر به دل راه نمی‌دهد که همه نشانه‌های زنده بودن است، آنگاه می‌بیند که اطرافش را مردگان متحرک پر کرده‌اند. اما چگونه است که من نویسنده این نوشتار در این دوران پیری به این امر واقف گشتم؟ همان نکته است که بر خودم پوشیده مانده است و نمیفهمم که چگونه به این امر پی بردم. چگونه می شود که مرده متحرکی به این امر پی ببرد؟ این از عجایب جدیدی است که با آن دست به گریبان شده ام. یکی از این مردگان متحرک برای من نوشته است که تو آدم خوبی نیستی. دلیلش هم این بوده است که حالا که در ناز و نعمت به سر میبرم و زندگی شاهانه ای دارم، چرا بخشی از درآمد کار روزانه خود را به آنان نمی بخشم تا آنان نیز در ناز و نعمت زندگی کنند. میگویند تو سالها پیش زمانی که زنده بودی هسته خرماهایی را که ما با آن بازی می کردیم از ما گرفتی و به کودک دیگری دادی تا او هم هسته خرمایی برای بازی داشته باشد. و برای رفع این ستم 60 سال بعد لازمه اش این است که تو بخشی از درآمد ماهانه خود را به ما بدهی، چرا که آن ستم در آن سالها چنان ضربه روحی به ما وارد کرده است که هنوز هم ما را در زندگی عقب نگه داشته است. دیروز صبح وقتی از خواب برخاستم دیدم که سرم گیج می رود. فکر کنم در آن تاریکی یادم رفته بود که سالهاست مرده‌ام. یکی از نشانه‌های مردگان متحرک همین است که بیشتر اوقات به ویژه هنگامی که بنابر واکنش‌های ماهیچه‌ای صبح‌ها چشمان خود را باز می‌کنند، این تصور نابجا به آنان دست می‌دهد که زنده اند. شاید هم رفتن به دستشویی که از لزومات حرکات خود به خودی ماهیچه‌ای در هنگام صبح است، آدمی را به این تصور می‌کشاند. شاید. هنوز به همه این امور به خوبی پی نبرده‌ام. به هر حال داشتم میگفتم که سرم گیج میرفت. بنابر عادات قدیم دلواپس شدم. پیش خود فکر کردم که مبادا زمین بخورم و استخوانی در بدنم شکسته شود. دلم نمیخواست که دردی به دردهای دیگر بدنم اضافه شود. تنها مردگان متحرک به این امور توجه زیاد دارند. در دورانی که هنوز به طور واقعی زنده ایم به این جور مسائل زیاد فکر نمی کنیم و یا اصلاً نمی اندیشیم. برای همین هم در آن زمانها شور انقلابی داریم و همواره در پی سرنگونی رژیم‌های دیکتاتوری و ایجاد تغییرات هستیم. با خود گفتم که این نشانه خوبی نیست و باید مواظب باشم. به جای اینکه خود را آماده کارهای روزانه کنم، برخلاف عرف و عادات همیشگی باز بر روی تخت دراز کشیدم. یک آگاهی نیمه بندی به من می گفت که بهتر است امروز سر کار نروم و در خانه بمانم. شاید این سرگیجه رفع شود. تمام روز سرم گیج می رفت. شاید این سرگیجه به طور غیر مستقیم برخاسته از یک آگاهی پسمانده از دوران بسیار دوری بود که می‌خواست بگوید تو دیگر آن آدم سابق نیستی. مگر نمی‌دانی که سالهاست دیگر وجود نداری و این بدن مرده متحرک شبحی است از آدمی که وجود داشت. اما کو گوش شنوا.
مردگان متحرک گوش شنوان ندارند. ما بیشتر اوقات بنابر یک سنت و عرف نانوشته در موقع صحبت دیگران گوشهای خود را تیز می کنیم که همه نشانه توجه و دقت به موضوع مطروح است، اما در همان زمان در سرهای خالی خود در پی موضوعات دیگری هستیم. بعد از اینکه کمی از سرگیجه‌ام کاسته شد، دیدم که خانمی که خود را همسر من معرفی می کند، مرتب دارد درباره علف‌های باغچه‌اش که به اشتباه آن را باغچه‌مان می‌نامد حرف می‌زند. دیدم که لبانش حرکت می‌کنند، ولی نمی‌دانم چرا به جز همان چند کلمه اولیه هیچ چیز دیگری را نمی‌شنیدم. در سرم علف وجود داشت، ولی آن علف‌های آن باغچه نبود. گاهی چنان دراز می شدند که مثل آن لوبیای جادویی جک سر به آسمان می گذاشتند و لابلای ابرها گم می شدند. دیدم غولی در آن بالاها نشسته است و به من نگاه می کند. علف را همینطور تکان می دادم تا او را به پایین بیاندازم و غاز تخم طلایی او را از او بدزدم. بیشتر روز را خواب بودم. آنچه را ما مردگان متحرک خواب می‌نامیم بستن چشم هاست و دیگر نفهمیدن. نه رویایی، نه تحرکات ذهنی، نه خاموشی مطلقی که ما را از مردگان دیگر برای چند ساعتی دور می‌کند. شاید هنوز کاملا نمرده ایم و هنوز در اعماقمان، در زیر استخوان‌های در هم تکیده ما، آن زیرها می‌گویم شاید هنوز کمی زندگی جاری است. که گاهی در شرایط خاصی به طور موقت می‌خواهد از این دوگانگی خود را خلاص کند و دوباره سر درآورد و ما را زنده کند یا به یادمان بیاورد که مرده ایم. شاید هنوز امیدی هست و شاید بتوانیم از این مرگ خود را رها کنیم. شاید دلم می‌خواهد اینطور فکر کنم. شاید این هم یکی از همان واکنش‌های غیر طبیعی ماست به این مردن و ندانستن. باید در این باره نیز اگر روزی دوباره زنده شدم فکر کنم و اگر هم شد تحقیقی انجام دهم. البته تحقیقات گوگلی در این باره نمیتواند معیار باشد. این موتورهای تحقیقاتی که گوگل و یا یاهو دارند بیشتر توسط مردگان متحرک و یا نیمه مردگان نوشته شده اند برای گول زدن ما مردگان متحرک. به طبع آنها نمیتوانند معیار باشند. این موضوعی است که دیروز به آن پی بردم. دیروز در بین دو سرگیجه در همین گوگل دیدم که نوشته است که تخم مرغ برای آدمیان چندان بد هم نیست. بعد از خواندن نصف مطلب دیدم که برخلاف مطالب قبلی در همین گوگل که می گفت تخم مرغ کیسه زهری است برای آدمهای مسن، یک بار ورق برگشته است و شیطان دیروزی به فرشته امروزی مبدل شده است. یادم می آید زمانی که هنوز زنده بودم در کتاب تاریخ تمدن اثر ویلدورانت در جلد اول آن از 13 جلد به انگلیسی جمله ای بود به این مضمون که آنچه زمانی پرهیزگاری بود به گناه تبدیل شد و آنچه زمانی گناه به پرهیزگاری. فکر کنم ویلدورانت هیچ وقت به مردگان متحرک تبدیل نشده بود. اینجور حرفها از مردگان متحرک بعید است. البته من شاید صلاحیت قضاوت در این امر را نداشته باشم. شاید یکی از همین خوانندگان و یا شنوندگان این نوشتار بگوید آخه تو کی هستی که بخواهی در این موضوعات پیچیده صاحب نظر باشی یا خود را صاحب نظر بدانی؟ هان، چه کسی به تو این اجازه را داده است که ما را مرده متحرک بنامی؟ شاید تو مرده متحرکی، اما فکر نکنم که ما چنین باشیم. شاید تو مأمور سیا باشی و می‌خواهی ما را ناامید کنی. این هم می‌تواند یکی از نقشه‌های امپریالیسم و صهیونیسم باشد برای از راه به در کردن این امت. هیچ استدلالی برای رد این استدلال‌ها ندارم. سرگیجه دیروزی من انگار نوسانی شده بود. بین دو سرگیجه بعدی به یاد اشعار مولوی افتادم. می‌دانید؟ در همه این دوران همواره از اشعار مولوی خوشم آمده است. شاید بتوان مرا یکی از هواداران و عاشقان شعرهای مولوی دانست. اما نمی‌دانم چرا دیروز این اشعار را به شکل دیگری دیدم. می‌دانید؟ و شاید هم به شما گفته اند و به همه ما گفته اند و شاید هم در جایی خوانده ایم که مولوی قبلا هیچ نبود. ملایی بود که برای خودش قلمرویی در قونیه به پا کرده بود.
و پیش نماز بود و اصول فقهی را برای مردمان باز می کرد و از زمره مردان خدا شناخته شده بود تا اینکه با عارفی به نام شمس آشنا شد و نتیجه این آشنایی شوریدگی او شد و از همان نقطه از همه چیز و از همه جا برید و از فقه جدا شد و چشمه ای جوشان از شعر شد و اشعار او چنان پیچیده و دامنه دار شد که برای درک آنها باید سالها آموزش ببینی تا بتوانی کمی آن را درک کنی. اینها را به درجاتی بیشتر ما شنیده ایم. اما بین دو سرگیجه دیروزیم آن را ناگهان از زاویه‌ای دیگر دیدم. خدا مرا ببخشد. میدانم که هرچند مرده متحرکی هستم و مردگان متحرک چنین نمی اندیشند و چنین نمی گویند، اما همانطور که قبلا اشاره کردم شاید هنوز ذره‌ای جان در زیر آن استخوان‌های در هم تکیده وجود دارد که گهگاهی می‌خواهد سر بلند کند و مرا از این مردگی نجات دهد. با خود فکر کردم که درست است که مولوی به عرفان و تصوف روی آورد و خود را در عشق حل نمود، اما آیا این غرق شدن کار درستی بود؟ آیا از مرده‌ای به مرده متحرک دیگر تبدیل نگردید که دیگر چشمانش از همه جا برید و هیچ دردی را حس نکرد؟ میگویند او بزرگترین انسانگرای بشریت است. آیا واقعاً چنین بوده است؟ آیا این تصوف زندگان را به مردگان متحرک تبدیل نمی کند؟ از آنجایی که خود را یکی از اعضای جامعه مردگان دوران معاصر می دانم و می توانم بر اساس آموزه های دوران زنده بودنم آن را به دورانهای پیش نیز تعمیم دهم، با خود می اندیشم که تصوف زندگان و یا مردگان متحرک را بیشتر به مرده بودن تبدیل کرده است تا به زنده بودن و انسان بودن. پرسشی که پیش می آید چنین است: آیا می توان بزرگترین انسانگرای بشریت بود ولی درد انسان را حس نکرد؟ آیا می توان ناظر بر سوزاندن زندگان و یا نیمه مردگان بود ولی آن درد را حس نکرد؟ آیا این یک تناقض ساختاری در این دیدگاه نیست که آدمی را چه زنده و یا نیمه مرده چنان از خود بی خود سازد که دیگر درد هیچ زنده و یا نیمه زنده ای را حس نکند و از کنار آن به راحتی بگذرد و خم به ابرو نیاورد؟ آیا چنین امری می تواند صادق باشد؟ هرچه بیشتر به این امر می اندیشم بیشتر به این نتیجه می رسم که انگار مولوی با ملاقات با شمس کاملا مرد و دیگر حتی آن مرده متحرک هم نبود. پس چگونه می شود که مرده چنین داستان سرایی کند؟ چگونه می شود چنین شوریدگی داشته باشد؟ آیا اینها درک ناقص ماست؟ آیا اینها نتیجه تخیلات ما و برداشت‌های ما مردگان متحرک نیست که در هنوز تحت تأثیر آن نیمه جان زیر خاکستر درونی خود چنین می‌خواهیم و آن اشعار را به چنین شکلی نگاه می‌کنیم؟ آیا اینها نتیجه همان مردگی با حرکات ما نیست؟ میگویم مگر می شود که بزرگترین آدمگرای تاریخ بود و آنگاه کشتار میلیونها آدمی را ندید و انگار نه انگار که آبی از آب تکان خورده است و آن را مشیت الهی دانست، چرا که کافران به درگاه خدای او دعا کرده بودند و از او کمک خواسته و آنگاه خدای مسلمانان به آن کافران قدرت داد تا سرزمین‌های پیروان او را به خاک و خون کشند. درست است که آن روزها گوگل وجود نداشت و واتس اپ و تلگرام وجود نداشت و مردگان متحرک به راحتی امروز نمی توانستند با یکدیگر رابطه صوتی و تصویری داشته باشند، اما هنوز کاروان وجود داشت. هنوز مسافران می آمدند و می رفتند و اخبار بعد از چند ماه به بقیه می رسید. پس چگونه است که بزرگترین انسانگرای تاریخ هیچ اشکی نمی ریزد و در تمام شاهکارهایش حتی یک بار هم به این کشتارها اشاره نمی کند و هیچ اشکی برای میلیونها انسانی که از دم تیغ گذشته نمی ریزد، هرچند که چند دهه از آن گذشته باشد و هنوز در گوشه و کنار ادامه داشته باشد؟ آیا معنی انسانگرایی این است؟ پس بین این انسانگرا و آنانی که به سلاخان تاریخ مشهورند چه فرقی وجود دارد؟ چون شاعر بوده است و حرفهای عمیق زده است باید او را بزرگ کنیم و بر فرق خود گذاشته حلوا کنیم؟ هرچند که درد آدمیان را هیچگاه حس نکرد و به آن اهمیت نداد. میگویم آیا مردم معاصر آلمان بیشتر انسانگرا هستند و یا مولوی؟
آدمیانی که نسلی بعد هنوز از زخمی که پدران آنها بر آدمیانی دیگر تنها به خاطر نژاد آنان و بر اساس عقاید آنان بر آنان روا کردند بر خود نفرین می کنند و از شرم آن ستم به خود می پیچند و خود را نمی توانند ببخشند. آیا اینها انسانگراتر نیستند؟ چرا ما مردگان متحرک از دیدگاهی که ما را از انسانیت خود خالی می کند چنین شعف زده می شویم؟ چگونه است که ما هنوز آن را می طلبیم بدون هیچ گونه تعمقی؟ آیا این نتیجه همان مردگی ما نیست؟ اگر مولوی بزرگترین متفکر و انسانگرای تاریخ از کنار آن همه جنایت مغول به راحتی گذشت، چرا ما مردگان متحرک بایستی از درد سیل زدگان در ایران و یا زیر آوارماندگان زلزله‌های بم و کرمانشاه از خود بی خود شویم؟ آیا مولوی کارش درست‌تر است یا مردمانی که دور هم جمع می‌شوند، اشک می‌ریزند، پول جمع می‌کنند تا به کمک سیل زدگان و زلزله زدگان بشتابند؟ آیا این مولوی است که این چنین بی درد و بی احساس است یا آن دیدگاهی که او را از این موضوعات جدا می سازد؟ کدام را باید سرزنش کنیم اگر جای سرزنشی باشد؟ باز در بین دو سرگیجه تلویزیون برنامه‌های متعددی پخش می کند. می بینم که باز تلفن‌های باهوش جدیدتری به بازار آمده است. با دوربین‌های بهتری، با دقت بالاتری و با ظرفیت‌های بیشتری. آدم چقدر دلش می‌خواهد که تلفن 1 ساله اش را با یکی از اینها تاخت بزند. زنی که خود را همسر این مردگ متحرک می‌نامد می‌گوید که آیا قصد دارم تلفن سامسونگ گلکسی 9 پلاس خود را با این آخری که تازه نشان دادن تعویض کنم؟ بنابر سنت و عرف معمولی همه مردان مردگ متحرک و برای حفظ نظام مقدس اجتماعی و بنابر آداب خانوادگی می‌گویم نه عزیزم، اینی که دارم برای چند سالی خوب است. آن را آنقدر استفاده می کنم تا یا بسوزد و یا خود به خود از درد پیری اوراق شود و در هم بریزد. بعد با خود می گویم که این زن بعد از 30 و اندی سال زندگی با این مردگ متحرک هنوز ظاهر او را درست نمی شناسد. عجبا از این همه بی‌دقتی و بی‌توجهی به امور مهمه زندگی. عجبا. در کوچه های خاکالود شهر. علی صالح. چند روز بود که علی صالح هم اضطراب داشت و هم خوشحال بود. علی صالح 2 روز پیش 25 ساله شده بود و انتظار اولین بچه‌اش را داشت. زنش به او گفته بود که برایش پسر خواهد زایید. حال اینکه نگار از کجا این موضوع را می‌دانست برای علی معمایی شده بود. علی جوان خوش‌سیمایی بود با موهای صاف و خرمایی روشن و چشم‌هایی سبزگونه. پوستش از پوست بقیه خانواده‌اش سفیدتر بود. مادرش میگفت که این ارثیه مادر بزرگش بوده، چون مادر بزرگش پوستی سفید با چشم‌های آبی و موهای خرمایی خیلی روشن داشت. مادرش مهری این را با اطمینان میگفت، زیرا مادر بزرگش را به خوبی به یاد داشت و افراد مسن خانواده این موضوع را تایید میکردند. علی چند برادر و خواهر داشت ولی همه آنها گویا به خانواده پدری رفته بودند. پدر علی، جواد، نسبتاً سبزه بود با چشم‌های سیاه و موهایی از چشم‌هایش سیاه‌تر. مهری معمولی بود و نه سبزه بود و نه مثل مادر بزرگش زاغ و سفید. علی فرزند اول بود و برای سالها عزیز دردانه پدر و مادر بزرگها. با آمدن خواهر و برادرهایش کمی دردانگیش را از دست داد تا جایی برای دیگران هم باز شود، ولی تا حد زیادی همچنان عزیز باقی مانده بود. در دبیرستان رشته علوم طبیعی را انتخاب کرد. شاگرد بدی نبود و نسبتاً درسخوان، اما سر و گوشش مثل تمام نوجوانان همسن و سال خود می جنبید و دنبال دخترها بود. بعد از گرفتن دیپلم خدمت سربازی را انجام داد و بعد پیش پدرش به کار مشغول شد. جواد پدرش دندانساز بود.
تحصیلات دانشگاهی نداشت ولی در دندانسازی مشهور بود و کارش عیب و ایرادی نداشت. این را همه کسانی که برایشان دندان ساخته بود قبول داشتند. جواد آدم متدینی بود که نماز و روزه اش در هر شرایطی انجام می شد. تا آنجا که یاد داشت از سنین پایین نه تاکنون نمازش قضا شده بود و نه روزه ای را از دست داده بود. یک بار هم که سالها پیش در اثر بیماری مجبور به روزه خواری شده بود در برابرش 2 روزه اضافی گرفته بود. همه افرادی که او را از نزدیک می شناختند درباره او خوب می گفتند. مرد مهربانی بود که آزارش به کسی نمی رسید. مرد خیری بود. همه که تلاشش را کرده بود که بچه‌هایش را افرادی با ایمان بار بیاورد، ولی علی از زمانی که به خدمت سربازی رفته بود دیگر اهل نماز و روزه نبود و این کمی بین او و پدرش آب را گل آلود کرده بود. حتی با این وصف هم هنوز هم پیش پدرش عزیز بود. پدرش معتقد بود که در آن دوره جوانها گاهی از راه کمی منحرف می شوند ولی اگر بچه بنمایه خانوادگی خوبی داشته باشد بعد از چند سالی دوباره به مسیر اولیه باز می گردد. بعد از گرفتن دیپلم علی نخواست که امتحان کنکور بدهد. می خواست به سربازی برود و بعداً پیش پدرش کار کند. 2 سال سربازی او بدون حادثه‌ای مهم گذشت. کمتر از 1 هفته بعد از اتمام دوره سربازی و بازگشت به خانه پدریش در کارگاه دکتر صالح مشغول به کار شد. چند ماه اول نیمه وقت ولی بعداً تمام وقت در کارگاه بود. 1 سال بعد از اینکه علی پیش پدرش رسما شروع به کار کرد، پدرش او را شریک خود کرد ولی درآمد به نسبت 30-70 تقسیم می شد. علی هنوز زن و فرزندی نداشت و مخارجش زیاد نبود. پدرش به او قول داده بود که با تشکیل خانواده سهمش بیشتر شود و با مرور زمان وقتی که او بازنشسته شود همه کارگاه دندانسازی از آن او شود. علی قبول کرده بود و در ضمن از کار پدرش خوشش می آمد. از زمانی که خیلی جوانتر بود حرفه پدرش به تدریج یاد گرفته و دندانساز ماهری گردیده بود. در سن 17 سالگی به مادرش پیشنهاد کرده بود که میتواند همه دندانهای او را درآورد و برایش 1 دست دندان آریه‌ای خوب با روکش طلا بسازد. مادرش فقط خندیده بود. مهری دندانهایش هیچ عیب و ایرادی نداشت و حتی 1 کرم خوردگی ساده هم در بین دندانهایش دیده نمیشد. به خاطر خوشتیپیش علی بین دخترها هواخواه زیاد داشت. بعضی از دخترها که او را می دیدند یا زیرچشمی و یا گستاخانه او را نگاه می کردند و هرچند که در ظاهر نشان نمی دادند و یا تظاهر به خجالت و یا پاکدامنی می کردند اما در ته دل دوست داشتند که با او حرف بزنند. او معمولاً در این امور پیش قدم بود و چه اینکه دختری او را نگاه می کرد یا نه معمولاً همیشه چند نامه عاشقانه با خود حمل می کرد تا یا به دختران بدهد و یا در جلوی پایشان به زمین بیاندازد تا آنها آن را بردارند. به ندرت دختری پیدا می شد که همان دفعه اول نامه را از زمین بر ندارد. یکی از دوستان مادرش چند بار به مهری گوشزد کرده بود که علی چشم چران است و دخترباز و این برای آنها خوب نیست. از دست مهری کاری ساخته نبود جز نصیحت کردن که همواره با انکار 100% علی روبرو می شد. پدرش به این موضوع آگاه بود ولی از دست او هم کاری ساخته نبود. وقتی در دبیرستان بود روزی موقع ظهر که دبیرستان تعطیل شده بود برادر یکی از دخترها که با علی دوست شده بود راه را بر او بست. دختر زهره نام داشت و برادرش احمد روس از جوانان اهل دعوا و به اصطلاح بزن بهادر محل بود. روس از آن جهت لقب احمد شده بود که شبیه روس‌ها بود با موهای فرفری طلایی و چشمان سبز، قدی بلند و 4 شانه. اینکه اولین نفری که اسم را روی او گذاشته چرا فکر کرده بود که روس‌ها دارای چنین شمایل و مشخصات هستند؟ شاید به دوران گذشته تاریخ قاجار برمیگردد که روس‌ها پوزه ارتش ممالک محروسه ایران را به خاک مالیده بودند و شاید در ذهن آن شخص از گفتار و نوشتارهای کتاب‌های تاریخ دبیرستانی چنین استنباط شده بود که ارتش روس چنین سربازانی داشته که جنگ را برده بودند. شاید. به هر حال احمد روس یقه علی را گرفته بود و او را مثل پرکاهی به سینه دیوار دبیرستان کوبیده بود و چنان با مشت به صورت او زده بود که علی قبل از آن که به زمین بیفتد از حال رفته بود.
بعد از آن دیگر سراغ زهره نرفته بود، اما این کتک به هیچ طریقی در اصل ماجرا و کشش دختربازی او تأثیری نکرد. ظاهراً چند بار دیگر از این کتک‌ها خورده بود و همیشه اوضاع به روال سابق برگشته بود. نگار، دختری که او را اسیر نمود، انتخاب خود علی نبود. او را مهری، مادرش برای او پیدا کرده بود. آثار بجامانده از دوران جوانی مهری حکایت از زیبایی او می‌کرد. نگار، دختر حاج اسماعیل، یکی از تجار بازار بود که از اوضاع مالی خیلی خوبی برخوردار بود. حاج اسماعیل معروف به حاجی را در تمام بازار پارچه فروشان می شناختند. تقریباً بیش از نیمی از تجارت پارچه زیر نظر او انجام می گرفت. او هرچند که حجره‌اش در بازار بود ولی واردات پارچه را در اختیار داشت و به خیلی از شهرها و فروشگاه‌های شهر پارچه صادر می کرد. تجارت او از هند تا انگلیس را در بر می گرفت. حاج اسماعیل از دوستان پدر علی بود. آشنایی آنان زمانی شروع شد که حاج اسماعیل برای دندانهای مصنوعی به پدر علی جواد رجوع کرده بود. جواد صالح دندانساز به دکتر صالح معروف بود. این عنوان از تجربه به دست آمده بود و نه از طریق تحصیلات دانشگاهی. بعد از اینکه چندین بار حاج اسماعیل به دفتر و دندانسازی دکتر صالح مراجعه کرده بود، آشنایی آنان ریشه دوانید و در طول زمان به دوستی توأم با احترام به همدیگر تبدیل شد. دوستی بین حاج اسماعیل و دکتر صالح تا آنجا پیش رفت که بعضی اوقات بدون اینکه از قبل به هم اطلاع داده باشند، برای نهار و گذراندن ساعاتی در مجاورت همدیگر به خانه یکدیگر رفت و آمد می‌کردند. این امری عادی بین آنها شده بود. این دوستی بین خود خانواده آنها وجود نداشت و زنان آنها از این دوستی دور بودند. همین دوستی بود که دکتر صالح را بران داشت که نگار را برای همسری علی در ذهن خود داشته باشد. نگار دختری بود زیبا با موهای مشکی، چشمانی به رنگ قهوه‌ای روشن میشی، کمی سبزه ولی نه سبزه تیره. برخلاف علی که نسبتاً بلند بود، نگار قدی متوسط حدود 160 سانتی متر داشت. بدنی باریک‌اندام و زیبا. خانواده اسماعیل در ناز و نعمت بزرگ شده بودند، اما این به معنی اینکه نوکر و کلفت داشته باشند نبود. نگار تا دیپلم دبیرستان خود را در رشته طبیعی نگرفت، در خانه به جز آخر هفته ها زیاد کار خانه انجام نمیداد، ولی در تابستان ها که تعطیل بود در امور تمیز کردن خانه، آشپزی و غیره کمک مینمود. نگار از ترس پدرش جرأت هیچ کاری به جز مدرسه رفتن و به خانه بازگشتن را نداشت و از آنجایی که پدرش هم مرد متدینی بود و هم شناخته شده، توان اینکه کاری کند که مبادا آبروی پدرش به خطر بیفتد را نداشت و قلباً هم اصلاً راضی به این امر نبود. بسیاری از دخترهای همکلاس او یواشکی دوست پسر داشتند و با پسرها نامه‌نگاری می‌کردند، ولی نگار نه. چند بار پسری سر راه او در راه مدرسه تلاش کرده بود که با او صحبت کند و نامه‌ای به او بدهد، ولی بی‌اعتنایی نگار سرانجام او را دلسرد کرد و بعد از آن هم دیگر مزاحم او نشد. نگار از ادبیات به خصوص شعر و رمان خوشش می آمد و هر وقت فرصت می کرد وقتش را به خواندن رمان می گذراند. در میان شاعران از شعرهای فروغ خوشش می آمد و خیلی از شعرهای فروغ را از برداشت، به خصوص شعر تولدی دیگر را. از شاعران دیگر مورد علاقه از شاملو و اخوان بودند. کتاب آیدا در آینه را بارها خوانده بود. ولی آنچه بیشتر او را برمی انگیخت رمان بود. زمانی که رمان پر اثر ماتسون را خوانده بود تا 2 هفته از خود بیخود شده بود. اکثر کتاب‌های بالزاک، دیکنز، مارک توین و نویسندگان روس مثل گورکی، شولوخوف، ماکارنکو، کارولنکو را خوانده بود. وقتی کمی پا به سن گذاشت و در امور خانه مادرش را کمک می‌کرد، البته بیشتر در تابستان، تلاش می‌کرد که آشپزی را خوب یاد بگیرد. کنار مادرش در آشپزخانه یا می ایستاد و یا اگر مادرش نشسته بود کنار او چنباتمه می‌زد و با دقت به او نگاه می‌کرد و یا با پرسش از او ریزه‌کاری‌های پخت را یاد می‌گرفت. اولین باری که از مادرش خواست که بگذارد او شام را آماده کند تازه 14 ساله شده بود. رابطه مادر و دختر بسیار نزدیک و خوب بود. مادرش از او پرسیده بود که چه شامی در نظر دارد و جواب قرمه سبزی و پلو بود. مادرش با تعجب گفته بود که مطمئن است که میتواند از عهده این کار برآید و نگار گفته بود که میتواند. مادرش موافقت کرده بود که نگار شام را بپزد، ولی او کنار او خواهد ماند تا اطمینان پیدا کند که شام را درست آماده میکند.
مادرش از اینکه دختری به این خوبی دارد خوشحال بود و همیشه میگفت که امیدوار است که نگار به این خوبی و زیبایی در زندگی خوشبخت شود، چرا که دختری بهتر از نگار در دنیا وجود ندارد. آن شب شام خوبی از آب درآمده بود و وقتی مادرش آسیه به حاج اسماعیل گفت که شام را نگار پخته است، تحسین همه را برانگیخت. حتی برادرهایش هم با نگاه تحسین‌آمیزی او را مورد تشویق قرار دادند. حاج اسماعیل بعد از شام پیشانی او را بوسید و گفت دختر خوبم، نور چشمم. نگار دلش می‌خواست دانشگاه برود. حاج اسماعیل چندان با این امر موافق نبود، ولی نگار نیز از این کار نهی نمی‌کرد. نگار می‌دید که بعضی از دخترهای اقوام و محله به دانشگاه راه یافتند و این خود باعث شده بود که بخواهد درس بخواند. دوست داشت دبیرستان شود تا هم فرصت درس دادن داشته باشد و هم کتاب خواندن. اینها رویاهایی بود که در کنار شوهر کردن و خانواده دار شدن در سر می‌پروراند. سال آخر دبیرستان شدیداً درس می‌خواند. رشته‌اش ادبی بود. هرچند سخت درس می‌خواند اما در امتحان کنکور شکست خورد. ناکامی در رفتن به دانشگاه باعث سرخوردگی او شد. وقتی دکتر صالح و همسرش مهری برای خواستگاری او آمدند، هیچ مخالفتی نشان نداد. اگر نمی‌توانست دانشگاه برود، کار دیگری از دستش بر نمی آمد و خانه شوهر امری منطقی می‌شد. نامزدی خوبی بود. علی حالا دیگر به جز نگار به کسی دیگر فکر نمی‌کرد. دوستانش از این تغییر در علی تعجب کرده بودند. ناصر یکی از دوستانش به او گفته بود که هرچند امروز تا حدی سر به راه شده است، اما او مطمئن است که بعد از چندی باز فیلش هوای هندوستان خواهد کرد و دوباره به دختربازی روی خواهد آورد. علی فقط خندیده بود. 2 سال بعد عروسی آنها با شکوه تمام برپا شد. حاجی جهیزیه بسیار خوبی همراه نگار کرد که همه در محله درباره‌اش صحبت می‌کردند. سال اول زندگی مشترک خیلی خوب بود. نگار در خانه دکتر صالح در طبقه بالایی زندگی می‌کرد. حالا علی بیشتر کارهای مطب و کارگاه دندانسازی را در اختیار داشت. دکتر صالح سعی می‌کرد تا علی بیشتر امور را به دست بگیرد و تنها کارهای مشکل که فکر می‌کرد شاید علی از عهده آن برنیاید را انجام می‌داد. اولین سال زندگی مشترک آنان به تازگی به پایان رسیده بود که نگار به اطلاع خانواده خود و علی رساند که تا چند وقت دیگر بچه دار خواهند شد. این خبر بسیار خوشحال کننده ای برای هر دو خانواده بود. علی بیشتر از هر کس دیگری احساس شادی می کرد و از اینکه به زودی صاحب فرزندی خواهد شد به خود می بالید. اما هرچه دوران حاملگی نگار پیشرفته تر می شد، زندگی زناشویی علی و نگار هم بیشتر دستخوش دگرگونی می گردید. از یک طرف روابط نمی توانست مثل سابق باشد و این برای علی کمی گران بود. نگار در این زمینه مشکلی نمیدید و به علی می گفت که دوران بارداری که برای همیشه نیست، اما خوی مردانه علی به این مسائل آرام نمی گرفت. هنوز چند ماه دیگر به دوران وضع حمل مانده بود که علی دوباره به یاد دوست دخترهای سابقش افتاده بود. هرچند اوایل تلاش می کرد تا این تفکرات را از خود دور سازد، اما باز هم به آنان فکر می کرد. چندی نگذشت که به یکی از دوست دخترهای سابقش به نام اسمت زنگ زد. بعد از کمی صحبت کردن با اسمت قرار گذاشت. بعد از آن علی به سیاق سابق وقتش را به صحبت کردن با دختران و زنان غریبه می‌گذراند و کم کم شروع به دیر آمدن به خانه کرد. خیلی وقتها دوست دخترهای قدیم و یا جدیدش را به آپارتمانی که مخفیانه در یکی از خیابان‌های جلفا که منطقه نسبتاً کم تعصب‌تری در اصفهان بود و اجاره کرده بود می‌برد و با آنها به عیاشی می‌نشست. علی به دوران سابق زندگی خود بازگشته بود. ظاهراً پیشبینی ناصر درست از آب درآمد. نگار زایمان کرد و دختر زیبایی به دنیا آورد. علی خیلی خوشحال بود و برای چند هفته ای دوباره به زندگی خوب زناشویی‌اش بازگشت. اما کمتر از 1 ماه نگذشته بود که از زندگی زناشویی و بچه دار شدن بیزار گردیده بود. نه خواب درست داشت و نه زندگی مناسبی. بیدار شدن بچه در نیمه های شب، گریه های او و وقت گذاشتن بیش از حد نگار برای بچه تا حدودی علی را قانع کرده بود که باید در کنار آن زندگی خودش را در خارج از خانه داشته باشد. بعد از آن علی سابق نبود. به وظایف زناشویی‌اش کمتر می رسید. بیشتر وقتش در خارج از خانه بود. کم حوصله تر شده بود و با نگار به شکل سابق رفتار نمی کرد. نگار متوجه همه این تغییرات بود ولی به روی خود نمی آورد. نمی‌خواست که آن را با پدر و مادرش مطرح کند. حس می‌کرد که اوست که بانی چنین تغییراتی بوده و در پشت ذهن خود تا حدودی خود را مسئول می‌دانست. شاید هم غرورش اجازه این را به او نمی‌داد.
2 سال گذشت و نگار دوباره آبستن شد. این بار پسری به دنیا آورد. بچه‌ای بسیار زیبا و سالم. همه در خانواده خوشحال بودند. انگار نسل دکتر صالح ادامه پیدا خواهد کرد. علی باز هم چند هفته‌ای از فعالیت‌های بیرونیش کاست ولی دوام زیادی نیاورد. بیشتر روابط خارج از ازدواج علی معمولاً کوتاه مدت بود و به این طریق خود را نه مسئول حادثه‌ای می‌دانست و نه دچار عذاب وجدانی می‌گردید. به پیشنهاد یکی از دوستانش که گاهی پوکی به تریاک میزد، علی نیز به شروع به کشیدن تریاک به صورت تفریحی کرد. یکی از دوستان پدرش که مرد میان سالی بود و تریاکی روزی برای تعمیر دندان شکسته‌اش به مطب آمد. دکتر صالح دیگر زیاد در امور مطب دخالت نمی‌کرد و مطب و کارگاه را کاملاً در اختیار علی قرار داده بود. وقتی دوست پدرش خواست که حق و زحمه کار تعمیر دندانش را بپردازد، علی قبول نکرد. سرانجام چون علی قبول نمی‌کرد، دوست پدرش رشید او را برای نهار به خانه دعوت نمود. می‌خواست به این طریق کمی جبران نماید. دعوت برای روز جمعه بود. نهار مفصلی تدارک دیده شده بود و یکی دیگر از دوستان رشید نیز حضور داشت. بعد از صرف نهار، منقل آتش و وافور برای کشیدن تریاک آماده گردید. رشید نمی‌دانست که آیا علی دوست دارد پوکی بزند یا نه. رشید نمی‌خواست که علی توسط او با تریاک آشنا شود. رشید ارادت زیادی به دکتر صالح داشت. در میان تعجب رشید، علی از جیبش نیملولی تریاک درآورد و کنار وافور گذاشت و گفت که می‌داند که رشید تریاک می‌کشد و آن را برای او آورده است. وقتی تریاک به او تعارف شد، مثل حرفه‌ای‌ها تریاک کشید. رشید بلافاصله دانست که علی و تریاک با هم چندان بیگانه نیستند. بعد از آن هر چند هفته‌ای علی سری به رشید می‌زد و با هم تریاک می‌کشیدند. رشید و علی با هم دوستان خوبی شده بودند. بین تریاک و دختربازی‌های علی وقت زیادی برای نگار باقی نمانده بود. نگار متوجه بعضی از فسادهای علی گردیده بود ولی باز هم به رو نمی آورد. چندین سال گذشت. نگار و علی یک بچه دیگر هم پیدا کردند. یک دختر دیگر. انتظار از علی این بود که دیگر سر به راه گردد. دکتر صالح به موضوع پی برده بود. گویا نگار چیزی به مادر علی گفته بود و او هم به شوهرش. روزی دکتر صالح به کارگاه رفت و در آنجا با علی به صحبت نشست و از او پرسید که چرا چنین بی‌آبرویی درآورده است. علی همه چیز را شدیداً انکار کرد و حتی سوگند خورد که همه این موضوع یک شک است و اصلیت ندارد. دکتر صالح هرچند کاملاً قانع نگردیده بود، اما کمی متزلزل شد. و علی گفت که اگر حتی ذره‌ای از این موضوع درست باشد، باید به درگاه خدا توبه کند و از این کار دست بردارد. علی باز هم سوگند خورد که چیزی وجود ندارد که بخواهد توبه کند. چند ماه دیگر گذشت. روزی علی در کارگاه بود که زن جوانی همراه با زنی مسن وارد شدند. زن مسنسال به علی گفت که آقای دکتر، این عروسم می باشد و یکی از دندانهایش شکسته است و می خواهیم بدانیم آیا می شود آن را تعمیر کرد. علی از زن جوان خواست که روی صندلی مخصوص وسط اتاق بنشیند تا علی دندان شکسته‌اش را معاینه کند و زن جوان بسیار زیبا و جذاب بود. علی از او خواست تا دهانش را باز کند. زن جوان مطیعانه دهانش را باز کرد. علی دندان شکسته را بررسی کرد و بعد از چند دقیقه گفت که میتواند دندان شکسته را بکشد و برایش یک دندان مصنوعی که به بقیه دندانهایش وصل می شود بسازد. علی قول داد که هیچ کس نخواهد توانست دندان مصنوعی را از دندان واقعی تشخیص دهد. از او پرسیدند که کل مخارج چقدر خواهد بود. علی رقمی را گفت که نسبت به اصل کار و ارزش دندان بسیار پایین‌تر بود. زن مسن موافقت کرد. علی از آنها خواست تا فردا صبح در مطب حاضر شوند تا کار روی دندان زن جوان را شروع کند. در این میان اطلاعات مربوط به زن جوان را از آنان گرفت که شامل اسم، فامیل، محل زندگی و غیره بود. از آنها پرسید که آیا تلفن دارند یا نه و پاسخ منفی بود. فردای آن روز طبق برنامه قبلی زن جوان که اسمش ثریا بود همراه زن جوان دیگری به مطب آمدند. علی بعد از خوشوبش کردن با آنها از ثریا پرسید که مادر شوهرش کجاست. زن جوان پاسخ داد که کمی حالش خوب نبود و با خواهرش آمده است. در سنت پزشکان و بنابر رسم چند هزار ساله و عرف و عادات همه ملل، پزشکان از محارم زنان به حساب می آیند و به همین خاطر مردان پزشک در بسیاری از فرهنگ‌ها اجازه معاینه و درمان زنان را دارند. این امر ریز پذیرفته شده.
هرچند که تعداد معدودی در هر جوامع و بستگی به درجه عادات و گرفتگی جامعه هستند که از این قاعده عمومی مستثنا می باشند و به نام غیرت تعصب خشک خود را بر زنان بیمارشان اعمال می کنند و اجازه معاینه زنان خود را به پزشکان نمی دهند. گاهی زنان بنابر اساس طبیعت و خوددرمانی بدن به سلامت برمیگردند، اما در اکثر موارد و نوع بیماری و درجه پیشرفتگی بیماری زندگی این زنان محصور در غیرت مردان به مرگ ختم می‌گردد. با همین معیار عمومی دندان پزشکان و دندانسازان نیز در حیطه این درک عمومی و احترام به عفت زنان تحت مداوای خود قرار می‌گیرند. هرچند از همان کودکی که علی این حرفه را از پدرش دکتر صالح یاد گرفته بود، بارها و بارها شنیده بود که دندان پزشکان و افراد آن حرفه باید به ناموس دیگران وفادار باشند و ناموس مردم را ناموس خود بدانند. اما آن روح دخترباز و هوسرانش خود را هیچ وقت به این امر پایبند نکرده بود. با دیدن ثریا، علی تصمیم گرفت که به هر طریقی زیر پای زن جوان بنشیند و او را به خود جذب نماید. در حالی که دهان ثریا را دوباره امتحان می‌کرد، دستکش نایلونی‌اش را از دست بیرون آورد و با صدای بم و پایین به ثریا گفت که می‌خواهد دندان او را با دست لمس کند. این کار به او اجازه خواهد داد که درک بهتری از وضعیت دندان پیدا کند تا بتواند برای او دندان زیبایی مثل بقیه دندان‌هایش درست کند. ثریا خواست حرفی بزند ولی به خاطر باز بودن دهانش نتوانست، لذا سعی کرد لبخندی بزند. علی که متوجه لبخند شد، بار دیگر بعد از چند دقیقه زیرگوشی گفت که او لب‌های خیلی قشنگی دارد و حیف است که آدم با این لبان و صورت زیبا دندان شکسته‌ای داشته باشد و او همه تلاشش را خواهد کرد تا برای او دندان خوبی درست کند که هیچ کس نتواند آن را از بقیه دندان‌های طبیعیش تشخیص دهد. ثریا باز هم سعی کرد لبخندی بزند و رضایت خود را از این موضوع نشان دهد. علی دیگر در این باره حرفی نزد و به کارش ادامه داد. دندان شکسته را کشید. ثریا خواست از درد جیغ بکشد ولی خودداری کرد. خون از دهانش جاری بود. علی دندان شکسته را درون سینی گذاشت و لیوانی کوچک که حاوی محلولی بیرنگ بود را به او داد تا دهانش را با آن شست و شو دهد. به ثریا گفت که این محلول برای ضد عفونی کردن جای زخم دندان است. بعد به او گفت که در طول روز و فردا دهانش را با آب نمک بشوید و از خوردن غذاهای جویدنی سفت از سمت چپ دهانش که دندان شکسته قرار داشت برای چند روزی خودداری کند. علی از او خواست هفته آینده روز دوشنبه به مطب بیاید تا با اندازه‌گیری دقیق بتواند کار بر روی دندان را شروع کند. برای یک هفته تمام هر روز ثریا به کارگاه می آمد و علی بر روی دندانهای او کار می کرد. اما از روز سوم خواهرش دیگر با او نبود، تنها می آمد. معلوم نبود که چگونه خانواده‌اش اجازه این کار را به او داده بودند. در آخر هفته بود که علی دهانش را به صورت ثریا نزدیک کرد تا بقیه دندانهای ثریا را از نزدیک معاینه کند. این بار آنقدر به صورت ثریا نزدیک شده بود که گرمای صورت همدیگر را حس می کردند. علی یواشکی گفت که پوست خیلی قشنگ و صافی دارد. ثریا لبخندی زد ولی حرفی نزد. ظاهراً دیگر محرمیت از حد معمولی خود گذشته بود. علی می‌دانست که دل ثریا را به دست آورده است. وقتی کار بر روی دندان تمام شد و ثریا آماده رفتن شد، علی به او گفت که چقدر به ثریا علاقه‌مند شده است و دلش خیلی خواهد گرفت که دیگر او را نمی‌بیند و از او خواست که اگر دوست دارد می‌تواند گاهگاهی همدیگر را در جایی ملاقات کنند. ثریا حرفی نزد و مطب علی را ترک کرد. یک هفته گذشت و از ثریا خبری نبود. علی داشت به خودش می‌قبولاند که ثریا از چنگش پریده است. اما هفته دوم که رسید، ناگهان سر و کله ثریا پیدا شد و به علی گفت که دندان جدیدش کمی او را اذیت می‌کند. علی دندان را از نزدیک معاینه کرد ولی نشانه‌ای از اینکه دندان دچار مشکلی باشد را نیافت. با این حال کمی آن را سایید و دوباره آن را در دهان ثریا گذاشت. موقع رفتن علی باز درخواست خود را برای دیدن او دوباره مطرح نمود. این آخرین شانس او بود. این بار در میان تعجب علی ثریا قبول کرد. رابطه آنها مدتی ادامه یافت و آنها همدیگر را هفته یک بار و گاهی هر 2 هفته یک بار ملاقات می‌کردند. ثریا زن زیبایی بود با قدی متوسط و بدنی خوش فرم.
او از خانواده نیمه فقیری بود که با سختی دوران دبیرستان را تمام کرده بود. پدرش پاسبان بود و مادرش زن بیسوادی بود که در خانه قالیبافی می‌نمود. از لحاظ خانوادگی بسیار متعصب بودند و مسائل ناموسی برایشان بسیار اهمیت داشت. ثریا یک خواهر داشت که 2 سال از او بزرگتر بود و 4 برادر. هر 4 برادر از او بزرگتر بودند و مسن‌ترین آنها باقر 32 ساله بود. باقر بسیار مذهبی بود و همه روزهای جمعه اش را در هیئت‌های مذهبی به سر می‌برد. او هیکل بسیار بزرگی داشت و در قدرت بدنی اغلب دوستانش او را به گاومیش تشبیه می‌کردند. شغلش باتری سازی بود. برادرهای دیگرش محسن 30 ساله و نعمت 29 ساله و اسد 27 ساله بودند. محسن پاسبان شده بود و نعمت و اسد سنگ تراشی داشتند. همه آنها ازدواج کرده بودند جز اسد. بقیه دارای تعصبات مذهبی شدیدی بودند. اسد نماز می‌خواند ولی گاهگاهی هم با دوستانش عرق می‌خورد و همیشه می‌گفت که خدا با کمی عرق خوردن اگر با مست بازی همراه نباشد و مزاحم ناموس کسی نگردد مشکلی ندارد. همه آنها ناموس پرست بودند و همه اهل محله آنها را به پاکچشمی می‌شناختند. پدرشان قاسم خود همه این صفات را داشت و مورد احترام افراد فامیل و محل بود. آن روزها اوضاع اجتماعی مملکت به هم ریخته بود و مردم به قول قاسم پاسبان یاغی شده بودند. هر روز در خیابانها تظاهرات می‌کردند و شعارهای ضد شاه و سرنگونی رژیم شاهی را سر می‌دادند. وقتی انقلاب سرانجام پا گرفت و شاه ایران را ترک کرد، رژیم پهلوی هم به هم ریخت و سرنگون شد. با فروپاشی رژیم یکباره کمیته‌های انقلابی مذهبی همه جا مثل قارچ رویدند. هر کس برای خود کمیته زده بود و هر کسی هم اسلحه حمل می‌کرد و هیچ کس هم به هیچ کس نبود. در آن اوضاع آشفته قاسم هنوز سر کارش بود و پسرهای مذهبیش در محله خود همه کاره شده بودند. حتی اسد هم انقلابی شده بود و دیگر عرقخوری نمی‌کرد. دیگر هیچ کس به ترانه‌های داریوش، ستار و خوانندگان نسل نو گوش نمی‌داد. همه جا پر شده بود از قرائت قرآن. آخوندها و روزخوانان محل برای خود اگر قبلا ستایش شاه را علنا نکرده بودند، حالا همه کاره شده بودند. جوانانی که تا دیروز هیچ نمی‌دانستند، حالا در طول چند ماه همه سیاسی شده و تفسیرهای سیاسی می‌کردند. سرمحله‌ای که قاسم از آنجا بود، جوانی که تا سیکل دوره دبیرستان درس خوانده بود و شاگرد نجار شده بود، از کمونیسم سخن می‌گفت و چنین در رد کمونیسم برای اهالی محله سخنرانی می‌کرد که کمونیست از 2 کلمه کمو و نیست ترکیب شده. بعد اضافه می‌کرد که کمو یعنی خدا و نیست هم که همان نیست خودمان است. یعنی اینکه کمونیسم یعنی اینکه خدا نیست. بعد تعدادی از بچه‌های محل را جمع می‌کرد و شعار مرگ بر کمونیست سر می‌دادند. وقتی وارد میادین و یا محله‌های دیگر شهر می‌شدیم، سازمان مجاهدین خلق برای خود دم و دستگاهی به پا کرده بود و بر روی ساختمان‌های به چنگ آورده خود که مال افراد فراری رژیم سابق بودند، مسلسل کار گذاشته و انگار که همین الان کسی به آنها حمله می‌کند. سازمان‌های چپ هم در گوشه و کنار برای خود معرکه می‌گرفتند و سخنرانی می‌کردند. اما افراد مذهبی هوادار آیت الله خمینی و بقیه کسانی که داشتند یواش یواش جای پای خود را قرص می‌کردند و زمام امور را به دست می‌گرفتند، برای خود گروه‌ها، کمیته‌های انقلابی و پایه‌های سپاه را می‌ریختند. سرکردگان مسلح هوادار رژیم و افرادی که در فلسطین تعلیم دیده بودند، حالا بخش نظامی رژیم را در دست گرفته بودند و جوانان را دست جمعی به کوه می‌بردند و آنان را آموزش نظامی و چریکی می‌دادند و خود را انگار برای بلایی داخلی و یا خارجی آماده می‌کردند. در این اوضاع در هم ریخته اجتماعی، رابطه علی و ثریا ادامه داشت. حالا کمی محتاط‌تر شده بودند. همه چیز تغییر کرده بود. چند ماهی بود که جوانی ظاهراً محجوب پیش علی شروع به کار کرده بود. یک روز سر و کله‌اش دم در کارگاه ظاهر شد و گفت که دنبال کار می‌گردد و حاضر است که نظافت کارگاه را انجام دهد. علی چند ماهی بود که دنبال چنین آدمی می‌گشت. مشهدی عباس که سالها پیش پدرش کار می‌کرد و نظافت ساختمان، مطب و کارگاه را انجام می‌داد، فوت کرده بود. همسرش سکینه به دکتر صالح گفته بود که بر اثر صدای تیراندازی که در محله آنها صورت گرفته بود، دچار سکته گردیده بود. علی با دیدن جوان او را کمی برانداز کرد و اسم او را پرسید. اسمش حسین بود و سنش 22. پدر نداشت. با مادر و خواهرش زندگی می‌کرد و گفت که تقریباً سرپرست خانواده می‌باشد.
علی هرچند که آدم هوسرانی بود ولی در این کارها مثل پدرش دکتر صالح بود. هم خوشقلب بود و هم اهل کمک به کسانی که محتاج کمک بودند. با شنیدن وضع زندگی حسین و خانواده اش او را قبول کرد. آنچه کسی به آن توجهی نداشت این بود که حسین هرچند سرش را زیر می انداخت و ظاهراً کاری به کار کسی نداشت، اما کاملاً حواسش به همه امور بود، به خصوص زمانی که زنی جوان وارد مطب و کارگاه می شد. روزی ثریا بعد از مدتها به کارگاه سر زد و به علی گفت که یکی دیگر از دندانهایش خراب شده است. با وارد شدن ثریا شاخک‌های حسین تیزتر شد و وقتی ثریا روی صندلی معاینه نشست، حسین به بهانه تمیز کردن زیر میز وارد کارگاه شد. سرش پایین بود ولی از گوشه چشم رفتار ثریا و علی را زیر نظر داشت. از رفتار بیش از حد خودمانی زن جوان و علی انگار تعجبی نکرده بود یا اینکه اصلاً مورد توجهش قرار نگرفته بود. چند بار وارد کارگاه شد و هر بار به بهانه‌ای آنها را میپایید. موقع رفتن زن جوان علی از لای در نگاه میکرد و دید که ثریا بیخ گوش علی چیزی زمزمه کرد. روز بعد حسین سر کار پیدایش نشد. علی منتظر او شد ولی از حسین خبری نشد. 3 روز دیگر گذشت اما باز هم سر و کله حسین پیدا نشد. علی که خود نظافت کارگاه را با بیمیلی انجام میداد، تصمیم گرفت که به آدرسی که از حسین داشت مراجعه کند. وقتی به محل آدرس رسید، در میان تعجبش چنین آدرسی وجود نداشت و کسی هم از وجود حسین نامی با آن مشخصات اطلاعی نداشت. این بر تعجب علی افزود و اما نمیتوانست حذف کند که این جوان به ظاهر محجوب و سربزیر چه کسی بوده و برای چه ناگهان غیبش زده و چرا آدرس غلط داده است. بعد با خود فکر کرد که شاید مال یکی از دهات اطراف بوده و رویش نشده بگوید و به خاطر موضوعی مجبور به ترک کار خود گردیده. با این افکار علی موضوع را دیگر دنبال نکرد و به چند نفر یادآوری کرد که اگر کارگر خوب و محتاج به کاری سراغ دارند او را پیش او بفرستند. علی با اینکه تریاک می‌کشید و کارهای خلاف عفت انجام می‌داد، اما هر چند هفته یک بار کوهنوردی می‌کرد. بیشتر با دوستانش به شاهکوه می‌رفت و کنار چشمه کوه روزهای جمعه را طی می‌نمود. 2 هفته بعد از ناپدید شدن حسین 2 جوان به کارگاه آمدند. یکی از آنها از دندان درد شکایت داشت. علی دندانهای او را معاینه کرد ولی چیز خاصی پیدا نکرد. علی به جوان گفت که شاید دندانهایش حساسیت پیدا کرده و به آب سرد و گرم حساس شده و درد حس شده به خاطر این حساسیت باشد. جوان آدم خوش‌هیکلی بود با بنیه قوی. همراهش قد متوسطی داشت. علی از رفتار آنها خوشش آمده بود. آدم‌های گرمی بودند و جوانی که از دندان درد شکایت داشت به علی گفت که قیافه علی برایش آشناست. و بعد از چند دقیقه پرسید که آیا علی کوهنوردی می‌کند؟ علی با تعجب گفت که هر چند هفته ای به کوه می‌رود و از جوان پرسید که چطور آن را حدس زده است. جوان که خودش را ناصر معرفی کرده بود جواب داد که او را در شاهکوه دیده است. این باعث شد که موضوع دندان کنار گذاشته شود و درباره کوه صحبت کند. اسم همراه ناصر حاجی بود. می گفت در ماه حاجی ها به دنیا آمده و به همین دلیل از بچگی اسمش را حاجی گذاشتند، هرچند که اسم واقعی و شناسنامه‌ای او چیز دیگر است. حاجی هم کوهنورد بود. می گفتند که خیلی از قله های کشور را رفته اند و از کوه کرکس صحبت کردند که در آن موقع سال هوای خیلی خوبی دارد، به خصوص شبهایش که کمی سرد می شود و کنار آتش در آنجا آدم واقعاً صفا می کند. علی تا کنون به کرکس نرفته بود و هرچه آنها از کوه کرکس بیشتر می گفتند، علی بیشتر می خواست که به آنجا سری بزند. وقتی آن را با آنها در میان گذاشت به او گفتند که اگر در قصد صعود به کرکس را داشتند او را خبر می کنند. موقع ترک مطب حاجی به علی گفت که قصد دارند جمعه پیش رو را به شاهکوه بروند و اگر تمایل دارد آنها خیلی خوشنود می شوند که به آنها بپیوندند. علی قبول کرد. روز جمعه صبح علی، ناصر، حاجی و یکی دیگر از دوستان ناصر به نام محمد قرار شد به شاهکوه بروند. همه چیز نشانه از این داشت که روز خوبی باشد. علی از این جمع خوشش آمده بود. حس می کرد که آدم‌های قابل اعتمادی هستند و از اینکه دوستان جدیدی پیدا کرده بود خوشحال بود. ساعت نزدیک به 5 صبح بود که علی خانه را ترک کرد. محل قرار آنها نزدیک میدان 33 پل بود تا از آنجا با ماشین ناصر به کوه بروند. سر ساعت قرار همه حاضر بودند.
ناصر رانندگی می‌کرد و حاجی ردیف اول کنار ناصر نشسته بود و علی و محمد هم در صندلی عقب. محمد جوان قوی هیکل با جثه که بزرگی بود. از سر و صورتش قدرت بدنیش مشخص بود. وقتی با علی دست داد، چنان دست و انگشتان علی را فشار داد که علی حس کرد استخوان‌های انگشتانش دارد خرد می‌شود. شب قبل وقتی نگار به علی گفت که فردا می‌خواهد به خانه پدرش برود و از او خواست تا همراه آنها برود، علی پاسخ داد که نه، برنامه دیگری از قبل تدارک دیده است و می‌خواهد به کوه برود. علی در مورد دوستان جدیدش به نگار حرفی نزده بود. وقتی به پای کوه رسیدند، ماشین در پای کوه که چشمه قرار داشت پارک نشد. از مسیر دیگر رفته بودند. ناصر می گفت که این مسیر را تازه پیدا کرده اند و کمی سخت‌تر است، اما صفایش بیشتر است و جایی که پیدا کرده اند بالای چشمه قرار دارد. علی حرفی نزد و هر کدام کوله پشتی خود را به دوش کشید و به شروع به بالا رفتن کردند. بعد از حدود 1 ساعت بالا رفتن به جای دنجی رسیدند که بیشتر از همه مسیرها سنگلاخی تر بود و به زحمت میشد صعود کرد. علی به این شکل از کوهنوردی عادت نداشت و خسته شده بود، ولی به روی خود نمی آورد. ناصر اعلام کرد که آنجا جایی است که اتراق می کنند. علی کوله بارش را روی سنگی گذاشت. بقیه هم همین کار را کردند. محمد و حاجی در دو طرف علی نشستند و ناگهان 2 بازوی علی را چسبیدند. علی از این کار آنها جا خورد و خواست خود را از دست آنها درآورد، اما محمد با آن دستهای قدرتمندش اجازه حرکت به او نمیداد. علی گفت که معنی این کار چیست؟ ناصر گفت به زودی متوجه خواهد شد. محمد ناگهان بازوی او را رها کرد و با مشت چنان ضربه‌ای به صورت علی زد که از جا کنده شد و به روی زمین افتاد. قبل از آن که به خود آید باران لگد و مشت بود که به پیکرش سرازیر شد. علی با صورت خون‌آلوده تقریباً از حال رفته بود. ناصر خم شد و در حالی که موهای طلایی علی را در مشت گرفته بود گفت که این است سزای کسی که به ناموس دیگران دست درازی می کند. محمد کاردی از درون کوله بارش درآورد و به سوی علی آمد. علی نه رمقی در بدنش مانده بود و نه توان مقاومتی داشت. محمد گفت ثریا را می شناسد؟ علی خواست تظاهر کند که چیزی نمی داند و اما ضربه کارد به بازویش خورد و خون از آن فوران کرد. ناصر گفت وقتش نرسیده است و محمد کارد را از بدن علی دور کرد. ناصر به علی گفت که ثریا همسر اوست. او همه چیز را می داند و ثریا به همه چیز اقرار کرده است. امروز روز مجازات اوست و روز کفاره دادن برای همه گناهانش. بعد به محمد اشاره کرد. محمد با ضربه کارد کمربند علی را پاره کرد و شلوارش را پایین کشید. علی نمیدانست چه اتفاقی دارد میافتد. ناگهان دردی وحشتناک همه بدنش را فرا گرفت. محمد با یک ضربه کارد آلت تناسلی او را برید. خون فوران کرد. ناصر و حاجی صورت علی را با دست گرفتند و دهان او را باز کردند. محمد آلت تناسلی علی را در دهانش قرار داد و بعد با ضربه کارد گلویش را درید. خون همه جا سرازیر شد. علی کمی دست و پا زد و بعد دیگر تکان نخورد. چشمهایش باز انگار به آسمان آبی سر کوه خیره شده بود. آن 3 نفر آرام و خونسرد از کوه به پایین سرازیر شدند. انگار که هیچ اتفاقی نیفتاده است. شب هنگام وقتی نگار از خانه پدریش به خانه بازگشت، علی هنوز از کوه برنگشته بود. وقتی ساعت نزدیک به 12 شب شد، نگار کمی نگران شد. به احمد دوست علی که با او به کوه می رفت زنگ زد. احمد خواب بود. نگار از احمد پرسید که چه ساعتی از کوه برگشتند. احمد که تعجب کرده بود گفت که این هفته کوه نرفتند. نگار ترسی بدنش را فرا گرفت. به احمد گفت که علی گفته بود که می‌خواهد به کوه برود. احمد پاسخ داد که چنین برنامه‌ای نداشتند، ولی گفت که به چند نفر از دوستان دیگرشان زنگ خواهد زد و در این مورد سوال خواهد کرد. شاید آنها چیزی بدانند. بعد از نیم ساعت احمد زنگ زد و گفت که هیچ کس از کوه رفتن خبر ندارد و احتمالاً علی جای دیگری رفته است و به دروغ گفته که می‌خواهد کوه برود. نگار خواست خود را قانع کند که این هم یکی دیگر از دروغ‌های شوهرش بوده و حتما جایی به عیاشی مشغول است.
وقتی روز بعد باز هم از علی خبری نشد، نگار به دکتر صالح زنگ زد و ماجرای ناپدید شدن علی را به آنها خبر داد. همهمه و تشویش و نگرانی همه خانواده را در بر گرفته بود. دکتر صالح به کلانتری محل رفت و در مورد ناپدید شدن علی از ماموران کلانتری درخواست کمک کرد. ماموران دکتر صالح را می شناختند. ماموری به خانه آمد. مقداری سوال کرد. با نگار صحبت کرد، اما کسی اطلاع به درد بخوری نداشت. ماموران با دوستان علی تماس گرفتند، اما آنها هم خبری که کمک کند نداشتند. احمد با 2 نفر دیگر از دوستان علی تصمیم گرفتند که به شاهکوه بروند تا شاید اگر اتفاقی افتاده باشد علی را پیدا کنند. وقتی به پای چشمه رسیدند، چیزی غیر عادی به چشم نمیخورد. همه چیز آرام بود و کسی در اطراف نبود. آنها با دست خالی برگشتند و به دکتر صالح خبر دادند که در کوه چیزی پیدا نکردند. همه افراد 2 فامیل نگران بودند. چند روز گذشت و از علی خبری نبود. هیچ کس از علی اطلاعی نداشت. همه گریان بودند. دکتر صالح انگار در دلش می‌دانست که بلایی سر علی آمده است. مادر علی دچار سکته شد. 1 ماه گذشت و وقتی هیچ اطلاعی از علی به دست نیامد، همگی بدون اینکه بگویند می‌دانستند که امیدی به بازگشت علی نیست. جایی بلایی سرش آمده است و کسی از موضوع خبری ندارد. 4 ماه از ماجرای ناپدید شدن علی گذشت. در یک صبح جمعه، یک گروه چند نفره کوهنورد بر حسب اتفاق جسد متلاشی شده علی را با آن وضعیتی که به قتل رسیده بود در قسمت کم تردد شاهکوه پیدا کردند. با پیدا شدن جسد و نحوه قتل برای ماموران آگاهی محرز شده بود که قتل ناموسی است. در آن شلوغی بعد از انقلاب، قتل کسی که به ناموس مردم احترام نگذاشته چندان حائز اهمیت نبود. رئیس کلانتری که تازه سرپرستی کلانتری را بر عهده گرفته بود و از متعصبین مذهبی بود، به طور خصوصی گفته بود که اگر این بلا را به سر چند نفر دیگر از هتاکان ناموس مردم بیاورند، کسی دیگر جرأت دست درازی به ناموس دیگران را به خود راه نمی‌دهد. در کوچه‌های خاک‌آلود شهر. دزد در خانه. avogaboo.com ساعت 1:30 صبح پنجشنبه از آذر ماه سال 1394 شمسی بود که با صدای خانمم از خواب بیدار شدم. در حالی که تلاش می‌کرد که صدایش را بالا نبرد مرا تکان می‌داد. گفت جمشید، جمشید. با خستگی و بیمیلی با چشم‌های نیمه گشوده گفتم چیه؟ چرا نمیذاری بخوابم؟ دوباره گفت جمشید، جمشید، پاشو، مثل اینکه یکی اومده تو خونه، مثل اینکه تو حاله. از آنجایی که آدم ترسویی هستم و اصولاً در همه زندگیم از دعوا و درگیری تفره رفته‌ام و فکر کنم این را همسرم نیز می‌داند، هرچند که سعی کرده برون نیاورد، با چشمان نیمه بسته گفتم بگیر بخواب. شاید گربه یا موشی باشه. فردا صبح پیگیری می‌کنم. نه، این زن خیره سر و کله شق نمی‌گذاشت بخوابم. مرتب به پهلویم می‌زد که پاشو، دزد اومده. به ناچار بلند شدم و در حالی که زیر لبی، البته از ترس خانم که جرئت نمی‌کنم به اون نفرینکی بکنم، چند لعنت و نفرین نثار خانواده‌اش کردم، به خصوص مادرش، و از اتاق خواب وارد حال شدم. دیدم در حال باز است و شبحی داخل اتاق با یک کیسه در حال حرکت به سوی در است. اولش خواستم برگردم داخل اتاق و به خانمم بگویم که دزد بوده ولی رفته است و صبح به کلانتری محل تلفن میزنم، ولی دیدم اینجوری نمی شود. نمیدانم از کجا یک باره شجاع شدم. حالا که دارم این خطوط را خدمت شما عرض می کنم، به خوبی آگاه شدم که دلیری آن شب واقعاً کاذب بود و خیلی به خیر گذشت. به قول معروف از بیخ گوشم رد شد. شانس آوردم که آقای دزد هم مثل من دلیر نبود و الا نمیدانم چه خاکی به سر می کردم اگر تصمیم گرفت که برگردد و کتکی هم به من بزند. فکر نمی کنم خانم از اتاق خارج می شد تا کمکی کند. داشتم می گفتم
ناگهان از ته دل نهیبی زدم. دزد کیسه را گذاشت و مثل برق از در خارج شد. از آنجایی که در خانه بسته بود، ظاهراً جناب ایشان از دیوار پایین آمده بود. مثل عیاران داستان‌های دوران قدیم کمند انداخت و یک مرتبه شبحش روی دیوار پیدا شد. حالا که دزد فرار کرده بود و اموالمان را هم نبرده بود، باز هم نعره دیگری زدم که حتی خودم هم از آن نعره به ترس افتادم. انگار زهره شیر پیدا کرده بودم. خدا می‌داند این همه دلیری در کجای من پنهان شده بود. یادتان باشد که اینها افکار آن موقع من بود. واقعاً از خودمان خیلی خوشمان آمده بود. حالا که همه چیز دیگر به خوبی گذشته است و 2 هفته است که از شر آن ماجرا راحت شده ایم، دیگر چنین نمی اندیشم. با نعره دوم من که آی دزد، آی دزد، مردم بگیرید، دزد، دزد، ناگهان خدا به دشمن شما همچنین بد ندهد. دزد از بالای دیوار افتاد در داخل حیاط و شروع به ناله و فغان کرد که آی مردم، آی مردم، کشتنم، آی مردم، دارند مرا میکشند. چند نفر از همسایه ها در اثر نعره های جانخراش من و دادهای دردآلود دزد که از خواب بیدار شده بودند، ریختند داخل کوچه و در خانه را زدند. در حالی که با دست چوب جارو بر سر و کله دزد بدبخت و خوشبخت می زدم، در را باز کردم. این که می گویم بدبخت و خوشبخت به من ایراد نگیرید. وقتی بقیه ماجرا را برای شما گفتم، خود خواهید دید و با من همراه خواهید شد که چرا چنین کلمات متناقضی را در مورد آن دزد به کار می برم. همسایه ها آمدند داخل و وقتی دزد را روی موزاییک های حیاط نشوار دیدند، چند لگد به پشت و کپل های او زدند که باعث فریادهای جانخراشتر او گردید. یکی از همسایه ها ظاهراً به کلانتری محل زنگ زده بود. نیم ساعتی طول کشید تا پاسبان ها رسیدند. دزد خوشبخت را دستبند زدند و بعد شروع به تحقیقات کردند. من هم که از آن همه شجاعت خود به وجد آمده بودم، با حذف بخش اول آن که شامل بیمیلیم به رودررویی با دزد بود، بقیه ماجرا را از سیر تا پیاز برای مأمورین شرح دادم و همچنین اضافه کردم که دزد در حال فرار بود که پایش را گرفتم و کشیدمش داخل تا دیگر در ایران اسلامی به فکر دزدی نیفتد. مأمورین هم با تحسین نگاه هم می کردند. مأمورین بعد از تهیه گزارش یادآور شدند که باید با آنان به کلانتری بروم و در آنجا شکواییه خود را بر علیه دزد تحویل داده، فرم‌های لازمه را پر کرده تا دولت بتواند بر اساس شکواییه گزارشات مأمورین و همچنین بر اساس شهادت‌های شاهدین ماجرا بر علیه آن دزد اقدامات لازمه را به عمل بیاورند. به مأمورین گفتم که آیا ممکن است که این کار را فردا عصر انجام دهم، چون الان دیر وقت است و صبح باید بروم سر کار. ولی قبل از آن که بتوان جملاتم را تمام کنم گفتند که خیر، این کار همین الان باید انجام شود. در حالی که دیگر چندان خوشحال نبودم و از اینکه همسرم این همه دردسر در این نیمه شبی برایم به وجود آورده است و حتی خیلی هم دلخور شده بودم، لباس پوشیدم و به کلانتری رفتم. حال اینکه در کلانتری چقدر معطل شدم و چه گذشت را دیگر برایتان نخواهم گفت. فقط به طور خیلی مختصر بگویم که وقتی به خانه برگشتم، آفتاب نوک دیوار بود و مدتها بود که مؤمنین نماز صبح را خوانده بودند و داشتند صبحانه صرف می کردند. تا 1 هفته این داستان ورد زبان همه افراد محله شده بود که چطور دزد را گرفتم و پاکش را شکستم. بعضی از مردم محل می گفتند که خوب بلایی سرش آوردی و حتی شنیدم که گفته شده که اگر من جای فلانی بودم هر 2 پای آن دزد ملعون را می شکستم. در جواب یکی از این آدمها موقعی که دم مغازه مشهدی علی سبزی فروش داشتم سبزی خوردن می خریدم و این موضوع پیش آمد، گفتم که نمی خواستم که هر 2 پایش را بشکنم. اگر می‌خواستم برایم عین آب خوردن بود، ولی ترحم کردم. فکر کنم درسش را آموخت و فکر نکنم دیگر از دیوار کسی بالا برود. چند هفته ای گذشت.
یک روز بعد از ظهر وقتی از سر کار برگشتم، همسرم گفت که باید به کلانتری محل بروم و مأموری به دم خانه آمده و از من خواسته که به کلانتری مراجعه کنم. پرسیدم که آیا پرسیده است که موضوع چیست؟ همسرم گفت که پرسید ولی مأمور چندان اطلاعی نداشت، ولی می گفت شاید در مورد دزدی چند هفته پیش باشد. دم عصر به کلانتری مراجعه کردم. بعد از مدتی معطلی به من اطلاع دادند که باید به دادسرا مراجعه کنم و شکایتی بر علیه من تدوین شده است. پرسیدم که شاکی کیست؟ پاسخ دادند که دزدی که پایش را شکسته ای از تو شکایت کرده است. داشتم از تعجب شاخ در می آوردم. مگر می شود که دزد از مال باخته شکایت کند؟ از افسری که آنجا بود پرسیدم که این مگر امکان دارد؟ گفت که معمولاً چنین امری رایج نیست، اما اگر صاحب خانه شدت عمل بیش از حد مجاز به خرج داده باشد و عضوی از دزد را به ناحق معیوب کرده باشد، دزد آسیب دیده می تواند بر اساس قوانین جاری کشوری بر علیه صاحب خانه شکایت کند و معمولاً در چنین اموری با پرداخت دیگه مسئله حل می گردد. حس کردم 2 نقطه از سرم سوزش و خارش پیدا کرد. بی اختیار دستم را روی سرم گذاشتم و با کف دست آن 2 نقطه را خاراندم و مالش دادم. بیشتر دنبال این میگشتم که مبادا شاخ درآورده باشم. البته به خیر گذشت و شاخی ماخی در کار نبود. در چنین شرایطی اگر هم شاخ در می آوردم دیگر نبایستی زیاد باعث تعجبم می شد. فردا به دادسرا رفتم و مرا پیش قاضی بردند. قاضی چند سوال پرسید و خواست که از اصل قضیه مطلع شود. این بار خواستم که قضیه را آنطور که واقعا اتفاق افتاده بود برای قاضی تعریف کنم. وقتی ماجرا را تعریف کردم، قاضی گفت که بر اساس شهادت عده‌ای از افراد مطلع از موضوع و شکایت فرد مضروب، شما نه تنها پای آن فرد را شکسته اید، بلکه با چوب هم به او آسیب بدنی وارد آورده اید. پرسیدم که ایشان به خانه من دستبرد زده است، حریم خانوادگی مرا مورد تعرض قرار داده و به جای اینکه او را تنبیه کنید مرا مورد بازجویی قرار داده اید. او دزد است و من آدم محترمی هستم. قاضی گفت که آیا فرد مورد اتهام اموالی از شما را به سرقت برده؟ گفتم نه، نتوانست، فرار کرد. گفت پس اگر مال شما را به سرقت نبرده، پس چرا او را زده اید و پایش را شکسته اید؟ میگویم آقای قاضی، کسی پایش را نشکسته، در حین فرار از روی دیوار افتاد داخل حیاط و به خاطر سقوط پایش شکست. قاضی گفت اول اینکه در گزارش به مأمورین در شب سانحه اقرار کرده اید که پایش را کشیدید و او را به داخل خانه پرت کرده اید. اما به فرض که چنین باشد که خودش سقوط کرده که این در دادگاه ثابت نشده، اما اگر به فرض چنین باشد چرا شما باید دیواری ساخته باشید که باعث سقوط افراد بگردد؟ گفتم آقای قاضی، ما این خانه را خریده ایم. دیوار آن کمی اوریب دارد ولی من مسئول آن نیستم. اینطور به ما فروختند. قاضی سرش را به صورت نه و غیر قابل بودن این ادعا تکان داد و گفت شما حتی به خاطر این موضوع هم در دادگاه صالحی محکوم خواهید شد. مسئولیت دیوار با شماست، چه شما آن را ساخته باشید و چه خریده باشید. میگویم آقای قاضی، مگر من اینشان را دعوت به رفتن به روی پشت بام کرده ام که مسئولیت افتادنش را داشته باشم؟ آخر به من چه که ایشان روی دیوار رفته است؟ ایشان دزد است و در حین دزدی چون بیدار شدم و دنبالش کردم فرار کرد، آن هم از طریق پشت بام و دیوار. چشمش کور میخواست آدمی سالم باشد، دزدی نکند تا از دیوار پایین نیفتد تا پایش نشکند. مرا چرا به این دادگاه کشانده اید؟ مگر من پایش را شکستم؟ قاضی گفت که شما در جاهای مختلف گفته اید که شما پایش را شکسته اید. این را تحقیقات محلی ما نشان می‌دهد و منطبق با اظهارات شاکی است. هرچه التماس کردم، زجه کشیدم که خیر چنین نیست. آنها همه لاف و گزاف بود. واقعیت این است که خدمت شما عرض کردم. انگار نه انگار که با آدم حرف میزنم. مثل یک تخت سنگ نشسته بود و بعد از چند ثانیه از مأمور خواست که مرا از دادگاه بیرون کند.
به مأمور گفته بود که به من اطلاع دهد که هفته دیگر در چنان روزی و همان ساعت برای شنیدن حکم به همان دادگاه مراجعه کنم. کری گوش قاضی به سخنانم مرا یاد جمله‌ای انداخت که همسرم بیشتر اوقات در مورد من به کار میبرد. هر زمانی که او حرف میزند و من ظاهراً گوش میکنم و در واقع هیچ نمیشنوم و او متوجه میشود، میگوید که انگار دارد با دیوار حرف میزند. حالا قاضی دیوار شده بود. با عصبانیت به خانه بازگشتم. همین که همسرم در را باز کرد و وارد خانه شدم، شروع به داد و بیداد کردم و همسرم را مورد توبیخ قرار دادم که اگر او گذاشته بود دزد آن چندرغاز خرت و پرت را با خود ببرد، این همه دردسر برایم ایجاد نمی کرد. حالا معلوم نیست که حکم چه باشد و چقدر باید دیه بپردازم. به هر کس که ماجرا را می گفتم قاضی را ملامت می کرد و با من همدردی نشان می داد که البته تسلای خاطر می شد، ولی ته دلم می دانستم یکی از همین حرامزاده ها و شاید همه آنها بوده اند که پشت سرم به مأموران در حین تحقیقات گفته اند که من به عمد پای دزد را شکاندم. هفته بعد دوباره جلوی قاضی حاضر بودم. حکم قاضی چنین بود: 35 میلیون تومان دیه برای شکستن پا، 5 میلیون تومان دیه برای جراحات ناشی از ضربه‌های چوب به بدن، 2 میلیون تومان دیه برای زدن اردنگی به کپل و رانهای دزد و ایجاد درد شدید ناشی از شکستگی استخوان ساق پا و همچنین نگهداری و مراقبت از دزد تا بهبودی کامل و تهیه وسیله نقلیه جهت عیاب و ذهاب دزد به پیش پزشک و پزشک قانونی در طول مدت مراقبت‌های پزشکی و گواهی پزشک قانونی بر اصل سلامت کامل در پایان دوره مراقبت‌های پزشکی. چیزی برای گفتن نداشتم. مدتی به قاضی نگاه کردم. بعد با ناباوری سرم را پایین انداختم و از محکمه عدالت خارج شدم. حالا که این سطور را خدمت همه شما خوانندگان و شنوندگان عزیز عرضه می دارم، 2 ماهی است که کار بنده و خانم شده نوکری آقای دزد. بیشتر اوقات 2 قرت و نیمش هم باقی است که مثلا چرا برای بردن او به توالت همکاری‌های لازم را نکردم. فکر کنم این خصلت آدمی است که بعد از مدتی مجاورت با افراد علیرغم همه مشکلات به هم عادت می‌کنند و تا حدی خوی یکدیگر را بپذیرند. یک مثال قدیمی میگوید که 2 تا خر را اگر برای مدتی کنار هم ببندند، اگر هم رنگ نشوند، هم بو خواهند شد. حالا که دزد روزهای آخر دوره نقاهت را طی می‌کند، تقریباً با هم کنار آمده ایم. او دیگر چندان متوقع نیست و من هم با او مهربان شده‌ام. دیروز به من پیشنهاد همکاری داد. دیشب به پیشنهادش خیلی فکر کردم. دیدم که چندان هم بد نمیگوید. میگفت که اگر با هم کار کنیم میتوانیم در اندک مدتی مال خوبی کنار بگذاریم و وقتی پشت خود را درست و حسابی بستیم میتوانیم یا وارد عالم سیاست شویم و یا اینکه به یکی از کشورهای همسایه مهاجرت کنیم و از زندگی لذت ببریم. در ضمن کار گاهی هم اگر کمی خودزنی کنیم میتوانیم به خرج دیگران مدتی از استراحت رایگان برخوردار باشیم. حسابی وسوسه شده‌ام. باید با خانم در این مورد مشورت کنم. فکر نکنم در سایه رخدادهای اخیر اعتراض زیادی داشته باشد. تا ببینیم خدا چه می‌خواهد. پیوست. امروز سه‌شنبه 28 آبان 1398 می باشد. حالا نزدیک به 4 سال است که شغل قدیمی خود را رها کردم. با همکارم تفاهم بسیار خوبی داریم. البته با نصیحت‌های من همکارم دیگر از دیوار بالا نمی رود. امروزه از روش‌های علمی استفاده می کنیم. زن‌هایمان هم با هم رفیق شدند. 2 خانواده مثل یک خانواده شده است. میهمانی‌های دوره‌ای داریم. با هم مسافرت می رویم. تصمیم داریم که بعد از اینکه بچه‌ها بزرگتر شدند، دختر همکارم را برای پسرم بگیرم و دخترم را به پسرش بدهم. زندگی خوبی داریم. یکی از خوبی‌های شغل جدید همین نداشتن آقا بالا سر می باشد. نه رئیسی، نه گزارشی روزانه و ماهانه‌ای. نه منتظر اجازه برای مرخصی. خلاصه زندگی خوبی است. درآمد ما خیلی نسبت به سابق رشد کرده است. راستش را بخواهید اصلاً قابل مقایسه نیست.
ماشین اروپایی خریدم. زنم کلی طلا و جواهر دارد. یادم رفت بگویم که خانه فقیرانه خود را با خانه‌ای بزرگ در یکی از مناطق خوب شهر عوض کردم. سالی 2 بار هم به ترکیه و حتی اروپا برای گردش می رویم. هیچ کم و کاستی دیگر در زندگی نداریم. تصمیم دارم که همین که کمی موهایم سفید شد بروم پیش نماز محله، خمس و زکات بدهم و با تایید ایشان وارد سیاست شوم. در کوچه های خاکالود شهر. واقعیت یا تخیل؟ avogaboo.com تقریباً به نیمه مسیر 2 روزانه‌ام رسیده بودم. این زمانی بود که معمولاً برای 2-3 دقیقه ای توقف می کردم تا چند قدمی راه بروم پیش از آن که دوباره دویدن را شروع کنم. پیش از آن که بایستم نسیمی به صورت و بدنم وزیدن گرفت. صورتم انگار از مهی خنک پوشیده شد. خستگیم کم شد و حال دیگری پیدا کردم. خودم نمیدانستم که چه شده. هرچه بود خوب بود. نیمه اول 2 روزانه‌ام تمام شده بود. درختان سبز بودند و هوا خوب بود و این نسیم از خستگیم کاسته بود. بعد از چند دقیقه دوباره شروع به دویدن کردم. وقتی به در خانه رسیدم همه چیز سر جایش بود ولی صندوق پستی خانه انگار تغییر کرده بود. نمی توانستم انگشتم را روی مورد خاصی بگذارم ولی یک احساس گنگی به من می گفت که چیزی تغییر کرده است. نمی دانستم چه می باشد و چرا این حالت را پیدا کرده ام. به روال همیشگی زنگ در را به صدا درآوردم. معمولاً صدای پیپی سگم را اول می شنوم و اوست که زنم را خبر می کند که از 2 برگشتم تا در خانه را برویم باز کند. اما امروز صدایی به گوشم نرسید. بعد از چند مشت به در زدن در باز شد و زنم در آستانه در ظاهر گردید. میگوید چرا اینقدر به در مشت و لگد میزنم امروز؟ مگر کلید در را به همراه ندارم؟ تعجب میکنم. میگویم از کی تا به حال کلید با خود برداشتم که امروز فراموش کرده باشم. اخمهایش را در هم میکشد و میگوید هر روز. میگویم پیپی کجاست؟ میگوید در اتاق است. میگویم حالش که امروز صبح خوب بود چرا دم در نیامده؟ این بار با تعجب میگوید که چرا حرف بی ربط میزنم؟ از کی تا کنون پیپی به استقبال کسی آمده که امروز روز دومش باشد؟ با خود فکر میکنم انگار همه دیوانه شده اند. انگار این زن دارد مرا دست میاندازد. وارد خانه که میشوم سر و کله پیپی پیدا میشود. لنگان لنگان به سویم می آید و پاهایم را بو می کند. کمی دمش را تکان می دهد و بعد دوباره به زیر میز قهوه خوری پناه می برد و آنجا دراز می کشد. کفشهایم را در می آورم و آماده دوش گرفتن می شوم. ولی باز این احساس گنگ در من زنده می شود که انگار چیزی تغییر کرده است. چیز خاصی نیست. ولی هوای خانه نسبت به صبح در مدت این 1 ساعت که از خانه بیرون بوده ام تغییر کرده است. معمولاً بعد از 2 زنم اصرار دارد که لباسهای خیس و عرقیم را مستقیما در رختچوخانه داخل ماشین رختچویی بگذارم. اعتقاد دارد که اگر چنین نکنم خانه بو میگیرد و اگر چنین شد خلاصی از دست این بوی بد کار حضرت فیل است. اما امروز حرفی نمیزند. خودم لباسها را داخل ماشین میگذارم. یکی از معدود ناتوانی‌های من همین کندن و درآوردن جوراب‌های ساق بلند سفید 2 می باشد که به خاطر عرق کردن پاها با زحمت از پا خارج می‌شوند و چون نمی‌خواهم روی صندلی بنشینم یا به زبان بهتر زنم نمی‌گذارد روی صندلی بنشینم تا جوراب‌ها را از پا درآورم معمولاً به کمکم می‌آید. اما امروز از کمک خبری نیست. باز هم آن را پشت گوش می‌اندازم. این در گذشته هم اتفاق افتاده بود. وارد حمام می شوم. این بار به تعجبم اضافه می شود. باز همان احساس گنگ که چیزی تغییر کرده است. صابون همیشگی نیست. ما معمولاً از صابون‌های دایال استفاده می کنیم. این صابون هم بویش فرق دارد و هم شکل و رنگش.
میدانم که صابون را آخر هفته که به خرید می رویم خریداری می کنیم و تا آنجا که یادم هست تا کنون نوع دیگری از صابون خریداری نکرده ایم. در ضمن همین دیروز صبح بود که خودم قالب صابونی را از داخل کابینت برای حمام گرفتن برداشته بودم. غیر ممکن است که ما 2 نفر در کمتر از 24 ساعت یک قالب صابون تمام کرده باشیم. بعد از شستشو حوله را برای خشک کردن برمی دارم. حوله من همیشه رنگش آبی بوده است. این رنگ همه حوله های من است. این یکی سبز است. می دانم که حوله سبز هم داریم. شاید زنم خواسته کمی تغییر ایجاد کند و از رنگ سبز می خواهد استفاده کند. موی خشک‌کن نیز مثل سابق نیست. همان موی خشک‌کن است ولی انگار از دیروز تا کنون توان خود را از دست داده است. نه گرمایش مثل همیشه است و نه قدرت هوایی که باید با فشار به موها بزند را داراست. زنم را صدا می کنم و می پرسم آیا برای این موی خشک‌کن اتفاقی افتاده است؟ اصلاً باد نمی زند و گرمایی ندارد. می گوید چند هفته است که خوب کار نمی کند. در میان تعجبم می گوید چند هفته پیش این موضوع را بهت گفتم. گفتی که باید یکی دیگر سفارش بدهی. انگار یادت رفته. هرچی به خودم فشار می آورم چیزی یادم نمی آید. دیروز خوب کار می کرد. این زن چه می گوید؟ چند هفته ای بوده که سر کار نمی روم. از خانه کار می کنم و لذا مشکل هر روز لباس رسمی پوشیدن، کراوات زدن و آراسته سر کار رفتن را نداشتم. به دنبال تیشرت خاکستری هم می گردم. واقعا اغراق نیست اگر بگویم بیشتر از 100 تیشرت به رنگ‌های گوناگون دارم. ولی چیزی تغییر کرده است. آن همه تیشرت غیبشان زده است. شاید به زور 30 تا تیشرت هم روی میل آویزان نیست. سر زنم داد می کشم. تیشرت های من چی شده اند؟ دوان دوان می آید. تکرار می کنم تیشرت های من چی شده اند؟ می گوید کدام تیشرت ها؟ همه سر جایشان است. می گویم من بیش از 100 تا تیشرت داشتم. همین امروز صبح قبل از دویدن همه آنها سر جایشان بود. مگر می شود در مدت زمان 1 ساعت غیبشان زده باشد؟ با تعجب نگاه هم می کند. می گوید تو کی 100 ها تیشرت داشتی؟ حواست را از دست داده ای؟ مگر اتفاقی برایت در حین 2 افتاده است؟ سرت به زمین خورده است؟ چرا رفتارت عوض شده است؟ کجا تو 100 تا تیشرت داشتی؟ کسی به لباسهایت دست نزده. همه همین است که می بینی. هرچه او می گوید و اصرار می کند اهمیتی برایم ندارد. من که می دانم چنین نیست. از آنجا که حوصله کلنجار رفتن دیگر ندارم فکر کردم بهتر از سکوت کنم. به اتاقی که به اتاق من شهرت یافته و در واقع کتابخانه من است وارد می شوم. ولی باز هم آنجا احساس تغییرات جزئی می کنم. تلویزیونی که در اتاقم بود بزرگتر شده است. تلویزیون اتاق من 36 اینچی بود. این یکی 46 اینچی است. این تلویزیون سونی است. غیر ممکن است. تنها تلویزیونی که از سامسونگ در خانه داشتم همانی است که در کتابخانه من بوده. چطور در یک محدوده زمانی 1 ساعته هم رشد کرده است و هم تغییر مارک داده است. زنم را صدا می کنم و می گویم تلویزیون چرا تغییر کرده؟ می گوید چطوری تغییر کرده؟ می گویم دیروز کوچکتر بود و از نوع سامسونگ و حالا سونی است و بزرگتر. دوباره با تعجب نگاهم می کند. به من خیره شده. انگار حس می کند من تغییر کردم. می گوید تو همیشه از مارک سونی خوشت آمده و زیر بار هیچ وسیله الکترونیکی سامسونگ نرفته ای. مگر یادت نیست این را 2 سال پیش خریدی؟ امروز حرفهای عجیب و غریب می زنی. نه، دقیق تر بگویم از وقتی از 2 برگشته ای حرفهای عجیب غریب می زنی. یعنی چه که تلویزیون تغییر کرده یا لباسهایت کم شده؟ شاید چند دقیقه دیگر برگردی و بگویی که من هم جوانتر بودم و چرا ناگهان پیرتر شدم. اول از پیپی شروع کردی، بعد از لباسها و حالا هم تلویزیون. انگار عقلت را از دست داده ای. در حین 2 زمین خوردی یا اتفاقی برایت افتاده که اینطوری به سرت زده است؟ جوابش را نمی دهم. فایده ای ندارد. به کتابهایم می پردازم. بیشتر آنها برایم آشنا هستند. اما در بخش کتاب‌های فارسی و شعر چند کتاب جدید وجود دارد که یادم نمی آید هرگز دیده باشم.
کتاب‌های شعر از افرادی که تاکنون اسم آنها را نشنیده‌ام. اینها دیگر کی هستند؟ سر میز تحریرم می‌نشینم. کامپیوترم را روشن می‌کنم و تصمیم می‌گیرم به حساب‌هایم رسیدگی کنم. وقتی به حساب‌های بانکیم وارد می‌شوم، از تعجب چشمایم گرد می‌شود. من این مقدار پول در حسابم نداشتم. موجودی بانکیم بیش از 10 میلیون دلار است. دوباره زنم را صدا می‌کنم و از او می‌پرسم که تا آنجا که اطلاع دارد موجودی بانکی ما چقدر است. می‌گوید هفته پیش حدود 10 میلیون دلار بود. چه شده؟ آن هم تغییر کرده؟ می‌گویم نه، فقط می‌خواستم مطمئن شوم. حالا دیگر اطمینان دارم که چیزی اتفاق افتاده، چیزی که هنوز از آن سر در نمی‌آورم، ولی اینها زاییده ذهن من نیست و می‌دانم که از سلامت عقل برخوردارم و توهم ندارم. با خود می‌گویم شاید وارد جهانی موازی شده‌ام. این جهان و این دنیا و جهان من نیست. این هم زن من نیست. این خانه، کتاب‌ها، پول‌ها هیچ کدام متعلق به من نیستند. این تنها توضیحی است که جواب این همه معما را در بر دارد. این نظریه در فیزیک مطرح است که جهان یکتا نیست و جهانهای موازی شبیه هم وجود دارند. شاید 10 من در این جهانها وجود دارند و حالا من متعلق به این جهان در جهان من است و من در جهان او. او هم باید از تغییرات تعجب کرده باشد. شاید هم به همین توضیح رسیده باشد. باز هم دنبال تغییرات می گردم. چیزی خاص به نظرم نمی آید. با خود می گویم که شاید خواب می بینم ولی نه، این واقعیت است. پوست شکمم را نیشگان می گیرم تا مطمئن شوم که دردآور است و خواب نمی بینم. درد و سوزش نیشگان واقعی است، پس خواب نیستم. می گویند دکارت می گفت من فکر می کنم پس هستم. من با خود می گویم من از نیشگان دردم می آید پس هستم. شب تصمیم گرفتم که روز بعد برگردم سر کار. صبح سر ساعت همیشگی از خواب برمیخیزم. به روال معمول حمام می کنم و لباسهایم را می پوشم. وقتی در گاراژ را باز می کنم به جای تویوتای قرمز، تویوتای سرخ رنگ مدل جدیدی را می بینم. درش را باز می کنم و سعی می کنم کلید را برای روشن شدن آن به کار ببرم. ولی کلیدی نیست. یادم می آید که مدل های جدید کلیدی نیستند. ماشین جدید همه تجهیزاتش جدید است. دیگر زحمت صدا زدن و پرسش از زنم را به خود راه نمی دهم. فایده ای ندارد. پاسخ او را می توانم حدس بزنم. به محل کار می رسم و وارد ساختمان می شوم. تغییراتی نمی بینم، اما تا وارد دفتر می شوم کاملا تغییرات عمیقی می بینم. این اتاق بزرگتر و مدرنتر است. میزم به جای رنگ آلبالویی سفید است و شیشه‌ای. کامپیوترم کاملا فرق دارد و اپل است. من سالهاست که همیشه از PC استفاده کردم و به جز آیپدم محصول دیگری از اپل ندارم. صندلیم نیز چرمی است. با احتیاط به میزم نزدیک می شوم و روشنش می کنم. ولی قادر نیستم وارد آن شوم. کلمه عبور ظاهراً تغییر کرده است. همه واژه‌هایی که می توانم حدس بزنم را به کار می برم. ولی فایده ای ندارد. منتظر می شوم تا ساعت 8:30 شود تا کارمند مسئول به دفترش بیاید تا از او کمک بخواهم. ساعت 9 صبح می آید. می گویم کلمه عبور را فراموش کردم. بعد از چند دقیقه کلمه عبور جدیدی برایم تعیین می کند و می گوید حالا دسترس داری ولی فراموش نکن آن را تغییر بده به آنچه فراموشت نمی شود. یا دیوانه شده ام و یا این تغییرات خارج از ذهن من واقعیتی از این جهان است که من به آن تعلق ندارم. باید این موضوع برایم 100% شود و اگر بتوانم به جهان خود بازگردم. وقتی کارمندان برای جلسه روزانه به دفترم آمدند به آنها میگویم که آیا در من تغییری میبینند؟ با حیرت میگویند چه تغییری؟ و با دقت به سر و صورتم نگاه میکنند. یکی میگوید آیا کراواتم جدید است؟ دیگری میگوید فکر نکنم رئیس موهایش را رنگ کرده باشد. سومی میگوید که من چیزی نمیبینم. چهارمی میگوید شاید رئیس میخواهد بازنشسته شود ولی این از صورتش دیده نمیشود. من باز هم از آنها پرسش‌های مختلفی کردم و حس کردم که با این کارم دارم شک و تردیدشان را برمی‌انگیزم. نه، کسی چیزی در من نمی‌بیند که با گذشته فرقی داشته باشد.
پس چرا من تغییرات میبینم؟ باز به خود شک میکنم که باید زاییده ذهن من باشد. اما تغییرات واقعی است. به این باید ایمان داشته باشم. اگر یکی 2 تغییر جزئی بود، می توانستم آن را با فراموشی، ذهنیتگرایی و یا چیزی شبیه آن توجیه کنم. اما این همه تغییرات. داشتم دیوانه می شدم. ساعتها در دفترم نشسته به این موضوع اندیشیدم. اگر واقعاً به جهانی موازی جهان خود وارد شده ام، باید با این تغییرات بسازم و آنها را قبول نمایم. همسرم شکل و شمایل و ظاهراً همه چیزش همان قبلی است. اسمش نیز تغییر نکرده است. با خود میگویم شاید خانواده‌اش کمی تغییر کرده باشند که اگر چنین است امیدوارم آن تغییرات در جهت مثبت باشد. پول در بانک نیز که بیشتر شده است. زیر لب با خود میخندم. با خود فکر میکنم بیچاره آن همتای دیگر من حتما بیشتر کار کرده و حالا پول او نصیب من شده است و حتما حالا در جهان من با همسرم دعوا دارد که پولها چه شده است. از این موضوع بیشتر خنده‌ام میگیرد و برایم به سرگرمی تبدیل می شود. دلم میخواهد در آن جهان به صورت سایه وجود داشتم و آن صحنه ها را می دیدم و از خنده روده بر می شدم. عصر به روال معمول به سالن ورزش مدرسه می روم. کمد من در جهان من شماره 800 است. به شماره خود می روم ولی هرچه می کنم قفل را نمی توانم باز کنم. بیشتر از 20 دقیقه وقت می گذارم ولی تلاشم بیهوده است. در این اثنا یکی از دوستانم که ایسلندی است وارد می شود. مثل همیشه از پشت سر به شانه‌ام می زند و می گوید چرا به آن کمد ور می روم. با تعجب می گویم مگر این کمد متعلق به من نیست؟ می گوید از کی کمدت را عوض کرده ای؟ این کمد کنار کمد من مال توست. یادت رفته؟ بعد دوباره به من خیره می شود و می گوید انگار خودت نیستی. کمی تغییر کرده ای. می گویم از چه جهت؟ می گوید نمیدانم ولی حس می کنم امروز خودت نیستی. در مرکز مشکلی پیش آمده است؟ می گویم نه. همه چیز مثل سابق است. به کمد دیگر می روم. شماره آن 121 است. با اولین تلاش باز می شود. داخل کمد تغییری نمی بینم به جز دمپایی هایی که برای دوش گرفتن آنها را می پوشم. تا آنجا که به یاد دارم رنگ آنها خاکستری بود. این جفت از همان نوع است ولی رنگ آنها آبی است. دیگر هیچ شک و شبهه‌ای در ذهنم نیست که به این جهانی که در آن هستم تعلق ندارم ولی هنوز نمیدانم چگونه به این جهان آمده ام. نه روند آن را میدانم نه زمان آن را و نه میدانم چگونه به جهان خود برگردم اگر قصد برگشتن داشته باشم. در داستان‌های تخیلی خوانده بودم که اگر جهان یکی نباشد و چند جهانی وجود داشته باشد 2 عنصر و یا 2 موجود از این چند جهان نمیتوانند همزمان در یکی از این جهان‌ها قرار بگیرند. اگر یکی به جهانی دیگر انتقال یافت همزمان آن یکی باید به جهان دیگر منتقل شده باشد. با خود میگویم اگر چنین باشد ظاهراً باید اصل بقای دیگری را نیز قبول کنیم و آن اصل بقای موجودات در دنیای چند جهانی است. چند روز گذشت و نه عقلم به جایی می رسید و نه اینکه راه حلی به فکرم می آمد. شاید زنم درست می گوید که توهمی شده ام و خواب دیده ام و خواب برایم واقعیتی شده است. به فکر سریال تلویزیونی برزخ افتادم که چنین امکاناتی که زاییده ذهن آدم است در آن اتفاق می افتد و گاهی اتفاقات چنان واقعی به نظر می آیند که قهرمان داستان به راست بودن اتفاقات ذهنی اعتقاد پیدا می کند. باید این افکار را از سرم بیرون کنم. این بود آخرین راه حلی که به نظرم آمد. حتی اگر آنچه فکر می کنم اتفاق افتاده واقعی بوده چه فرق می کند که آدم در این جهان باشد یا جهانی دیگر؟ آنچه مهم است اصل هستی است و من هستم و این باید مهم زندگی باشد نه اینکه شاید جهانی دیگر وجود دارد و همسری دیگر. آنچه اگر باشد مگر با پاره ای تغییرات جزئی کم اهمیت آیا اصل بودن و هستی مرا تغییر می دهد که خودم را برای آن هلاک کنم؟ زنم که همان شکل است و با همان نام و ظاهراً همان خانواده مادری و پدری هم نیست که ظاهراً فرقی نکردند حداقل تا آنجایی که درک می کنم. اگر هم 1-2 از آنها یا مرده و یا زنده اند نسبت به جهان دیگر در کل چیزی را عوض نخواهد کرد. من که رابطه ای با اکثریت آنها ندارم که برایم کمی تغییرات چندان مهم گردد. به خواهرم زنگ می زنم و با او صحبت می کنم.
از او پرسش‌هایی را مطرح می‌کنم ولی چیزی که نشان دهنده تغییرات باشد دستگیرم نمی‌شود. فقط نقطه‌ای که ظاهراً فرق کرده بود این پرسش او بود که چرا چند هفته است که تماس نگرفتم و به تماس‌های او نیز پاسخ ندادم. تا آنجا که یادم هست همین چند روز پیش بود که با او تماس گرفته بودم. درست روز قبل از آن تغییرات و یا نقل مکان من به این جهان جدید. حداقل آن من دیگر در جهان قبلی من این مشکل را نخواهد داشت که چرا تماس نگرفته است. یادم آمد که شبی در خانه‌ام در حین مسواک زدن بودم و رویم به سوی حال بود. قبل از اینکه بخواهم مسواک بزنم با زنم تلویزیون نگاه می‌کردیم و او در حین فیلم ظاهراً به خواب رفته بود. این عادت اوست که خیلی اوقات در حین تماشای فیلم اگر داستان فیلم چندان به مذاقش خوشایند نباشد به خواب برود. آن شب نیز همین اتفاق افتاده بود. فیلم که تمام شد برای مسواک زدن رفتم. ناگهان زنم را دیدم که در حالی که لبخندی به لب داشت از حال به سوی گاراژ و یا اتاق لباسشویی می رفت. فکر کردم رفته برای برداشتن چیزی از داخل یخچال دومی که در گاراژ داریم. اما در میان تعجبم وقتی به اتاق نشیمن برگشتم زنم را در همان خواب عمیق دیدم. نه او عادت به راه رفتن در خواب دارد و نه من. تا آن زمان چنین چیز عجیبی را مشاهده کرده بودم. شبیه این اتفاق دوباره دیگر هم در طی 2 سال بعد از آن ماجرا اتفاق افتاد که برایش هیچ توضیحی نداشتم. از آنجایی که اهل علوم هستم آن زمان با خود فکر کردم که در آن لحظات یک جور همافتادگی کوانتومی بین 2 جهان برای یک لحظه کوتاه اتفاق افتاده است. حتی با خود فکر کردم که اگر بار دیگر چنین امری را مشاهده کردم درون آن میپرم تا ببینم که آیا جهانی دیگر وجود دارد یا نه. متاسفانه بعد از آن 3 مشاهده دیگر آن پدیده رخ نداد تا این زمان که چنین تجربه برایم در حال رخ دادن است. هرچند که می‌خواستم با این شرایط خود را تطبیق دهم و همه تلاشم را می‌کردم که وانمود کنم که انگار همه چیز معمولی است، اما در ته دلم می‌دانستم که چنین نیست و این کم کم در اطرافیانم داشت اثر خود را به جا می‌گذاشت. کسی چیزی نمی‌گفت ولی انگار اتمسفر داشت تغییر می‌کرد. گاهی می دیدم که زنم از گوشه چشم به من خیره شده است. مثل اینکه به موجودی ناآشنا نگاه می کند. هر وقت از او پرسیدم که چه شده است مثل همیشه لبخند می زد و می گفت چیزی نشده و همه چیز خوب است. چند هفته ای گذشته بود. یک روز شنبه درست 3 هفته بعد از آن تغییر برای 2 از خانه به روال همیشگی خارج شدم. هنوز نیمه راه نرسیده بود که درست در همان مکان قبلی ناگهان نسیم خنکی شروع به وزیدن کرد و حالم برای یک لحظه منقلب شد. ایستادم ولی هرچه بود انگار زود تمام شده بود. دوباره شروع به دویدن کردم. وقتی به خانه رسیدم و در زدم پیپی شروع به واق زدن کرد و دم در منتظرم بود. زنم در آشپزخانه بود. ولی لباسی که تنش بود با آن لباسی که موقع خارج شدن من از خانه به تنش بود فرق داشت. از او پرسیدم که دوباره لباس عوض کرده است. با تعجب گفت نه، چطور؟ وقتی داخل آشپزخانه شدم تا لیوانی آب بردارم همه چیز به رنگ سابق بود. انگار همه چیز به آن جهانی که به آن تعلق داشتم بازگشته بود. بعد از دوش گرفتن به حساب بانکی سر زدم. از آن پول اضافی هم دیگر خبری نبود. احساس کردم که خودم شده‌ام. در کوچه های خاکالود شهر. شوهرخالی من. avogaboo.com وقتی راست می ایستاد فکر می کردم که کوهی از گوشت و استخوان جلوی چشمهایم قامت راست کرده. درست مثل یک کوه بود. آدم فکر می کرد که سرش به ابرها می خورد. بیشتر شبیه غول‌ها و دیوها در داستان‌هایی بود که مادرم برایمان در شب‌های زمستان در زیر کرسی تعریف می‌کرد. غول‌ها و دیوهایی که آدم خور بودند و هر زمان که دوست داشتند تنوره می‌کشیدند و به آسمان پرواز می‌کردند و روی سرهاشان شاخ بود و بدنهاشان خالخالی مثل پوست پلنگ. از او بی نهایت می‌ترسیدم. مادرم با او احوال پرسی می کرد و شهامت مادرم برایم اعجاز انگیز بود.
که چرا از آن غول نمی ترسد. من هیچ وقت جرأت نکرده بودم به خانه آنها بروم. شوهر خاله‌ام بود، ولی تا آنجایی که به من مربوط می شد خاله‌ای وجود نداشت که او بخواهد شوهر خاله‌ام باشد. با خود فکر می کردم که حتما خاله‌ام را مثل آن دیوهای آدم دزدیده و به خانه خود برده است. همیشه وقتی مرا با مادرم می دید به مادرم می گفت بده تا بخورمش و آنگاه قاه قاه می خندید و از قهقهه او 0.5 کیلو گوشت بدن من آب می شد. خودم را سخت به چادر مادرم می چسباندم تا از گزند دندانهای او که حس می کردم روی بدنم دارد فشار می آورد تا مرا در دهان خود بجود و قورت دهد در امان بمانم. مادرم هیچ وقت دخالت نمی کرد و تنها می خندید و همه می خندیدند. انگار خوردن من تفریحی برای همه ناظران آن صحنه دلخراش بود. روز عصر یکی از جمعه‌های شهریور ماه بود که با مادرم به خانه یکی از دایی‌هایم رفتیم. خانه داییم بسیار تفریحی بود. با پسر دایی‌هایم ورجه ورجه می‌کردیم، روی پشت بام‌ها می‌دویدیم و از درخت‌های باغچه خانه بالا می‌رفتیم. گاهی هم سری به طویله می‌زدیم تا گاو آنها را از نزدیک ببینیم. به خصوص نزدیک‌های دم غروب که یکی از دختر دایی‌هایم شیر می‌دوشید. ناصر پسر داییم از لحاظ سنی 1 سال از من بزرگتر بود. وقتی از او پرسیدم که آیا تاکنون دیده است که شوهر خاله‌ام فتح علی در محله آنها بچه‌ای را خورده باشد و او قسم خورد که به چشم خود دیده است که یک روز یکی از بچه‌های محله که از ما کوچکتر بوده به در خانه فتح علی سنگ زده بود و فردای آن روز فتح علی او را قاپیده بود و جلوی چشم او را درسته قورت داده بود. من با شنیدن این داستان واقعی مو به تنم سیخ شد. انگار کسی همه توانم را از پاهایم گرفته بود. ناصر می گفت با وساطت همسایه ها فتح علی آن پسرک را استفراغ کرده بود و تحویل پدر و مادرش داده بود. آن شب وقتی در رخت خواب دراز کشیده بودم سرم را از ترس زیر لحاف پنهان کرده و به آن صحنه دلخراش فکر می کردم. و خودم را در دهان فتح علی می دیدم که از گلویش با این می روم و داخل شکمش می شوم. بعد او مرا بالا می آورد و مثل هسته آلبالو از دهانش به بیرون تف می کند. آن شب همه خوابهایم بهتر بگویم کابوسهایم درباره فتح علی بود که مرا دنبال می کرد و می خواست مرا بخورد. هرچه تلاش می کردم فرار کنم انگار پاهایم قفل شده بود. در آن روزها غول دیگری هم در محله خود ما زندگی می کرد. این یکی حتی از فتح علی بلندتر بود. تا آنجایی که من قادر به دیدن بودم فتح علی نصفه این یکی هم نمی شد. پدرم می گفت اسمش کیخسروست. با پدرم دوست بود و گاهگاهی به خانه ما می آمد. هر زمانی که چکش در خانه ما را به صدا در می آورد و صدایش را می شنیدم در پستوی آخرین اتاق پشت یکی از کرسی هایی که مادرم رخت خوابهای اضافی را روی آن نگاه می داشت پنهان می شدم و هر کاری هم افراد خانواده برای بیرون کشیدن من می کردند نتیجه نمی داد. برادرم که 7 سال از من بزرگتر بود همیشه مرا با نام کیخسرو شکنجه می داد. اگر می گفت کاری انجام دهم و از دستوراتش سرپیشی می کردم کافی بود که نام غول بچه خار کیخسرو را بیاورد و قسم بخورد که همین روزها وقتی پدر و مادر در خانه نیستند مرا با زور ببرد و بدهد کیخسرو تا مرا درسته قورت دهد. همین تهدید کافی بود تا هر کاری که می‌خواست انجام دهم و آن هم بدون هیچ اعتراضی. روزی از برادرم پرسیدم که کدام یک از این 2 غول بچه خار پرزورتر است و او بدون هیچ تأملی گفت کیخسرو. او تا کنون چند غول دیگر مثل فتح علی را کشته و خورده است و این بدن مرا لرزاند. کیخسرو هر بار که به خانه ما می آمد مرا صدا می کرد و می گفت که مرا نمی خورد ولی ترس من هر بار 100 برابر می شد. همیشه با خود فکر می کردم که ممکن است ناگهان مرا بخورد. همیشه با خودم می گفتم اگر روزی خواست مرا بخورد حتی پدرم هم نمی تواند کاری کند و مرا از دست کیخسرو نجات دهد. و شاید هم به خاطر شیطنت هایی که روزانه مرتکب می شدم دلشان می خواست که کیخسرو مرا بخورد. از این فکر موهای بدنم سیخ می شد.
با این همه خیلی دلم می‌خواست روزی جنگ این دو غول بچه خوار را از نزدیک ببینم. سالها گذشت و غول‌ها به آدم‌های معمولی بدل شدند. دیگر قد آنها به آسمان نمی رسید و مثل کوه هم بزرگ نبودند. وقتی به آنها سلام می کردم با مهربانی یادآور آن روزهایی می شدند که فکر می کردم می خواهند مرا قورت دهند و قاه قاه می خندیدند و من همراه آن دو غول بچگی خود با آنها می خندیدم. هرچه زمان گذشت من بلندتر شدم و آنها کوتاه‌تر تا روزی که هر دو را زمین بلعید و قورت داد. سالها از آن زمان می‌گذرد. در گذر این همه سال تنها خاطراتی دلانگیز از آن دوران به جای مانده است. خاطراتی که هر روز با گرد و غبار زمان بیرنگتر می‌شوند تا خاطرات و تجربیاتی نه چندان خوش جای آنها را در ذهن این بچه سالهای دور و پیشین پر کند. در کوچه‌های خاک‌آلود شهر. مرگ ماه سلطان. avogaboo.com ماه سلطان زن پیری بود که 2 پسر و تنها دخترش را با 1000 بدبختی و در بیوه‌ساری بزرگ کرده بود. شوهرش ماشاءالله خان زمانی منصب خوبی در حکومت داشت و از طریق رشوه پول خیلی بالایی به جیب می‌زد، اما آدم عیاش و خودخواهی بود. زنش ماه سلطان تقریباً وصله ناجوری برای او به حساب می آمد. ماشاءالله خان آدم نسبتاً خوشتیپی بود با قدی بلند، چشمانی نافذ، سیبیل‌هایی پرپشت. صورتش را از ته می‌زد و پوست تیره ای داشت که بیشتر آفتاب خورده بود تا رنگ اصلی خودش. همیشه کلاهش که مدل سالهای آخر قاجاریه و اوایل دوره رضاشاهی بود را کج می‌گذاشت و عصایی در دست که همه جا همراه خود می‌برد. او اصلاً مشکلی برای راه رفتن نداشت و عصا برایش جنبه تشریفاتی داشت که اسلحه هم به حساب می‌آمد و هر زمانی که از دست کارمندی عصبانی می‌شد با آن به آنها حمله می‌کرد یا آنها را با آن تهدید می‌نمود. ماشاءالله خان در کنار خشونتش اما آدمی دست و دلباز بود و برای خانواده‌اش تنگی مالی ایجاد نمی‌کرد. 2 پسر و 2 دختر داشتند که یکی از آنها با پسر عمویش ازدواج کرده بود و در مجموع زندگی خوبی داشت. شوهرش سر او هوو آورده بود و طبق معمول آرامش از آن خانواده مدت‌ها بود که رخت بربسته بود. دختر دیگرشان زندگی خوبی داشت. شوهرش یک ارتشی بود و خانه به دوش. گاهی در کرج زندگی می کردند و گاهی در کرمانشاه و زمانی در اطراف مشهد و بیرجند و زمانی دیگر در خوزستان، اما در کل زندگی آرامی داشتند. پسرهایشان نیز بد نبودند و هر دو کارمند دولت بودند با درآمد مکفی. آنها هر دو ازدواج کرده بودند و برای خود زندگی و خانواده تشکیل داده. ماه سلطان کاملا نقطه مقابل ماشاءالله خان بود. جثه کوچک، قدی کوتاه با پوستی شفاف، چشمان قهوه‌ای روشن و موهای خرمایی رنگ. زنی بود که نه سواد خواندن و نوشتن داشت و نه اهل مسجد و امور مذهبی بود. شاید حتی نماز خواندن را هم نمی‌دانست، ولی خدا باور بود از نوع عامیانه ترین شکل خود و قسم راستش حضرت عباس بود و 14 معصوم. و اگر کسی از او اسم آن 14 معصوم را می‌پرسید در 4مین آن گیر می‌افتاد. اما زمانی که کمی پا به سن گذاشت اهل مسجد و نماز شده بود. شاید این نماز و مسجد رفتنها به او آرامش می‌داد. آرامشی که در زندگی زناشویی‌اش هرگز به چشم ندیده بود. هرچند ماه سلطان دلش به شوهرش خوش نبود، ولی با داشتن بچه‌هایش نسبتاً زندگیش آرام بود. در تمام زندگیش همه چیز خلاصه شده بود به محله‌ای که در آن به دنیا آمده بود، آنجا بزرگ شده و شوهر کرده بود. او حتی از رفتن به مرکز شهر ترس داشت و اگر مریض میشد پسر دومش بود که او را به دکتر میبرد. ماه سلطان به خاطر عیاشی‌های ماشاءالله خان سالها بود که از دنیا بریده بود. زندگی زناشویی برایش سالها بود که وجود نداشت.
چرا که مثل بسیاری از زنهای دوران خود هیچ زمانی نه لذت هماغوشی با شوهرش را برده بود و نه اصولاً درکی از آن داشت. او نیز مثل اکثر زنهای فامیل و هم محله‌ای خود و حتی اکثر زنهای شهر و یا شاید مملکت در آن زمان درکی از این مسائل نداشت. برای او رابطه زناشویی یعنی اطاعت از شوهر و تسلیم خواسته های او بودن. اگر شوهر دلش می‌خواست که همخوابگی بکند، زن نیز همخوابگی می‌کرد و اگر شوهر آدم عیاشی بود و خود را جایی دیگر ارضا می‌نمود، همسر در خانه باید همچنان منتظر می‌ماند تا شاید شوهر مرحمتی کند. از آنجایی که ماشاءالله خان خیلی عیاش بود، این مرحمت به ندرت اتفاق می‌افتاد. ماه سلطان شانس آورده بود که همان 4 بچه را هم پیدا کرده بود. ماشاءالله خان به گفته پسرانش 55 سال بیشتر نداشت که ناگهان مریض شد و در کمتر از 3 روز از دنیا رفت. تنها مشکل ماه سلطان مالی بود و الا رفتن ماشاءالله خان از دنیا عواقب دیگری برای او نداشت. هرچند که 42 سال داشت که بیوه شده بود، اما در رفتار مثل زنی 60-70 ساله رفتار می‌کرد. سالها گذشت و با هر بدبختی و مصیبتی بود بچه‌هایش را بزرگ کرد. دخترانش در زمان حیات پدرشان به خانه بخت رفته بودند و ماه سلطان خودش پسرهایش را زن داد. پسر اولش جعفر قلی دختر یکی از افراد محله که رابطه خویشی با ماه سلطان داشتند را گرفت. جعفر قلی به ماه بانو همسرش خیلی احترام می‌گذاشت و او را دوست داشت. پسر دومش حیدر قلی دختر یکی از اقوام پدریش را گرفت. هر دوی این همسران دستچین خود ماه سلطان بودند. فرنگیس دختر زیبایی بود که پدرش پسر عموی ماشاءالله خان بود. فرنگیس خود پدرش را در کودکی از دست داده بود و توسط مادر بزرگش بزرگ شده بود و هرچند که زیر نظر مادر بزرگ بود ولی در خانه عمویش بود. دختری بود که سر و گوشش تکان می‌خورد و در سن 15 سالگی به پسرهای محل نگاه می‌کرد، اما جرأت تخطی از آن حد را نداشت. مادر بزرگش اجازه نمیداد که از خانه خارج شود مگر برای خریدن ماست و یا پنیر و گاهی نان از سر محله که تنها در چند قدمی خانه آنها بود. وقتی 16 ساله بود، روزی ماه سلطان به دیدار مادر بزرگش رفته بود. 2 زن در حیاط خانه لبه ایوان نشسته بودند و صحبت می‌کردند. این صحبت‌ها گشایشی بود برای دردهای آنها. بدون اینکه خود بدانند مرهمی بود و به باور امروز تراپی روحی برای آنها به حساب می آمد. صحبت از اینکه ماه سلطان برای پسر دومش چه کسی را در نظر دارد بود که ناگهان فرنگیس که به حرفهای آنها گوش میداد گفت: خاله جون، منو برای حیدر قلی چرا خواستگاری نمی کنی؟ مادر بزرگش از تعجب داشت شاخ در می آورد و بعد از کمی هاج و واج ماندن چوب جارو را برداشت به علامت زدن او که دختر نباید اینقدر دهنگشاد باشد که چنین حرفی را بزند. اما ماه سلطان زد زیر خنده و با نگاهی مهربان گفت: حالا که فکر زن گرفتن برای حیدر قلی را ندارم، ولی اگر روزی خواستم برایش زن بگیرم چه دختری بهتر از تو. این حرف فرنگیس را که از ترس مادر بزرگش به گوشه دیگر ایوان فرار کرده بود کلی خوشحال کرد. مادر بزرگش هم در ته دل شاد شده بود که شاید فرصتی پیش بیاید و فرنگیس را شوهر دهد و چه دامادی بهتر از حیدر قلی. حیدر قلی جوان بلند بالایی بود که از لحاظ قد به پدرش رفته بود و از رنگ پوست به مادرش. موهای صافی داشت به رنگ خرمایی تیره و چشمانی قهوه‌ای روشن مانند مادرش. وقتی حیدر قلی 24 ساله شد، مادرش به او گفت که می‌خواهد برایش زن پیدا کند و دختر مورد نظرش فرنگیس است. حیدر قلی کمی مکث کرد و بعد گفت: بسیار خوب، برو و با مادر بزرگ و عمویش حرف بزن و اگر موافق بودند جمعه شب می‌رویم خواستگاری. روز بعد ماه سلطان برای دیدار مادر بزرگ فرنگیس به خانه آنها رفت. 2 پیرزن مشغول صحبت بودند که ماه سلطان رو به دوستش کرد و نظر او را در مورد خواستگاری فرنگیس مطرح کرد. بیگم سلطان مادر بزرگ فرنگیس با خوشحالی پرسید که برای حیدر قلی و وقتی تاییدیه گرفت دست دوستش را گرفت و گفت: دختر از آن شماست.
خواستگاری، عقد و ازدواج همه در کمتر از 2 ماه انجام گرفت و فرنگیز به خانه بخت رفت. فرنگیز حیدرقلی را دوست داشت و حیدرقلی هم متقابلا فرنگیز را. 2-3 سالی گذشت و حالا فرنگیز تقریباً 20 ساله شده بود. ماه سلطان در اتاق کوچک خودش به سر می برد و همه تلاشش را می کرد که در زندگی پسر و عروسش دخالت نکند. او برخلاف بسیاری از مادر شوهرها زنی بود که دوست داشت عروسش برای خود مستقل زندگی کند و پسرش هم همینطور. اگر شرایط مالی اجازه میداد، دوست داشت حتی آن خانه را ترک کند و برای خود اتاق کوچکی جایی داشته باشد، اما توان این را نداشت و از هر لحاظی به پسرش وابسته بود. حیدرقلی نیز با اینکه خاطر فرنگیز را بسیار می‌خواست، اما بارها به او گفته بود که مادرش حق بزرگی به گردن بچه‌هایش دارد و او دوست ندارد که مادرش جای دیگر زندگی کند و تا زمانی که مادرش نفس می‌کشد پیش آنها خواهد ماند. فرنگیز از آنجایی که ماه سلطان به پر و پایش نمی‌پیچید، او را تنها می‌گذاشت و کاری به کار او نداشت، هرچند که اصلاً دلش نمی‌خواست ماه سلطان با آنها دیگر زندگی کند. حالا آنها پسر بچه‌ای هم داشتند و با اینکه ماه سلطان کمک بزرگی برایشان بود در نگهداری بچه و کارهای خانه، اما انگار عروس هوس دیگری در سر داشت. تنها ترس از حیدرقلی بود که او را از اذیت ماه سلطان باز می داشت. با حاملگی دوم فرنگیز فشار بیشتری بر روی فرنگیز بود و همین باعث شده بود که زیاد به ماه سلطان به شکل منفی فکر نکند. نه اینکه باورش به او تغییر کرده بود. تنها از دیدگاه منفعت شخصی بود که کمی نسبت به او نرم تر شده بود. فرنگیز اوایل چنین نبود و در واقع ماه سلطان را مثل مادر بزرگش دوست داشت و به حرفهای او و نصایحش با دقت گوش میداد. مادر بزرگ خدا بیامرزش که همین 2 سال پیش به رحمت ایزدی پیوسته بود، تا آخرین لحظه های حیاتش بارها به او نصیحت کرده بود که قدر ماه سلطان را بداند و به نصیحتهایش عمل کند که او زنی نیک‌طینت و خوبی است و خیرخواه اوست. اما با مرگ مادر بزرگش فرنگیز بیشتر تحت تأثیر یکی از خاله‌هایش به نام ثریا بود. ثریا زن بدطینتی بود که عادتش خبرچینی و ایجاد شر در بین خانواده ها بود. انگار یک حالت سادیسمی داشت که از رنج دیگران شادمان میشد، هرچند که همیشه وانمود میکرد که خیرخواه همه است و اگر حرفی را جایی نقل میکند به خاطر آن است که دست آدمهای بدرفتار و بدگفتار و درورا رو کند. کسی در محله و بین اقوامشان ذره‌ای به او اعتماد نداشت. آنها میدانستند که 2 به هم زن است. تنها زمانی با او مشورت و یا درد و دل می کردند که قصدشان پخش خبری بود که مستقیما نمی خواستند آن را خود پخش کرده باشند. در موردش گفته می شد که او سریعتر از هر خبرگزاری اخبار و شایعات را پخش می کند. با آنکه تلفنی در کار نبود، اما معلوم نبود که چطور در کمتر از چند ساعت همه محله از واقعی که بنا بود مخفی بماند اطلاع پیدا می کردند. با مرگ مادر بزرگ، فرنگیز بیشتر به خانه ثریا رفت آمد داشت. ثریا نقش راهنمای او را در زندگی پیدا کرده بود. حیدرقلی بارها او را از رفتن به خانه ثریا منع کرده بود، ولی فرنگیز انگار مسحور خاله بود و در هر فرصتی با خاله‌اش درد و دل می‌کرد و از او راهنمایی می‌خواست. به همین دلیل بارها به خاطر راهنمایی‌های شرزای ثریا بین فرنگیز و حیدرقلی رابطه خوب آنها شکراب شده و کار به دعوا و مرافعه کشیده بود. یک روز که فرنگیز دوباره داشت از مادر شوهرش بد میگفت، ثریا به او گفت: میدانی چقدر راحت است آدم از دست کسی که نمیخواهد مزاحم زندگیش باشد خلاص شود؟ فرنگیز با شوق پرسید: چطوری؟ ثریا جواب داد: خیلی راحته. گردی هست که اگه آدم بریزه تو غذای اون آدم که بخوره مریض میشه و راحت میمیره و کسی هم بو نمیبره که چطوری مرده. اینطور آدم راحت از دستش راحت میشه و آب از آب هم تکون نمیخوره. و بعد با خنده مرموزانه ای گفت: دوست داری از دست مادر شوهرت راحت بشی؟ فرنگیز ترسید و گفت: نه، میترسم این کار رو بکنم. اگه کسی متوجه بشه و یا حیدرقلی بفهمه زندگیم به باد میره، سرم رو میبره. ثریا دوباره با همان لبخند مرموزش گفت: مربوط به خودته.
از من گفتن بود میخواهی باز هم زجر بکشی و مادر شوهرت همیشه بالا سرت باشه و مزاحم زندگیت باشه. مربوط به خودته. هر جوری دوست داری. فقط پیش من نق نزن دیگه. فرانگیز چیزی نگفت و خاله اش را ترک کرد. اما روز بعد دوباره پیش ثریا رفت و پرسید چطور می شود آن گرد را تهیه کرد. ثریا گفت من کمی از اون گرد رو دارم. بعد از جا بلند شد و داخل پستوی اتاق شد و چند دقیقه بعد با بسته کوچک کاغذی قهوه‌ای رنگ برگشت و آن را در دست فرانگیز گذاشت و گفت اینو داشته باش. مبادا به کسی حرفی بزنی ها. بعد گفت بریز تو ماست و بده بهش بخوره. بی طعمه. اصلاً متوجه نمیشه. گرد کمی سفید رنگیه. 2-3 روز بیشتر طول نمیکشه و میمیره. فرانگیز دستش میلرزید ولی آن را گرفت و در جیبش گذاشت. انگار روح خبیث ثریا در او رخنه کرده بود. با خاله اش یکی شده بود. چند روزی مردد باقی مانده بود که آیا این کار را انجام بدهد یا نه. یک روز وقتی حیدرقلی به خانه آمد اوقاتش تلخ بود. غذا کمی سوخته بود و بو گرفته بود. حیدرقلی که دلش از جای دیگر پر بود عصبانیتش را سر فرانگیز و غذای نیمه سوخته او درآورد و ظرف غذا را دور ریخت و گفت که در تمام عمرش که مادرش غذا پخته بود یک بار هم غذا را نسوزانده بود. همین حرف فرانگیز را مصمم کرد تا از دست ماه سلطان خود را خلاص کند. عصر آن روز کمی ماست و سبزی خوردن آماده کرد و گرد را در ماست ریخت. کمی هم نعنا در آن ریخت و با نان و سبزی خوردن پیش ماه سلطان برد. ماه سلطان از اینکه عروسش برایش غذا آورده کلی خوشحال گشت و او را دعا کرد و برایش خیر و خوبی از خدا درخواست کرد. فرانگیز آنجا نشست و غذا خوردن ماه سلطان را تماشا می کرد و منتظر بود که هر لحظه ماه سلطان به روی خاک بیفتد و در جا بمیرد. اما ماه سلطان غذایش را تمام کرد و گفت به اتاقش می رود تا نماز بخواند. آن شب موقعی که ماه سلطان رخت خوابش را پهن کرد که بخواهد دل درد خفیفی داشت. فکر کرد که سردی کرده است. کمی نبات خورد و خوابید ولی تمام شب حالش خوب نبود. فردا صبح به زحمت برای نماز از خواب برخاست. دل دردش شدید شده بود ولی به رو نمی آورد و موقعی که حیدرقلی از خانه خارج شد مثل همیشه به دنبال پسرش دعا خواند. تمام روز حالش بد بود و درد شدیدتر شده بود. فرانگیز کمی ترسیده بود ولی به روی خودش نمی آورد و سراغ مادر شوهرش را نگرفت. خودش را با بچه‌هایش سرگرم کرده بود و نمی‌خواست روی مادر شوهرش را ببیند. شب که حیدرقلی به خانه برگشت و سراغ مادرش را گرفت، فرانگیز با بی‌اعتنایی گفت که در اتاقش خواب است. حیدرقلی بعد از شام بلند شد تا به مادرش سری بزند. فرانگیز با ناراحتی گفت چه کارش داری؟ حتما خواب است. حیدرقلی اعتنایی نکرد و وارد اتاق مادرش شد. پیرزن خواب بود. تکان نمیخورد. سر و صدایی هم نداشت. حیدرقلی دست به شانه اش گذاشت ولی مادرش تکان نمیخورد. حیدرقلی ترسید و دست مادرش را گرفت. دست ماه سلطان سرد و خشک شده بود. حیدرقلی فریادش بلند شد. گریه امانش نمیداد. فرانگیز نفس راحتی کشید. دیگر کسی نبود که حیدرقلی بخواهد سرکوفتش را به او بزند. خار ثریا او را از دست مادر شوهرش راحت کرده بود. همسایه ها همه تعجب کرده بودند که پیرزن که تا همین دیروز حالش خوب بود و هیچ مشکلی نداشت اینگونه ناغافل در خواب مرده باشد. نه دکتری و نه سازمانی که مرگ او را مشکوک بداند. روز بعد ماه سلطان را خاک کردند و هیچ کس هم نفهمید که چرا ماه سلطان آنطور بدون هیچ عارضه و بیماری مرده بود. مرگ ماه سلطان شاید یکی از هزاران قتلی بود که اتفاق افتاده بود و روح کسی هم از آن خبر نداشت به جز قاتل و آن کس که آن ماده بیرنگ و بو را برای آنها تهیه می کرد.